سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان و هموطنان مهربان. انشالله که صدای مرا داشته باشین. هر لحظه که تسلیمم در کارگاه تقدیر، آرامتر از آهو بیباکترم از شیر. هر لحظه که میکوشم در کار کنم تدبیر، رنج از پس رنج آید زنجیر پی زنجیر. سلام هموطنان عزیز، به برنامه خودتان خوش آمدید. این برنامه آخرین ما در سال 2021 خواهد بود. باز یک سال برد و باخت در حال گذشتن است. لحظه های بی بازگشت حیات نیز می رود. کسان ماندن، کسان رفتن و با عصر در جهان دگرگونی های زیاد آورد. شخصیت های شناخته این جهان را پدرود گفتند. خدا گذشته های همه ما را رحمت کند. اینک می گذاریم به قسم مهمی برنامه. موضوع اول ما ربط به تاجیکستان خواهد داشت و درباره مشکلات امروزه کشور خواهیم صحبت کرد. موضوع دوم مثل همیشه گئوپلیتیکا یعنی سیاست جهانی خواهد بود. ما برای بالا بردن سطح فهمیش مردم باید کمی جدی‌تر برنامه بسازیم و تاکتیک سیاسی را بیاموزیم و یک سیستم موفق درباره به هدف رسیدن در راه مبارزه خود داشته باشیم. چرا هدف و عملی کردن او در حال حاضر برای ما مهم است؟ چرا؟ چون به چون و چرا ما دلیل‌های بیشمار داریم که این حکومت آخرین ماه و سال خود را دارد سپری می کند. چرا این جمله ها را با باوری کامل می گویم؟ چون برای هر نفر معلوم است که حکومت با این ضعیفی و مهمتر از همه یک حکومتی که خالی از برنامه‌های سیاسی برای پیشبرد کشور است هیچ وقت ابدی نخواهد بود. یک قصه کوتاه به شما نقل میکنم، خوب توجه کنید. دانشمندان یک سنجش گذرانیدند که همه را به حیرت آورد و نیز خود دانشمندان پس از دیدن این تحقیقات نیز به حیرت آمدند. در یک حوض آب 2 ماهی را پرتاب کردند و در مابین آن حوض یک شیشه را نصب کردند. آن 2 ماهی یکیش کلان بود و دیگرش خرد. مقصد از این کار آن بود که ماهی کلان ماهیچه خرد را خورد. اما در مابین که شیشه بود، ماهی کلان با تمام قدرت به طرف شیشه هجوم میکرد، اما شیشه در سرش خورده دوباره قفا میگشت. همین طور 60 مراتب این کوشش را کرد، اما هر دفعه این کوششش به سرش میخورد، پس میگشت. بعداً شیشه را از مابین حوض آب گرفتند و فکر میکردند که ماهی کلان ماهیچه را میخورد، اما این طور نشد. ماهی تا جایی که پیشتر همان شیشه نصب کرده بود با سرعت میرفت، اما دیگر طرف ماهی خردک نمیرفت، چون دیگر در ذهنش ضربه همان شیشه نقش بسته بود. ولی در بین دیگر شیشه نبود، اما اثر شیشه برای همیشه در ذهن او مانده بود. امروز ما نیز در چنین حالت قرار داریم. ترس در خون و بدن مردم ما خالکوبی شده است و در افکار مردم ما لانه خود را ساخته است. سال سپری شده بسیار سالی برد و باخت ها و پر از غم و اندوه بود. ما درباره بسیار مسئله های مهم زندگی، چه سیاسی و چه اجتماعی، زیاد بحث و صحبت ها کردیم. تمام برنامه هایی که من اینجا
با شما به راه ماندم همه از روی عدالت و ملت دوستاری بود. مقصدی من به همه شما معلوم است. ما در این برنامه ها همراه شما متحد شوی و رازهای ناکامی مردم را از خود میکنیم. اعتراضهای دلخراشی بدون غلط هم بودند، ولی ما همیشه یک جای فعال بودیم. میخواهم بگویم یگانه راه درستی که ما باید همراه شما انتخاب کنیم این زندگی آرام و سربلندانه داشتن در کشور خود می باشد. اساس سخنهای زده ما و شما این به عدالت رسیدن و غذای معنوی گرفتن بود. در این برنامه ها ما شاهد آن گشتیم که بعضی از انسانها سیاست کشور را خوب دانسته فعال بودند و پرده بی‌عدالتی را از روی حکومت بدخواه کشیده گرفتند. متاسفانه بعضی ها از هراس زیاد نقاب ترس خود را برنانگیختند. هدف مهم همه ما باید این باشد که ما بتوانیم در یک جایگی کشور خود را بسازیم، از دست چاپلوسان نجات دهیم. سالهای زیاد است که یک رژیم کشور ما را احاطه کرده هر طوری که خواست با مردم آن طور رفتار می کند. ما باید دیگر به این همه بیرحمی حکومت چشم نپوشیم و صدای خود را برآریم. امروزها این همه سر و سرگردانی ها چی زن و چی مرد تاجیک را از خانه و عائله بیرون کرده همه مثل غلام در زیر دست روزها کار می کنند. چرا ما به این همه بی‌مسئولیتی حکومت راضی می شویم؟ مگر اصل سنگ و برنج است یا اینکه اصل غلامی؟ که ما به همه این رفتار بی‌مسئولانه چشم پوشیم؟ پس زمان رسیده است که ما باید پاداش این همه سر و سرگردانی های ملت خود را از گریبان این دولت و حکومت گرفته، البته حکومت رحمانوف، طلب حق و حقوق خود را کنیم. چون که سالهاست ما به حقوق و به سروبان و به نوا مانده ایم. موضوع دیگر که خیلی غمگین کننده است این بازداشت جوانان به جرم سلفیه و اخوانی در ناحیه طویلدره در دهه مرغک می باشد. من حیرانم چگونه این مردم سلفی شدند در حالتی که همان نماز 5 وقته را، همان 4 سوره برای نماز را به زور می خوانند و می دانند. این بخش از برنامه رژیم با سرداری امام علی رحمان می باشد که می خواهند غرور جوانان طویلدره را شکنند، چون این رژیم از جوانمردان کوهستانی می ترسد. اکثر جوانانی که بازداشت می شوند نه در یک حزب و حرکتند و نه به سیاست دست زدند. وقتهای آخر می بینم چاپلوس های زیاد از این ناحیه پیدا شده و طرفداری این رژیم پلید را می کنند. یک جوان به نام داوود که در مرکز این ناحیه به خاطر زکس کردن یا همین عقد نکاح بستن رفته بوده است، کمی ریش داشته است. او را کارمندان امنیتی مجبور کردند که ریشت را تراش، اما او خواهش کرده است که به همه کار راضی هستم، تنها ریشم را نتراشید. ریشی بلندم نداشته است. اما امنیتی ها او را در روز تویش از بری عروسش برده زندان کردند. ای مردم، مگر از یاد برآورده اید که 20 جوان از همین ناحیه با سرداری میرزا ضیاءالله یا اینکه میرزا جگه یک لشکری بزرگ رحمانوف را که در آن وقت از طرف ازبکستان و روسیه حمایت میشد شکست دادند؟
یاد دارید آن روزهایی را که از وزیر تا گنرال های رتبه‌دار با ترس طرفی طویل‌دره می آمدند؟ مگر فراموش کرده اید آن عزتی که داشتید؟ آن مردانگی که داشتید؟ من باوری دارم که شما فهمیش خود را کار فرمانده از حقوق خود دفاع خواهید کرد. از حقوق خود و از حقوق فرزندان خود دفاع کنید تا احترام پیدا کرده و حرمت و عزت خود را از دست ندهید. باز هم تمام بینندگان برنامه سوگند به قلم که این دهمین برنامه ما و شماست خوش آمدید میگویم. دوستان عزیز، به برنامه خود خوش آمدید. عزیزان و دوستانی که طرفدار حکومتند یا که طرفدار حکومت نیستند، طرفدار مبارزینند یا طرفدار مبارزین نیستند، عادی هستند غیر عادی هستند، مسئول هستند غیر مسئول هستند، می توانند در این برنامه اشتراک کنند تا اینکه ما و شما درباره آینده کشور و سال 2022 ما را چه انتظار است صحبت داشته باشیم. خب دوستای عزیز، من در اینجا پیونده که برنامه را میگذارم در چت نیست. خوب دوستای عزیز، نفرانی که در اینجا حضور دارین، تمامی دوستان و نزدیکان خود به این افیر دعوت بکنین. صحبتی که واقعا برای آینده ما درست خواهد بود، مهم خواهد بود. امروز واقعا جای ننگ است وقتی که جوانان ما بدون گناه زندان می شوند. در روزهای اخیر زیاده از 20 جوان از ناحیه طویل‌دره را گرفته زندان کردند. این مگر عدالت است؟ چیکار کردن آنها؟ به خاطر رزق خود به روسیه رفتن کار کردن، از آن طرف برگشته آمدن آنها را زندان کردن. چرا تو کمی ریش داری؟ چرا تو فلان کار کردی؟ چرا تو سلفی؟ من بدرستی کامل میتونم بگم دوستای عزیز که در همین ناحیه طویل‌دره یگان سلفی نیست، یگان اخوانی نیست. خب نفرایی که این جغرافیا را میدونن، نفرایی که این منطقه را میدونن میفهمند که اکثر مردمی که در همونجا هستن بسیاری مسجدها را محکم هستند و اکثریت از سوره الحمد دوامو حضرت تبت از بیشتر نمیدونن. اما این ماشین ظلم باید که ظلم خود بر سر جوانا بیاره. بله، کشتن مردهای این منطقه تمام شد. امروز روز رسیده است که باید جوانای این منطقه را به عزت کنن. امروز باز روزی برای آنها رسیده است که اینها را پیش پا بکنن. این مردانگی نیست. اگر شما واقعا میخواهید که تمام جوانهای عزیز را، تمام جوانهایی که حقوق خود را میخواهند طلب بکنن زندان بکنن، شما زندانهاتون نمیرسه. امروز و فردا مردم تاجیکستان همه از پی طلب حقوق خود خواهند شد. حکومت شما امروز از 30 سالگی میگذرد. دیگر روزی نمانده است که شما ظلم به سر یک نفر نیارین. و یک خطاب دیگه بر رستم امامعلی دارم. رستم امامعلی روزهای آخر یا اینکه ماهای آخر، سالهای آخر به پدر من فشار آورده می شود. او به من نمیگوید اما من احساس میکنم که به او فشار آورده می شود. رحمانوف و رستم امامعلی، من تا امروز به زنهای شما دست نزدم، زنهای شما را بد نگفتم. به او خاطر نه که من شما را دوست میدارم، نه، به او خاطر که من همچون یک فرد کوهستانی، یک مرد کوهستانی، هیچ وقت برای خود اجازه نمیدهم که درباره زن و خواهر یک نفر صحبت کنم، چون این چیز من نمیپندارم. اما وقتی که یک نفری بیگناه که هیچ گناهی نکرده است، همین پدری من، همین خانواده من هیچ وقت در سیاست نبودند و هیچ وقت با اپوزیسیا و با دیگرها نبودند، همیشه طرفداری شما را میکردند، امروز همین شما دارید به سر آنها ظلم میارید. همین شما سبب شدید که من مبارز شدم. همون سالهایی که سال 2013 سال 2014 KGB و امنیت پدر من فریاد میکردن، گپ میزدن که بگوش بیایا که این خیلش میکنیم او خیلش میکنیم، همون وقتا من در دلم پیدا شد که من باید مبارز شم. دیگر راهی بجز این وجود نداره. من نمیخواهم که تم بتم
تا آخرین قطره را، تا آخرین قطره خون ما به ضد شما مبارزه میبرم. چون مبارزه من این مبارزه ننگ و ناموس است. مبارزه من این مبارزه آینده کشور و آینده ملت تاجیک خواهد بود. و هر جوانی که امروز مبارزه میبرد بفهمد که هر حرف او کار میکند، هر حرف او برای آینده کشور خاطر اساس خواهد بود، هر حرفی او برای پیشرفت کشور در کار خواهد بود. من به حرفها و گفته‌های خود باور دارم و این خطاب ما گوش که رستم امام علی روز می شود که همین منوچهر کوهستانی که در همینجا میبینید در پیش کامera از 5000 کیلومتر اومده صحبت کرده ایستاده است، این همی آدم میایه به سر قدرت باز مراجعت میکنی، زاری میکنی که ای ما را همی ایده حکم زندان محکم کنین. اما اگر مردکی بیا فیس تو فیس مبارزه بریم، رو بر رو، تو بزیدی من مبارزه بر، تو عملیاتیات رایی که به خدا، تو کلشنیکدارات رایی که، تو همه رایی که من به خدا بر ضد تو ایستاده هستم در هر کجایی که میتونی آمده. امروز ما مبارزه رو به رو به شما برده ایستادیم. امروز ما آن ناحقی هایی که شما میکنین برای شما گفته ایستادیم. شما امروز داد از آزادی میزنین، داد از دموکراسی میزنین در زمانی که شما خود به دموکراسی توف کردین، در زمانی که خود شما نه به قانون و به عزت مردم احترام میگذارین. خود شما هستین که امروز مردم به چنین حالت آمده است. همان روز اولی آمدن پدر تو رستم وعده داده بود برای مردم که این دولت، این حکومت را دموکراتی میکند و برای همیشه در اینجا نیست. خب بیاین رو برو بگین که این حکومت را میخواین برای همیشه شما داشته باشین. هیچ وقت آرزوی او را نداشته باشین که شما سلاله رحمانیان میشین. شما هیچ وقتی فکر نکنید، شما فکر نکنید که شما برابر سلاله سامانیان میشین. در اینجا سلاله رحمانیان با 200 سالگی تاریخ می نویسند، درباره شما گپ میزنند. روزهای شما نزدیک است. مردم ما از همه مهمتر که امروز جوانهای این ملت یک چیز بسیار مهم درک کردن. او چیز مهمی است که فهمیدن که ما را باید به محلگرایی و به همدیگر تقسیم کردن نباید دشمن بتواند. امروز جوانان این ملت بیدار هستند و میدانند که شما با تقسیم کردن مردم به ناحیه و به ولایت از مردم میخواهید استفاده برید. اما درود بر شرف آن آزادی خواهان و درود بر شرف آن انسانهایی که عزت خود را در سر دست گرفتن و بر ضد شما دارن مبارزه میبرند و با تمام احساسات و قوه و ایمان باور دارند که این حکومت پلید از بین خواهد رفت. و هر نفر نیز این باوری را دارد. امروز ملت نیز کم کم دارد باوری میکند که این حکومت برای همیشه نیست. اگر که میخواهید بفهمید که حکومت ها برای همیشه نیستن، کمی کتاب بخونین. خودش رحمانوف در یک برآمدش میگه کتاب بخونین. اگر رحمانوف یک صفحه کتاب رو میخواندی، شاید همان کتاب نویس 70 سال پیش وفات کرده بود، میفهمیدی که یک روز ترم از این دنیا میروی و مردم باز به لعنت میگن. هیچ وقت فکری ایره نداشته باشین که به ظلم کردن و به این عزت مردم رسیدن شما در سر این حکومت برای همیشه میمونید. هیچ وقت این فکر نکنین، این فکراتون را به گور خواهید برد. اگر ناموس ملت شما را شکست ندهد، زمانه شما را شکست میده. هر چیزی که امروز در دنیای امروزه آمده ایستاده است، رحمانوف درباره سیاست جهانی و درباره ژئوپلیتیک صحبت میکنی. من یک انسان سیاستمدار منوچهر کوهستانی برای تو گفتنی هستم. ای رحمانوف، همین ژئوپلیتیک و سیاست جهانی را نگاه کن که چی گذشته ایستاده است و همین روزا هم بر روی تو میآید. مثل همین که یک نفر میگه که یک نفر اگر ظلم کنم به سر او ظلم نمیاد، قرار میسته به سر ظلم میآید. این مرگ زندگی هم همین ای. امروز تو هستی رحمانوف، فردا دیگر نی. امروز تو هستی رحمانوف، فردا دیگر نی. تاجیکستان خانه هر یک تاجیک است. تاجیکستان خانه هر یک آن نفری است که در آنجا تولد شده است. تاجیکستان خانه هر شهروند این کشور هست. امروز شما با بدرقه کردن زیاده از 2 میلیون مهاجر و مردم تاجیکستان فکر میکنین که شما وظیفه را اجرا کردن، این ملت کشتین، خایدین، دنگلش کردین. چون این کار هیچ وقت نخواهد شد. این ملت ما مثل ارچه هست، هزار که اگر شما ببرین باز هم سبز میماند. این سبزی ها را ما استفاده میبریم، قور شما را میکنیم.
ای به این معنا هست، ای به این گپ است که ما و شما در این حالت قرار داریم. دوستان عزیز و ملت هموطن و ملت بزرگ من، ما در این حالت قرار داریم که دشمن در روبروش بیایم بگیم که دشمن ما تو را میشناسیم و در آینده بر ضدت مبارزه بردنیم. از اینه که هر یک نفر فکر میکنه که مال و ملک شده تاجیکستان میگیرن باید خب کنه. از اینه که یک نفر فکر میکنه اگر خب کنه همه کار حل میشوه. نمیشوه همه کار حل. این نگاه بکنین، همین جوانهای از طویل دره اصلا به سیاست دست نزدن. امروز اصلا یگان نفری که به سیاست دست بزنه از ناحیه طویل دره پیدا نمیشوه. به درازی 140-150 کیلومتر یک ناحیه کلان هیچ نفر بغیر از بنده هیچ نفر نیست در سیاست. چرا؟ مگر شما گذشته خود فراموش کردین و امروز شما فکر کردین که پدر منوچهر کوهستانی را امنیت فریاد میکنه، پدرای شما و شما را نیم برای زندان نمیکنن؟ این طور نیست. نوبتی همه شما رسیدن میگیره و همه شما را کم کم میبرن زندان میکنن و او روز ایگه پای من اگر که شنیده است باشین به خاطر تو خواهند اومد که این ظالم به هیچ کس رحم نداره، این ظالم به هیچ کس رحم نخواهد کرد و ما و شما این را دیدیم و خواهیم دید. یگانه راهی به عزت رسیدن. ای مردمی شرفمند، ای مردمی بزرگ، واقعا بزرگ هستید به تحقیق. اما این را باید خوب بفهمین، همین چیزی که شکستگیان ما را نمونیم که این رژیم ما را بریزونه، که دیگه در آینده همه ما و شما گریزان در دیگر کشورها، مهاجر در دیگر کشورها، سرخم در دیگر کشورها، آن نفری که امروز در امریکا و اروپا زندگی داری فکر میکنی که تمام زندگی همی است، اما بیگانه همیشه بیگانه هست. در هر کجایی که باشد نباشد، هر بیگانه در هر کشور بیگانه برای همیشه میماند. اگر ریشه ای تو درست نباشد، اگر خانه ای تو درست نباشد، هیچ وقت در کشورهای بیگانه به تو احترام نخواهند کرد. این را باید فرزندی ملت، این را باید نماینده ملت، این را باید فرزندی مادری تاجیک بدانی. خب دوستای عزیز، باز هم شما را خوش آمدید میگویم به این برنامه سوگند به قلم، برنامه معنوی سیاسی است که ما و شما یک گرز بزرگ شویم، یک مشت بزرگ شویم، هم سیاست خارجی را، هم دنیا را، هم سیاست داخلی را بفهمیم که نه خارجی نه شخصای داخلی بتونن به ما و شما لطمه بزنن. همین ندانستن سیاست بود که جوانهای ما در سالی از جنگ شهروندی شکست خوردند. این همین نافهمی سیاست جهان بود که مردم ما در شکست بودند. امروز من از هر یکی خودت خواهش میکنم که دوستی عزیزم، بیا این معنویات، بیا این علم، بیا این فهمیش، بیا این درس برای جهانیان و برای ملت بتیم که هر یک فردی در آینده بتونی پرزیدنت بشی، هر یک فردی در آینده بتونی رهبر بشی، هر یک فردی بتونی در آینده دیپوتات بشی که برای پیشبرد کشور، برای استفاده بردن مواد خام کشور سواد داشته باشی، حرکت بکنی. امروز ملت نیاز به هر یکی ما و شما دارد و از شما خواهش میکنم دوستانی که در اینجا قرار دارین لایک بگذارین، بازپخش بکنین که همین گپ زیاد نزنم. همه شما میدونین که من امروز با سخن مبارزه میبرم، شما با کمک ها و با بازپخش کردن نوارها. همین طور انشالله ما به یک خلاصه خواهیم رسید در آینده که او خلاصه ما را به آن هدفی که در پیشتر گفتم خواهد رسانید. خوب دوستای عزیزی که میخواهین در برنامه داخل بشین، بعضی دوستها داخل شدن. خوب موضوع امروزه ما دوستای عزیز موضوع جالب خواهد بود. موضوع ما این خواهد بود که در سال 2022 ما را چی انتظار است. موضوع ما این خواهد بود که تا به کی این ظلم دوام خواهد کرد. چی برنامه های ما باید در سال 2022 داشته باشیم. برادرای عزیز، یک خبر خوش دیگر دارم. در روزهای نزدیک در کانال من آن خبر خوش خواهید دید. این هم باز هم بیشتر کردن مبارزه و زیاد کردن تماشابین های ما و شما و نفرانی که به سیاست هستند. امروز بله یک نسل ما یک
نسل کلان و بزرگ بسیاری از مردم و جوانهای ما که در کشورهای خارجی تولد شدن و با این زبانی که ما و شما، با این زبان ادبی که ما و شما صحبت میکنیم متوجه نمیشوند. اما ما کوشش کنیم باید که همه ریسورس ها را استفاده بریم، همه چیزی که داریم استفاده بریم تا اینکه ملت قدم به قدم بیدار بکنیم و هر یکش بفهمه که قوت در قلم است و ما میتونیم که با قوه قلم، اگر با قوه قلم نشد با قوه شمشیر، به هدفهای خود برسیم. خوب دوستای عزیز و مهربانم، واقعا خوشحال هستم که دوباره شما را در برنامه سوگند به قلم میبینم. بله شما مرا میبینید اما من طرفی شما صحبت میکنم. ای جوانهای مبارز، ای جوانهایی که شاید خسته آمدین از کار در اینجا نشستین، من برای شما آرزو دارم که در این برنامه خود شما، در این برنامه‌ای که ما و شما یک جای می‌نشینیم صحبت میکنیم، همدیگر فهمی داشته باشیم، همدیگر احترام بکنیم. و من راستی بگم براتون با شما پزمان شما شدم که طرفی شما نگاه بکنم. وقتی که من طرفی همین کامera نگاه میکنم، طرفی همین نوار بردارک نگاه میکنم، خدا شاهده که احساس میکنم چهره هر یکی شما را، میبینم چهره هر یکی شما را که شما در اینجا دارین این سخنان را گوش میکنین و شما دارین احساس میکنین که ما دیگر نباید سرخم باشیم، نباید دیگر بر سر ما ظلم کرده شود. هر یک نفری ما و شما میتوانیم که تاریخ ساز باشیم، هر یک نفری ما و شما میتوانیم که آینده ساز باشیم، آینده کشور و ملت. ای فرزند ملت، هر یک قدمت که مرا تماشا داری، نگاه هم داری با چشمای زیبای سیاه یا اینکه سفید نگاه داری منه و خوب میفهمی، متوجه میشه که آینده این ملت وابستگی از من خودت داره. به همون خاطر نترسیده با این پیوندکی که من گذاشتم، با این لینک میتوانید داخل شوید دوستای عزیز، در برنامه اشتراک کنید. و مدیراتورای عزیز تشکر زیاد به شما. بگذارین بعضی ها فکر عقیده خود بگن، یک باره همه را محکم نکنین، یک باره همه را بند نکنین. مقصد از این کارهای ما بیشتر کردن مبارزه ما و شما هست، بیشتر کردن و بیشتر فهماندن ما و شما هست. بله بسیار جاهلان هستند که از جاهلی خود طرفداری رحمانوف میکنن، شاید که اونها امنیتی نباشن اما از جهالت طرفداری رحمانوف میکنن. ما بیایم کوشش بکنیم و همینطور رو به رو چشمش نگاه کرده بگویمش که در آینده هر یک چاپلوس در پیش خلق جواب خواهد گفت و چاپلوسانی که امروز شما دارین رو بر رو نگاه میکنین، او امنیتی هایی که هر گپی منوچهر کوهستانی را دارین می نویسین، واقعا دلم به شما می سوزه. اگر همون ادرسات رو می دادین، یک قابچه روچکه و دفتر تو رای می کردم که این برنامه ها را می نویستین، این گپ ها را می نویستین، استفاده می بردین. واقعا این جای فخر است دوستای عزیز. حتی همون امنیتی هایی که گپا را می نویسن کوشش میکنن که همین گپا را بنویسن، بعضی هاش هدایت یافته شدن، نگاه کرده شدن که خوبی اینا یگون وطن فروش نیستن، ما با کسی وطن نفروختیم، ما وطن فروش نیستیم، چیکار کردیم که امروز ما را وطن فروش میگن؟ هیچ کار. و این هم پیروزی ما و شما از دوستای عزیز که همون نفرانی که هستند در امنیت و همین صحبت هایی که حاضی من دارم طرفم نگاه کرده ایسان بیچاره که نوشته ایسان صحبت ها و هدایت بیاون برای شما را ملت دعا میکنه. خوب دوستای عزیز گرامی، با تمام احساسات و با شوق و با محبت طرف شما نگاه دارم و باز هم از شما خواهش میکنم که باز پخش بکنیم، بیشتر برنامه را کوشش بکنیم که در این برنامه صحبت‌های خاص، صحبت‌های مهمی داشته باشیم و سوال‌های پرووکاسیون، سوال‌های مهم و آن سوال‌هایی که در آینده میتونن خاطره ساز باشن. من از شما میپرسم، شما میتونید از من بپرسید. خوب یک نفر در اینجا داخل شد، برادر عبدالله، شما میتونید دوباره داخل شوین، من شما را میبینم. نفرانی که امروزی دارین در اینجا داخل هستین داخل بشوین و واتساپ برنامه سوگند به قلم در اینجا آماده هست دوستای عزیز. شما میتونین که نیز به واتساپ برنامه سوگند به قلم زنگ بزنین. در اینجا اینترنتش خاموش بود و من اینترنتش گریان میکنم. شما میتونین که انشالله گپی داشته باشین، صحبت داشته باشین، نیز در واتساپ من زنگ بزنین، چون که هستن نفرایی که نمیتوانن داخل شوند، نمیتوانن از این
استریم یارد استفاده برند یا اینکه در افیر داخل شوند. خوب، و نیز درباره دیپورت کردن چهارشنبه واقعا ما باید برای همت بگم دوستای عزیز که بله ما درباره او گپ زده بودیم تنها به خاطری که یک اهانت کرده بود، اما من هیچ وقت خرسند نیستم از دیپورت کردن چهارشنبه. این باز یک بار دیگر نشان میدهد دوستای عزیز، این یک بار دیگر باز نشان میدهد که ما و شما در روسیه باشد در غیر روسیه باشد باید یک جا باشیم، یک جا باشیم، در هر گوشه کشور یک جا باشیم، در هر جایی که ما باشیم باید یک جا باشیم، چون که زندگی ما به همدیگر خیلی ربط داره و هر شرایطی که ما داریم به دیگران نیز ربط داره، به خود همین شهروندای تاجیکستان. و همون خاطر از دیپارت شدن چهارشنبه صراحتا میگم که ناراحت هستم وضعی که او را کارگرای امنیتی دستگیر کردن و شاید میخواهند که زندانش کنن. خیلی ناراحت هستم، نباید اون نفر از زندان کنن، او جرم صادر نکرده است. بله بخشش پرسید، مهمتر از همه یک نفر یک گناه کرد باید که بگه که من می گناه کردم منو ببخشین. و امروز او برادر ما و شما یک گناه کرد، یک گپ گفت ما و شما را ناراحت کرد، از اون جمله من خودم ناراحت شدم، خیلی ناراحت شدم. شما نواری مرا تماشا کردیم و فکرم زیاده از 150,000 تماشا کرده است اون نواره که من درباره چهارشنبه صحبت کردم. اما از همینجا میگم که ما هر وقتی که میبینیم به سر یک انسان ظلم کرده میشود و او مظلوم قرار گرفته میشود در برابر ظالم ها، ما از اون نفر باید دفاع کنیم. دفاع کردن از حقوق هر یک مظلوم برای ما مهم است و ما خواهیم دفاع کرد. دوستان عزیز گرامی، دیپورت شدن چهارشنبه و دستگیر کردن او از طرف امنیتی ها در شهر دوشنبه ناراحت کننده است. نباید چون این کار کنن. بله انتظار داریم که او را آزاد میکنن، اما من میترسم که از 10 سال زیادتر زندانش میکنن. این هست همین دوستای عزیز. تا هیچ وقتی تاجیکا را گپ زد، وقتی درباره تاجیکا گفت چی گپی گفت نگفت، هیچ که به او دست نزد. اما وقتی که درباره رژیم چی ناراحتی خود بیان کرد و درباره مردم بدخشان صحبت کرد، او را زود گرفتن از روسیه دیپورت کردن. شما خودتان دیدین و شاهد این هستین. خوب، و من نیز باز از نفرانی که تازه داخل شدین دوستای عزیز، شما کوشش کنین که برنامه‌های سوگند به قلم که خود شما میدونین که برنامه‌ها پر از معنویات هستن، پر از علم هستن، پر از فهمیش هستن و ما چون که شما میبینید کوشش داریم که هر یک کلمه زبان تاجیکی را استفاده بریم و ما بر ضد دیگر زبان‌ها نیستیم. اما واقعا باز یک بار باید تکرار بکنم که این کاری که بر سر چهارشنبه اومد ناراحت کننده است و باز هم نشان میدهد که هر آن نفری که به سر این رژیم گپ میزنه یا اینکه ناراضی است از این رژیم با او ظلم کرده می شود. تا زمانی که تک تک این ملت نفهمه که هر روز این ظلم به سر او اومده نیست، ما هیچ کار اصلاح کرده نمیتونیم. من امید دارم از همه شما عزیزان و جوانان این ملت که تک تک شما بفهمین که اون حالتی که بر سر مبارزین آمده است که خانه ها پدر و مادر ایناش اذیت میکنن و فریاد میکنن امنیت، این کارا به سر شما را میایه اگر شما ساکت باشین. در زندگی عقیده های و فکر شما عوض میشه. شاید بعد 4 سال پیش هر یک قدم شما مبارز بشین. به همون خاطر آماده باشین برای اصلاح خود، برای اصلاح جامعه. خوب، در اینجا برادرایی که در افیر داخل شدن شما را خوش آمدید میگوییم. شروع میکنیم از برادر علیشیر. برادر علیشیر بفرمایین. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوست عزیزم بفرمایید. درود با تمام شنوندگان بینندگان. راستی از شنیدن اینکه چهارشنبه را دیپورت کردن خیلی ناراحت شده بودم. با امروز شنیدم که امنیت دستگیرش کرده. من راستی در مسئله دیپورت کردنش او که مقصد باوریم حاصل نشد که این کار رژیم است. افسوس که بیزید شد. الله پناه که راستی گپ در این مسئله یک جویا همه کسا باید یک چیزی خلاصه عمیق را برآمدن برای کار. برای چی که راستی گپ این کارهایی که رژیم میکنه نسبت مبارزه‌ای که در خارج کشور قرار دارن باور نکردنی. چه حکومت را سر اونا راضی کنندن که
شخصیت از دعوت کنه و بگیرن سراز و دیپورتش کنه متمالک خطی دارنش راستی خیلی نگران کننده است. و ما از شما یک سوال داشتیم که شما همین در این مسئله چی پیشنهاد دارین که مقصد آدمایی که اساساً از حق حقوق مردم دفاع میکنن و نسبت به اینو ظلم عظیم میشه در همین حالت چیکار کردن میکنه؟ خوب حالت همه ما و شما میدونیم که پیشنهاد من همین از برای ملت و این را صریحتاً میگم، نمیگم تو که بگه انقلاب میشه این کارا کنه انقلاب میکنه بگه نه برادر عزیز، من از نگاه علم و از نگاه چرخش زمانه برای شما ما و شما میگم که هر روز از خواب خستن و اون کرپه نمتی که یک وجب غوثی است همون از بالای ملت آهسته آهسته گرفتن ملت ما را نزدیک میکنه به هدفش و این زندان کردن ها و اینه که ظلم میشه و اینها روز آخر دارن. همین خیلی هست یا نه؟ روز این رژیم هم از بین میره و روز این رحمانوف هم از بین میره و ما این که این پروسس تیزتر بکنیم عاجلتر این کار شود باید که ملت بیدار بکنیم. بیداری ملت برای آینده و ساخت یک ملت که تاریخ دار و آینده دار باشد دوستی عزیز مهم است. ما در این حالت میبینیم که ملت باید بیدار شود و از بیداری خود استفاده بره. اگر که ملت بیدار نشود من فکر نکنم که ما کار کرده بتونیم. اما دیده است دوستای عزیز که گپ شما جا داره، اما ما میبینیم که مردم بلاروس خستن بر ضد رژیم، اکثریت قسمش خست نسبت به رژیم چشید، حکومت خودش دیگه قبلا نکنید مجبور شدن حزب روسیه درآمد. آیا شما گمان نمیکنید که اگر خدا کنه مردم همش بیدار شوند با دیکتاتور روسیه طرفدار حکومت رحمانوف شود؟ دوستی عزیزم بسیار سوال خوب است، سوالی به مورد است. من فکر میکنم که این هم از نگاه سیاست جهانی و هم از نگاه سیاست داخلی خود مشرح بتون. برات راضی هستی؟ بله دوستی عزیزم از نگاه سیاست جهانی ما همسایه روسیه نیستیم و روسزبان نیستیم و این رژیم از رژیم لوکاشنکو خیلی فرقیت دارد. نگاه کنید بلاروسیا این یک کشوری هست که در مرزهای اروپا قرار دارد و این کشور برای استراتژی مهمی که روسیه همچون اروپا را دشمن میسازه برای روسیه مهم است و در حالتی که خود یک اپوزیسیونری همی که بگیم که میتینگ کرده بودن و تظاهرات کردن در بلاروسیا، اونها یک خطای بزرگ کردن. خود همون انسان اقرار شد خطای بزرگ شو همون بود که وقتی که صدها هزار آدم در کوچه ها ریختن حکومتی ها همه ایچ زماندن فرار کردن اما از همین چیز استفاده نبردن. ما با کس دست نمیزنیم، گل ها در دست شو. تاجیکستان در هیچ وقت مردم گل نمیبرن. شما تاجیکستان برادر عزیز گرامی من نمیخواهم که تکبر کنم زیادی بد تعریف کنم، اما ما ملتی هستیم به هر شکست رخمو توانستیم که زیاده از 200 سال سلاله سامانیان حکومت کرد. ما یک فوندامنتی تاریخی برای باز گرفتن و پیشرفت این کشور داریم دوستی عزیز. این کشورهایی که مثلا روبرو چشم به چشم برای روسیه در کار مثل بلاروس، مثل مثلا اوکراین نمیخواد که در ناتو بدرویه، این چیزا به همون سیاست خود روسیه داخل داره که روسیه از این چیز ترسید که اگر بلاروس بره به طرف اروپا شاید که برای او مشکل ساز بشه و این از این هم راضی نیست که مثلا یک مرز با کشورهای لاتویا و لیتوا داره چون که اینها خودشون در اروپا هستند و روسیه این چیزا همچون یک تهدیدی برای خود میبینن. اما از نگاه داخلی من باور دارم برادر عزیز ما اگر 20% مردم بتونیم بیدار بکنیم این حکومت خودش میگریزه میروه، رحمانوف خودش میگریزه میروه. همین کارای همین میدیا همین پروپاگاندایی که ما و شما امروز بر ضد این رژیم برده هستیم کارش همین این زهری هست در بدن رحمانوف که هر روز ضعیفترش میکنه. ما از همه حاضر مهمتر برای ما و شما دوستی عزیز از بین بردن یک سیستم فیودالی، یک سیستم خانوادگی است که تنها با فهماندن مردم، با شنیدن مردم که چنین کار نباید بشود،
با عقیده آمدن و به یک خلاصه خوب آمدن مردم که نباید چنین کار در کشوری ما بشوه، ما میتوانیم پیروز باشیم و هیچ وقت فکری او را نکنه که همین 100,000 مردم تاجیک میخیزه و روسیه میاد طرفدار رحمانوف میکنه. این فکر هیچ وقت نکنه. ما روسیه هرمه نمیکنه که بر ضد 100,000 تاجیک بخیزه. بلاروسیا با تاجیکستان برابر نکنه. اگر این مردم تاجیک خیز دیگه خف و روی نداره. ما سوال داشتیم. الله نصرت رژیم نابود کنه الله. انشالله ما باید کوشش کنیم. ما تنها با کوشش با همون همین نقلی از اول برنامه شما بودین؟ نه متاسفانه. از اول برنامه من نقل کردم که یک چیزی مهم است که ما باید بدونیم. هم یک فیل کلون را دیدیم با فکرم نه که با یک بندی همیت ماید حق بستگیشن همون کوشش کار نمیکنه بند بکنه بگریزه. میدونی برای چی؟ به خاطری که وقتی که همون فیل تولد می شود در پاش همین یک ریسمانی میبندن که یک بند میکنن که همون دور نروه دیگه. همون خیلی در افتی زمان آموخته می شود همین یک قدم پیشتر کنه از همون قدمی که در خوردی میکرد کارش حل می شود. همین ملت ما هست در همون هدف رسیدگی ای. مثل این موهی نقل کردم که در مابین حوض میمونن یک موهی کلان از این طرف یا موهی کلان از اون طرف و این موهی کلان 60 مرتبه کوشش میکنه که بزنه اون شیشه را موهی خورده که بخوره، اما وقت این کار نمیشود. ضربه میخوره قفا میگرده. اما وقتی که همون شیشه را میگیرن موهی در پیش نمیره بخوره. این هدفش در پیش نمیتونه اون کار بکنه. برای چی؟ برای که دیگه در هم ذهنش همین چیز خلکوبی کرده شده است، در ذهنش همین چیز موندگی است. به همین خاطر دوستی عزیز امروز ما واقعا امروز مبارزین و همون نفرایی که میخوان برای ملت خدمت بکنن باید همین پسیکولوژی را خوب بدونن، بفهمن که با ملت در چه حالت چطور باید صحبت کرد. اگر که ما توانستیم واقعا با ملت صحبت کرد، ما توانستیم مشکل‌های اساسی ملت فهمید و کوشش کرد، در آنجاست که ما و شما میتونیم به هدف‌های گذاشته خود برسیم. بله برادر عزیز اگر اجازه بدید یک چیز بیان کنم. بفرمایید دوستی عزیز، بفرمایید. منبر از شما است. ما رسمی خواهم برای مردم تاجیکستان یک پیام یا خطاب بکنم که ما بدانیم که اگر که شما در برابر ظلم خاموشی کنین، ای حق دفاع نکنین، هر آینه روز قیامت حساب بزرگ در نزد الله. برای چی که شما حقوقاتون، حقوقی که حقوق الله به جا آوردنی شما حقوق شما را پایین نمیکنه، شما خب میکنید. قرآن از شما شکایت میکنه، قرآن از شما شکایت میکنه در حالی که حقوق شما کامل میشه. این از حقوق تنها دینی است. این قدر حقوق کانستیتوسیونی شما پایمال میشه در تاجیکستان شما خودتون نمیدونید. برای همین در برابر ظلم، در برابر ظالمی رحمانوف شما خاموش نبستین. همیشه ای حق دفاع کنین، ای حق خودتون دفاع کنین تا که روز قیامت شرمنده نشین. تشکر دوست. ممنون. در امان الله باشین. در اینجا یک نفر که به نام دلمراد غفارов هستند. ما اینا رو در اینجا فرمایید برادر عزیز. دلمراد غفارov میخواین صحبت کنین؟ خوب در اینجا اینا صحبت نمیکنن. برادر عثمان فرمایید دیجی. سلام علیکم و رحمت الله اکرم چه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الله هدایت کنه تن سیات عمر درازت یک جان. آمین آمین. ما به هدایت هر یکی ما و شما نیاز داریم. الله همه بنده غریب و بنده مسافر هدایت کنه. آمین. هر زمان شما را قطعی اکر حسین میبینیم خیلی خوشحال میشیم. تشکر. اکر یک خواهش دارم همه برادرها شما که چوا همه کسا شما اکر حسین، اکر محمد اقبال یا جویا نمیشین یا برنامه کنین. خمو یا جای مخی شرط نیست که بیایم همه کسا یک جویا در یک جو بشینیم. ما بعضی همدیگر نیستیم. ما گردن شیطان شکستگیم. هیچ کس به همدیگر تحقیر نمیکنه. همین قدر بس است. بعد یک چیز دیگر دوستی عزیز فراموش نکنید که مثلا اگر 4 حزب مخالف باشن، ما اکثر سوال کرده برای انسانایی که همین سوالا رو میتن اکثرا میبینیم در دیگر برنامه جواب نمیگیرن. مثلا یک حکومت
مخالفای خود داره. در اونجا 4-5 حزب هدف همه همین 4-5 حزب حرکت همین است که به سر قدرت بیان. همین خیلی است. بله بله. و اینها میتوانند که باز هم ایراد بگیرن از برنامه‌های دیگه مخالفین و باز هم میتوانند که کار خودشون کرده و رفتن بگیرن با کار دیگه مخالفین در کاردار نباشن. این هم خودش یک وحدت است. یعنی یک جایگی با اون چیزی که یک چیز از دوستی عزیز، یک جایگی خوب است، اما ما مثلا در هر برنامه، شما در برنامه سوگند به قلم قرار دارید، مثلا در این برنامه من موضوعی خدمت دارم، صحبت ها و شخصی خدمت دارم، بله یک انسان سیاسی مثلا هدفهای سیاسی خدمت دارم و دیگر برادرانی که در دیگر برنامه ها هستند، دیگر برنامه ها دارند، مثل برادر محمد اقبال، مثل برادر حسین اشورف و بعد دیگر برادرهای مثل عبیدالله سیدی و دیگر برادرانی که در اینجا هستند، اونها همون برنامه‌های خودشون پیش برد میکنند. در آینده مثلا وقتی که ما در همین سوال خوب جواب بدم برای شما فهمون باشه، مثلا در آینده ما اینا انقلاب کردیم، حکومت از دست رحمانوف گرفتیم، خب باز نمیشه که همه ما یک جای باشیم. یعنی هر نفر با همون استراتژی، با همون برنامه‌ای که دارد برای پیشبرد کشور حرکت میکنه و ما میتونیم که مثلا در آینده 4 تا نامزد پرزیدنت باشه، یکش من باشم، یکش یک برادر دیگه باشه که اونها مخالف بدن، در اینجا ما یک جای مبارز بردیم و هر یک نفر برنامه خود پیشنهاد میکنه. ملت باید چیز انتخاب بکنه و هیچ وقت باید ملت در اون فکر نباشه که همه باید تنها یک جو صحبت کنه، یک جو برنامه کنن. هر یک نفر با همون فکر، عقیده و با کوشش های خود میتونه که همین برنامه‌های سیاسی را، برنامه‌های سیاستمداری را پیش ببره. مثلا یک نفر است که شما حزب‌های سیاسی را مثلا در یک کشور یک سبز است، سرخ است، مثلا سبزهاش میخوان که فقط درخت شنانده شود و زوادهای کلون نباشه، بود هوا جزیر نشود، ماشین‌های با دیزل از بین بروند، مثلا این برنامه خودش داره. او مخالفی دولت، این سرخاش هم مخالف دولتن. اونها میخوان که مثلا پلیس زیاد مردم بگیرن، سیستم سوسیالش خوب باشه. یعنی هر یک حزب حرکت در آینده همون برنامه‌های خود داره. اگر ما فکری را داشته باشیم که همه مخالفین یک جا بیان یک جا بشینن، اینم از همون نگاه سیاسی، از نگاه سیاسی اونقدر خوبم نیست دوستی عزیز. بله امروز هر یک نفر با همون کوشش خود، با همون حرکت خود برنامه خود برای ملت پیشنهاد میکنه، با ملت صحبت میکنه و مردم هم حق انتخاب داره که مثلا امروز برادرها در برنامه من هستن، برادرایی که در اینجا هستن همه تا خوش آمدین، کوشش کنین که باز پخش بکنین، لایک بگذارین. این برادرها در اینجا اومدن که فکر اندیشه من همچنین یک سیاستمدار بدونن که در فلان مسئله، در چی مسئله من چی فکر دارم. و یک نفر دیگه هست که مثلا برنامه‌اش تنها کارکردی مسئولات خام کشوره. یک نفر دیگه است مثلا که میخواد پرزیدنت شود که سایه نظامی خوب باشه. یک نفر دیگه میخواد مثلا این هدفهای سیاستمدارا دوستی عزیز گوناگون هستند. تشکر. انشالله که در سوال جواب گرفته باشه. اگر که با سوال داشته باشی میتونی عادی بفرمایید. بله جواب گرفتیم اکاجان. بسیار گپ خوب گفت انشالله رحمان. ای ما کی چهارشنبه چی گپ شد؟ چه کرد اکاجان من؟ چهارشنبه دوستی عزیز از روسیه دیپورت کردن به تاجیکستان. آخرین حکم دادگاه برآمد در مسکو و ما فکر میکنم که به خواسته خود حکومت ایرا دیپورت کردگان. بله گپ حقه. خواستگی هست و حکومت این نفر نمیفهم به خاطر چی در کارش داشت و از این چیز هم استفاده بردن، از همون کاری که شد از همون چیز استفاده بردن و ایرا بگیم که دیپورتش کردن. شاید خواسته حکومت، شاید نه، میتونیم که 80% بگیم که حکومت خودش کار کردگی. خب الله برای کار توبتیاو با پیش اکاجان. خدا این رحمان فقط خار کنه و استعفا رحمانو. آمین آمین. در امان الله باشین دوستی عزیز. خب اکاجان. خوب یک زنگ دیگه داریم از مسنجر، از فیسبوک. محمود. خوب دوستای عزیز، تا برداشتن این زنگ ما با شما صحبت خواهیم داشت. بله امروز آخرین برنامه ما خواهد بود در این سال 2021 و
بله ما اونقدر برنامه‌های زیاد نکردیم، یعنی 10 برنامه داشتیم در این سال 2021، یعنی آخرای سال بهش آمدیم که باید برنامه کنیم. شما یاد داشته باشین برنامه صحبت با ملت داشتم، نفرایی که اول در کانال من بودن. افیرهایی داشتیم که شب بخیر بود، افیر شب بخیر 3 سال پیش با هم دیگر صحبت میکردیم و در دوام 2 سال اخیر ما اونقدر در یوتیوب و یا اینکه در اینترنت اونقدر فعال نبودم. از پای کار و بار، از پای زندگی و نه اینکه بگیم که از پای یک چیزی که از پای کار کردن پل نبودم دوستای عزیز، از پای خواندن، از پای آموختن، از پای رسیدن به اون هدف ها. خوب در اینجا یک دوستی عزیزمون عمر، بفرمایید برادر عمر بفرمایید صحبت کنین. خوب تا داخل شدن دیگه برادرها کوشش میکنیم بعضی کامنتارهای شما را نگاه بکنم. شما میتونین کامنتاری هم نویسین چون که بسیاری ها نمیتونین صحبت بکنین، میخواین که کامنتاری بنویسین، ما شما را میخونم کامنتارتون. خب با گذاشتن لایک فعال باشین. راست که وی بسیار مشهور شد، او برای دولت اپس نشد. برادر ای را فهمید که او پشتی ویس اسنگ فهمیدن این اینفرماسیون وی نه. بله برادر عزیز، هر یک نفری که امروز مشهور می شود رحمان فکر میکنه که همون میایه و همین میگیره هم اثر قدرت رحمان یعنی این خانواده همون قدر ترسی دارن که اینو میخوان که فقط 2 مشهور یا 3 مشهور در تاجیکستان باشه. یکی مشهورترین امام علی، دوم مشهورترین رستم و یتیم و دیگرهاش. اینا کوشش میکنن همیشه که تنها مشهور همین خانواده باشه و بغیر از اینها دیگر نفرها مشهور نباشن. باز هم تاکید میکنم دوستای عزیز، باز پخش کنین این افیره به دوستان خود، به رفیقان خود لایک بگذارین تا اینکه ما بتوانیم 10مین برنامه ما و شما را خوبتر بگذرانیم، بیشتر صدای ما به شما برسد. خوب و یعنی معروف شدن یک نفر اگر بشناسن او برای حکومت ضرر آور می شود. شما یاد داشته باشین یک نفر به نام صدرالدین نجم الدین، میدونین همین نفر؟ شما صدرالدین نجم الدین هم یک نفری بود که مثلا آوازخوان بود، بسیاری مردم دوستش می داشتن. حکومت کار کرد که همون کشور را ترک کنه، از کشور فرار کنه. وقتی که صدرالدین هر چیزی که داشت او چیزاشا گرفتن، با او ظلم کردن، او را تحقیرش کردن، تا سیگانی تا فلانی، تنها به خاطر چی؟ به خاطری که او انسان از حق خود میخواست دفاع بکنه، میخواست که سربلندانه زندگی بکنه. اما امروز شما دیدید که 10,000 کیلومتر دور از تاجیکستان در کانادا زندگی میکنه. به خاطر چی؟ به خاطری که از معروف شدن یک انسانی که عدالت هم میفهمه حکومت ترس داره. امروز شما ببینید که صدرالدین نجم الدین به یک انسانی تبدیل شده است که از حق دفاع میکنه و من خوشحال میشم که صدای او را گوش کنم، تنها به خاطر او که میبینم در همه جا وقتی که یک کار میشه در کشور، یگانه آوازخوان معروفی است که از حق مردم صحبت میکنه، از به دفاع مردم آماده است. و من باز یک بارگه از صدرالدین نجم الدین دعوت میکنم دوستی عزیز، از مخالفین، از سیاستمداران نگریز، بیا در اینجا یک جایه با مردم مبارزه بر، مردم میشناسند، از این چیز استفاده بر، مردم بفهمون که این حکومت ظالم است، مردم بفهمون که چخیل بردن در امنیت تنقیدت کردن، چخیل بردن اذیتت کردن که ای سیگانت کی هستی در اینجا معروف هستی، چیزی که داشتی گرفتنت، خرید که زندانت کنن. همین چیزا را برای مردم بگو که این خیلی گپا هست دیگه. آوازخوانو از خود نگاه بکنن، بیاموزن. امروز ما به تک تک شما مراجعت میکنیم، هر یک نفری که امروز شما معروف هستین، هر یک نفری که شما امروز میدونین ناعدالتی های این حکومت، بیاین به صحنه سیاست، بیاین به صحنه او صحنه عدالت خواهی و این صحنه عدالت خواهی ما و شما را پیش میبره. این صحنه عدالت خواهی سری ما و شما را بلند میکنه و این هم یک مراجعت خاصتا برای خود از صدرالدین نجم الدین که ما روزهای آخر میبینم که حقیقت هم میگوی، روزهای اخیر میبینم که طرفداری میکنی از حقیقت. خیلی خوشحال میشم. هیچ وقت از آوازخوانهای تاجیکستان راضی نبودم، اما وقتی که من دیدم که اینمی برادر تازه های، اینمی برادر واقعا عدالت دوست میداره، برای کمک مردم آماده های، برای مردم میخواد که یک کاری بکنه، در وقتی که بسر مردم ظلم میشه ساکت نمینشینه. من امروز میگم که صدرالدین باید شعرهای انقلابی بخونی. امروز از اون شعرهایی که مثلا مردیم خوردیم از او کرده برای خود صدرالدین نجم الدین شعرها و
صداخوانی برای انقلاب بکنن، برای آزادی بکنن. نگاه که مردم چقدر تماشات میکنن. هر فرد این ملت در ماشینش را تماشات میکنه، هر فرد این ملت در ماشینش را گوشت میکنه. صدرالدین اگر که تو بیای شعرهای انقلابی بخونی، صحنه درست بکنی و نشان بدی با همون صدای زیبایی که داری، با همون صدای زیبات ندای حق به گوش مردم برسانی، از این کده دیگه خدمت بیشتر نمیشوه. کی میدونه که کی چند سال زندگی میکنه، اما نام نیک تا بمون و با این نام نیک صدرالدین ما به این چیزا واقعا چند وقت شد که من میخوام همین صحبت ها را برای خودت بکنم، میخوام که با خود همین باره صحبت بکنم، اما امروز همین چیز بر سرم آمد. ما یک بار دیگه به تو مراجعت میکنم صدرالدین نجمیدین، که میبینم که عدالت خواهی، میبینم که جوان خوبی، میبینم که فهمشت خوب است. بخوان شعرهای آوازخوانی های انقلابی را، شعرهای انقلابی را که مردم در دلشان احساس بکنن که میخواهن آزاد باشن. با این صدای خوشت ما آخرای وقت همین صدای تو را میمونم، احساس فخر میکنم که واقعا یک نفر از آوازخوانی های ما پیدا شد که همین ناعدالتی را در این حکومت میبینه. نشون بده، بگو برای مردم که در امنیت بردن چی تحقیرات کردن، چی تحقیر به سر خودت چیده است، چی تحقیر میکردن که ای سیگان هستی، ای فلان هستی، ای فلان هستی. همین چیزا برای مردم بگو و بیشتر باز مردم حقیقت بفهمن. امروز آوازخوان ها شما باید با مردم باشین. شما دیدین که در این دوام 30 سال یگان گپ نشد، یگان پیشرفت نشد و شما نیز پیشرفت نخواهید کرد در یک حکومتی که شما را نمیگذاره که پیشرفت بکنین. امروز یک نفر معروف به نام صدرالدین نجمیدین چرا که باید در کانادا زندگی بکند، در حالتی که وطن به گفته اومدی رحمانوف آباد و تنج یک گوشه از جنت است؟ چون که بسری او ظلم شده است و او نمیخواهد که در طی این ظلم زندگی بکنه، میخواهد که سرش بلند باشه. من نمیخوام که بگم این چیز حرام است، این چیز حلال است، من همه چیزا به خدا میگذارم، اما همچون یک انسان صدرالدین من احترامت میکنم و امید دارم که روز میشه که صف میکشی و در همون کانالی که باز کرده ای صدرالدین نجمیدین برای به خاطر شعرها و سرودهات بخوان سرودهای انقلابی را و ببین که مردم باز هم چقدر بیشتر دوست خواهند داشت. خوب دوستای عزیز، باز هم شما را خوش آمدید میگویم. زیاده از 410 نفر در اینجا برنامه سوگند به قلم تماشا دارند. احساس بکنین، با قلب تصدیق بکنین که این برنامه شما هست و این برنامه برای آینده هر یکی ما و شما است که ما از همدیگر بیاموزیم مردی و احترام همدیگر را و کوشش بکنین لایک بگذارین، بازپخش بکنین، ده برنامه ما جالبتر شوه و بیشتر مردم بتونن که سخن حق و نور تیز قلم بفهمن قوت شه. خوب دوستای عزیز، در اینجا یک برادر به نام خالد، برادر خالد، من شما را خوش آمدید میگویم. بفرمایید دوستی عزیز، از سخنهای زیبای شما ماشاءالله میبینم در کانالت کارات رفته ایستادن، مردم فهماندهی کرده ایستاده. راستی بعد همون برنامه اشتراک و برآمد در برنامه سوگند به قلم به خودت کمی ظلم شد و تهدید هم کردن، اما میبینیم ماشاءالله باز هم با چهره خندان و با اون چهره تاجیکی در صف مبارزه خوشی. خوش آمدید. بله، سلامت باشه برادر جان. اول سلام علیکم تمام بینندگان کانال شما برادر و تشکر برادر از دستگیری شما. الحمدلله خیلی کانالم پیشتر رفته شده برادر. امروز ما و شما اگر که پسی ظلم بگردیم، پسی دیگری گپای بگردیم که ما فلانی دارم بسمدانی دارم، ما باور که همه چیز دست داده شدیم. نگاه میکنم برادر جان، مثال ما هیچ یگان نه سخنی آزاد داریم، نه یک فکری آزاد داریم، یک گپی آزاد نداریم. فقط از راهبرای ما، کلانترای ما فقط ما را به چی دعوت میکنم؟ فرزند بچم التماس خواهش میکنم چیکار که خاموشی را انتخاب کرد تا اینکه یگان گپی زیادتی نزنی. برای چی؟ بیچاره خیلی خود شما معلومند در کدام حالت زندگی میکنن و چی مثال چی کار میکنن. و الحمدلله امروز از چی از بچه‌های امنیت باشد، چی از مثال دیگر جا باشد، مثال در درنی ویورم الحمدلله خیلی بچه‌های ماشاءالله هم هسته که مثال با فکری خودشو، با گپی خودشو، به هر حالت هم نباشه میفهمونن و مقصد میگن ایر شب و روز میگذره. میگن معناش که شما در راه حق، مقصد جوان
امی موتور ماشین خلاص کرده دودش مقصد سیاه شده امی را فکرش کردن در کار. به همون خاطر برادران ما مثال در زیاد شهرها بدم زیاد الحمدلله در روسیه و قزاقستان ای دولت ها اروپایی 3-4 تاش بدم خیلی جا را تماشا کردم برادر جان. یک چیز در بسیار علم میکنه که مثال وقتی که مثال ترکا میاین مثال دولت اروپایی یا که دیگر ملت میاد همون فرهنگ خچ قطیش میگیرم میآید. امروز با چی خچو مگزین دارن در همی چی خچو چی میگن و همون فرهنگ خچو دایجا مگزین دارن دایجا رستوران دارن در همی اروپا منظورم در همه جایی که باشن مقصد که همون فرهنگ خچو همون مردم قطیش آوردگیان متاسفانه در یگان جای اروپا ندیدم نه در روسیه نه خیلی در روسیه کم و بیش مقصد مشاهده میشود که یک طعام ملی را پیدا میتونی کرده بگیری امروز بخری میتونی که یک چی بکنی. امروز متاسفانه وقتی که مردم ما از خارج از کشور میشود بازم فکرش در همون کشور چی فکر داره که همون خانه یک اتاجه ما حرکت کنم ده اتاجه کنم همون زمین 4 صدقه ما 6 صدقه کنم همه چی جان داره میکنه به خاطری که با همون پول چکا کنه با جای یک فرهنگ ملت خود ما در پیش یک جا نشان بده که ما چی فرهنگ داریم ما چی کارا چی گونه زندگی میکنیم این فکر نداریم. ما فقط همین باید چیکار کنیم شکاتور کنیم اندوه کنیم انا چیکار کنیم کلاتکا کنیم پلیتکا بچینیم به خاطری که 4 سوم پیدا کنیم یا زندگی خود ما یک بهبودی کنیم. یعنی ما در تاجیکستان تعریف کنم که قنش افزان منوچهر اینا قسم با پدرش روی میکنه پدرش ماشین داره برادرش تکر این فکر نمیکنیم که باید که ما یک بهبودی کنیم. یا فراموش نکنیم برادرها که همه ملت ایروی فرهنگش میشناسه. من در یک شرکت کار میکردم برادر سال گذشته زیاده از 10-12 تا ملت بود مثال هنگاری بود امیجا دولت ها اروپایی بود مثال بلغاریا و بلاروس هم خیلی اوکراین بلاروس ما را میشناسه به هر حساب نه که ای فرهنگ ما خبردار نیستم. وقتی که ما میگیم ای تاجیکستانیم باور بکن کجان ما را نمیشناسن میگن ام تاجیکستان در جای چی فرهنگ داره چه خیلی زندگی داره ما را نمیشناسن. نه که ما در تلویزیون وقتی بشینیم خیال میکنیم که ما باری بالا در مقصد در ما هیچ که دیگه بالا نیست نه که ما را متاسفانه در اینجا هیچ که نمیشناسه. بعد که وقتی نقل میکنی که ما همسایه چینیم همسایه قرقیزستانیم همسایه افغانستان بعد میگن کلاینی لند میگن مقصد شهر کوچک میگه که هیچ که نمیشناسه. باید که ما یک کار کنیم برادر که امروز کسی چیکار کار نکرد باید امروز ما باید که فرهنگ خود ما به دست خود ما بگیریم برادر من چه تو ماشاءالله این مردم با فکر خودت مثال پیش برده سودی بر چی خودت چی میگن چنین مسئولیت خودت مثال در راه خودت درست رفته سودی ماشاءالله. من مثال طرفدارتون برادر و ما هم انشالله در آینده نیت دارم که برادر من همی فرهنگی ملی تاجیکی را مقصد این همی ما از پدر موچیا مختیم نه یگان اینستیتوت خواندگیم برادر خودت میفهمی سببش چیه که ما اینستیتوت نخوندیم. سببش نه شرایطی همون اینستیتوت نداشتیم شرایط خواندن دیگر وقتی جا اومدیم و بعد دیدیم شرایط های مردم چگونه زندگی میکنن دیگه انا تصمیم گرفتم برادر که در همی اروپا یک همی چی را فرهنگ تاجیکی را هنرهای تاجیکی توق اوغرق چیزی که باشه خیلی که افریقایی میوین خچوا ما همه جمع افریقا را ما میگیم که این در چون که جای دنیا هیچ که نمیشناسه نه که در اصل اون مردم بینی برادر میارن چی همه چیزی که دارن میارن مثال در اینجا نمایش میتین در درون اروپایی مثال چی لباسش باشه چی از چیزایی که استفاده میبرن چی فرهنگیش و میارن در اینجا نمایش میتین. متاسفانه یگان چیزی ما را دیده نمیشه در اینجا نه ای توق نه ای اوغرق نه چی همین چیزا تصمیم گرفتگیم برادر که انشالله اگر که تن مساعد باشه امسال آینده و این کار هم خدمت توقع کردن نمیتونم انشالله که یگان برادر بیام که 3 نفر که همین کار کم تر قدیم کمک کنن و خاطری که ما امیر یک حساب کتابش کردم خیلی پولی چی لازم در کار که مثلا همین چیز یک
گردش خودش بیا. وقتی گردشش بیا انشالله که بعد دیگه چی میگن اون خودش هم دیگه خودش مخرونا میبرد. اما فقط منظورم همیه که برادرها در هر جای باشه نباشه همین حرکت کنه که مقصد همین ملت خود ما فرهنگ خود ما پایداش در همین بداره. در مقصد در فکرش باشه که همین مردم ای فرهنگش میشناسند. در مقصد ما از خود ما مقصد زمین ما گم کرده شدیم. دستای خود ما مقصد چی همین چی خود ما چی میگه مثال چی شاعرها داشتیم کی داشتیم ابو علی ابن سینا داشتیم ای داشتیم او داشتیم همیا حاضر هیچی به نظر گرفتن نمیشه برادر. در حاضر ترکا دعوا دارن که میگه ابو علی ابن سینا میگه ترک بود و جای ما بود. مثال چیش میگه که ازبکستان میگه که ای ما بود. به خاطر نمیدونه که یک مثال دیگه ای چی میشود کیه و هم خاطر برادران شدگیش در پیش گپت که خوب همچون مجری در اینجا به گپ نمونم که زیق نشم. یک سوال تو یعنی در این برنامه که داریم میخوایم درباره پلان هایی که در آینده داریم و اون هدف هایی که در آینده میخوایم به اون هدف ها برسیم. هدف شما در سال 2022 جاری کردن فرهنگ تاجیکی و نشان دادن فرهنگ تاجیکو در همه جا. درباره همون اغرکی گفتگیت، درباره همون طبق گفتگیت، من راستی کم موضوع قدر دورتر نیو یکدم تا سوال کوهستانی میتم. بعد همون طبق اغرکی که میگوی هموار خطت میتونی بتروشی؟ بله برادر جمعه ما همین گولاکی ما فقط همین چیکار کردم در همین دنبی چو شخص مقصد همین قاشقش تو همین تمام همین چیزای فرهنگیه که مثال در همین خوجگی خود استفاده میشه. مثال برادر مثال طبق اغرک مثال کلدکش ایش دوغکشکش چخنیک چخچو کلی همه چیز برادر جان ما دست میوید همه چیزش. و در اینجا خیال میکنیم که خیلی خیلی آسانه همین چیز مقصد انا با دست آوردن همین تکنیکا را و همین کار را شروع کردن خیلی آسانه. راستیگه یک بعضی چیزاش گرفتم چیزش که زور میرسید. البته یک کمی چیز دیگهش مونده که انشالله که با کمکی چی چیزا در کاره چی مقصد که همین در اینجا که ما در همه جا خودت میدونی برادر که همین حسابی موتور الکتریکیش مقصد بعد با یک آهنه که همون روز رفتیم خطیش مصلحت کردیم میگه که یگان 700 یورو میشود که مقصد امیره ما پول نوستانوف کنیم بیتیم با در داخلی وای وال میروه و دیگر چیزای میروه که باید زیادتی میشه. یک کلان به حساب خودم حساب کردم برآمدم در تا یک 2000 یورو مقصد مصرف داره که همه چیز گردون شود. بعد با مقصد یک گاراژ یگان جور مقصد ارنده گرفتن در کوردوری در کوری خدا یک ورکشتاد در کوردوری یک گاراژ گرفتن در کار که تا کی مقصد همین کار یک راهی حل خچ بیاوه یک خطی نشان بدی. بعد دیگه خودت میدونی قانون آلمان که دیگه خچون دستگیرید میکنن حساب نالوگ حساب دیگر چیز که مثال همین کار تو مقصد پیش رفتن بگیرن. با هم خاطر همین تصمیم میگیریم هدف اختم یعنی معرفی کردن ملت تاجیک. بله برادر من خودم در پیش گفت برادر عزیز شاید یگون نفر در همین آلمان باشه همین خودم چند وقت میشوه میفهمم که یک تاقی با یک تا و یک همین شلوار تاجیکی و مثلا یک چی میگن امورا کلوچ بخرم یگونجو هیچ پیداش نمیشه. راستی میگم که در آمازون پیداش کنم در آمازون پیدا نمیشه. واقعا فکری خوب اکثر مردم در همین سوال میکنن که ای اکا یک جو طبق پیدا کنیم. شما همین مسئله طبق تا ببینید من باوری دارم تو زیادی بد نیه همین طبق تراشی سر که ما در کانالم به خاطری که معرفی میکنیم فرهنگ تاجیکو را و دوم زیاده از 10-15 هزار نفر در همین اروپا هستن که اکثریتشون نه قاشق چوبی در خونه‌شون دارن نه طبق چوبی. ما باید از فرهنگ خود دور نباشیم و مقصد ما همیه که ما را نتونن کشتن. یک ملت که فرهنگش گرفتن او را از بین میبرن. بله مثلا همون قاشقی برای اوموچ خوردن بسیار چیزی خوبه. همین کارا را کردن فکر میکنم بهترین کاره اگر یک ورکشتاد داشته باشه ان شاء الله که در همه جا پیشنهاد میکنه که مرد خدم این همین خدم همین توخد تروش نه ان شاء الله سلامت باشه برادر جان. مقصد ما پول کار کردن نیست که منوچر خودت میدونی که مقصد خودت پول کار کردن نیست اما خودت میخوای که
فرهنگ تاجیکا را برای مردم نشون بدیم. ما که تاجیکیم بله یک بیزنسمن چخیل پیشرفت میکنه. همین اول نگاه کنین، یک نقل تو میکنم دوستای عزیز. بله. پیش خیلی برادر عزیز، من یک روز به یک مغازه رفتم که مغازه کردی بود. یک ترکی رفیق داشتم، با خودم یک جای رفتم در برلین. من رفتم در اونجا درآمدم خریدم، او تو دقیقاً بیرون مغازه ایستاد. من پرسیدمش، گفتم نمیخوای بخری؟ گفت که من در همین او برترک یک مغازه که صاحبش ترکه همون میرم میخرم. اکی ترکا باور که در این باره به حد دستگیری میکنن، هم دیگر شما واقعا دستگیری میکنن. یا برادر که دستگیری تا میکنه، تو مثلا اینا به خاطر معرفی کردن فرهنگ، مثلا بعضی ها شاید بگن که ای موضوع دور رفتیم. ای موضوع نه دوستای عزیز، این برادر میخواهد در قاره اروپا، در مرکز اروپا فرهنگ تاجیکا رو نشون بده. این برادر عزیز ما نیاز به کمک دارد. خود در کدام کشور، در کدام شهر زندگی میکنیم در آلمان؟ ما در میونخن برادر جان، در آلمان در میونخن. در میونخن نه؟ بله. München. Sehr gut. Willkommen. حتما ترا یک بیزوخ میکنم، ان شاء الله میمونید خیرات میکنم. Jederzeit. Wenn du mich besuchen möchtest, dann komm einfach jederzeit. Ruf mich an und sag, Manu Cherry, ich will zu dir kommen, und ich sage dir, komm. Meine Touren sind für unsere Leute, für Menschen, die kämpfen, die für die Freiheit und für die Recht des Bürgers kämpfen. Ich werde diesen Menschen immer sagen, willkommen bei mir zu Hause. Inshallah ما تلفنت میکنم. Inshallah که یک کم ترازوی انا برادر جان همی کارم برطرف کنم. یک مشکلی دارم که سر رای کار گرفتگی. انشالله در سال 2022 من همی کار تصمیم گرفتگیم، هرچی باشه نباشه من همی کار باید که فقط هدفم همیه که همی طرح که ما مثال در اینجا خودت میدونی که در شهرها، در هر شهر میشود که مثال یک جاد میتین، مخصوص جاد میتین که فرهنگ تا بیارم اینجا. مقصد همین فرهنگی مثال چه کدام ملتی هستی فرهنگ خطا بیا برو نمایش بده. من مثال بیارم مثال توق و اغرق، مثال دیکتار، هر چیزی که باشه که همو رب با فرهنگ ما داشته باشه. برادر میخوام که همین را وای کنم، معرفی کنم در بینه مردم. از همین نیزه ها رو هم ساز کرده میتونی؟ از همین نیزه ها رو هم ساز کرده میتونی؟ چون نمیتونم. از همین نیزه ها ساز کن، انشالله که یک دنیا مردم میخرم. از همین نیزه ها رو ساز که من راستی به این چیزا شوق دارم، چون واقعا یک تاریخ خوندم که اکثر مردم ما همین نیزه زن، همین چیزا بیستگیند. به خاطر همین بسیار دوست میدارم نیزه و همین چیزا را. کمان ای توقیو چخیل، ای توقیو دانا فرهنگی. من فکر میکنم که همینو باید یک رنگ نباشن، کمک باز از دیگه طریقی که مردم ما دارن از اون طریقا بیشتر است. مثلا یک چیزایی هستن که در بعضی مناطق‌های ما مثلا میاندازن کمک فرقیت امون بلندتر نیست که کمک بگیم که پخشترک. ایرا راستی همو تاجیکستان آوردن قطیه که همو جلکی گفتگی هر داشت. خاکی این همی جدید دیدهش افریقایی دیدهش میگه که همی کمتر به همی فرهنگی ما مانندی داره. پلش بگو میگه چنده، میگوی من باید همی بگیرم. گفتم که نه من تاجیکستان زکاست منم، اما این توفای ما به هیچ که نمیتونم. بسیار یک مثال چی میبینن، واقعا میبیننش استراحت میکنن. یک چیز دیگه تو درسیم. بعد چوب از کجا پیدا میکنی به خاطر پیشبردی فرهنگ؟ چوبی برای طبق تراشی چیکار از کجا پیدا میکنی؟ از کدام چوب‌های اروپایی میشه استفاده بر؟ از ارچه، از چهارمغز اکثرا میتراشن طبقه نی؟ بله، در همه جا یک چوب به نامی هسته فینگش میگن. بسیار یک امی چوب بهترینه. دوب هسته در اینجا برای استفاده بردن امی محصولات خدمو و این فینگ هسته. بعد بود دو تا دیگه هسته که او قاقاوس نمیشه، بسیار مستحکمه، اما او را میشه که مقصد ببری کوتاه همو را از میری در کاری و کلیک نیست استفاده بری. او بسیار مستحکم کلیک نمیشه. او توقع کلیک نمیشه. لگند میکنی که برای مثال میوه‌گیری و چیزی قاق استفادهش میبری، او را میشه کرده. خیلی برای چیزی قاقی نمازی، یعنی هدفی که از میخواهید در این برادر عزیز ما، یک برادر ما و شما هست، حقگو است و میخواهد که برای فرهنگ تاجیکا خدمت بکنه و تاجیکستان رو در اروپا شناس بکنه. او شناسایی رحمانوف نه که بیان غل در پیشی در فرانسه در پاریس رقص کنن. او نه، یک چیزی که برای آینده ملت خوبی داشته باشه. بله.
دوستانی که در برنامه هستیم باز هم داخلش دم بگیرین. صحبت گرم ما در اینجا ادامه داره، خیلی صحبت گرم است. از خوش اومد دوستی عزیز. بس در اینجا چهارمغز هم پیدا کردن میشه، در این جاهای ما چهارمغز زیاد هست. بله برادر من اکثرا بسیار اهمیت میتیم و او روز همین نفرایی که همین چی کمپانیایی که همین درخت‌ها را که ابریزکا میکنن میبرن یا چی میکنن، ما همین را پرسیدم که ما همین درختایی که شما میبره اگه جو دریافت کرده میشه و همیورا گفت که مقصد ما آدرس داریم، ویزیتکاش دادم که نام ویزیتکای ما های میدونه، آدرسی ما های و ما میریم همین چیزا مثال نفرای هستن که مثال برای همین یگان چیز استفاده بری میخرن، نفرای هستن که برای علاویش میخرش، مقصدی برای فروش ما ایران نمیبریم در یگان جو مثال علاو بزنیم یا پرتوی میشه، ما استفاده میبریم در آینده. و چیاشو هم گرفتم، ویزیتکاش در دستم هست ان شاء الله که مسئله چوش خیال میکنم در اینجا عموما پرابلم هم نمیشه. پرابلم اوز همیه که همین چیش همو استانوکا کلان جمع گیر کنیم و یک همین گاراژ بیاویم که تو که همین کار ما یک سر بشود که مقصد همین فرهنگ زتر مقصد با قوتر کردن تو که ببینند که مردم ما مقصد تا به فرهنگی بعد هم نیستیم ما دیگه انا الحمدلله که ایتا تنبلی بعد هم نیست نه؟ خیلی هم خیلی نیتا و هم خیلی پلانو هسته برادر جان. ماشاءالله من حتی با هم کامera و با تمام تجهیزات میام برادر عزیز خطا در اونجا نوار میگیرم و برای مردم نشون میدم. ماشاءالله یعنی کوششات کرده شده. هر یک نفر در هر راهی که میتونین، هر نفری ما و شما اگر یک قدمی برای پیشرفت ملت، یک حرکتی برای پیشرفت ملت بکنیم دوستای عزیز، ما پیش میریم. واقعا همین درباره ترک‌ها گپ زده این برادر. ما وقتی که میبینیم در اینجا ترک‌ها کوشش میکنن که در فرهنگ خود بمونن و همه چیزی که در اونجا دارن به اینجا میارن، ما و شما هم باید انتقال دهنده فرهنگ و تاریخ خود در تمام دنیا باشیم. نه دیگر کشورها را برای خود وطن نسازیم، ما از دیگر کشورها بیاموزیم که کشور خود آباد بکنیم. من فکر میکنم بهترین فکر است فکر خود دوستی عزیز. و ما باز هم دعوت میکنم از این مردمی که در همین آلمان و دیگر جا هستن بگذار یک مغازه باز کنن در اونجا نفر برای جامه بخره، برای خودش یک کلاه بخره، یک جوراب هم دختای پامیری بخره، همون جورابایی که هستن کوچینم دارن اونجا رو بدخشانی شو میگن نه، همون جورابو بدخشانی گرمه، همین چیزا رو میشه که یعنی خوب استفاده بود برای مردم. دوستی عزیز درباره که موضوع ما شروع کردیم در اینه که جوانای ناحیه طویلره را زیاده از 20 نفر شد دستگیر کردن به تهمت سلفیه و اخوانی. در این باره چی گفتن دوستی عزیز؟ باور که برادر اگر چی بگم ما که هیچ گفته نمیشه به خاطری که ما چی حاضی مقصد و معلومات ندارم و حاضی یک کار میکنن که چند همین مردم بیدار شده سودیان و حتی حرکت میکنن که همین یک کار کنن که تو چشم مردم بترسه. فهمیدی؟ فقط یک ترسوندن مردم که تو که خاموش کرد، همین علاوه خاموش کردنش نه، اما روز به روز این علاوه ما مقصد میبینیم که جوانو خدا را شکر چی از پشت پرده چی از پیش پرده مقصد به هر چیزی که باشه اونجا معلوم شده شده که همین مردم درد دلش کفیده و گفته شده. خیلی دیگه نمیشه دیگه تو که مردم دیگه صبر کنن. به همون خاطر این همش یک بهانه که ته سلفیایی، ته اکستریمیستی، ته تروریستی، یا همش یک بهانه هم برادر کی حاضر من خودم خدمت نکردم، خودت خدمت نکردی، یک از یا автомат بتیان در دستی ما همین کار استفاده بردن در حیاتم تیر کرده نیست مثال، یا که یک کسی که خدمت نکرده باشه، حتی بچهای خدمت کرده نمیتونن استفاده برن همین عراق جنگی. ما چه مثال ترا با همون مثال تروریست اکستریمیست مثال تهمت کرده و دیگر چی میشه. با هم خاطر برادر فقط یک ترساندن ملت تاجیک تمام، غیر ای دیگه نمیبینیم. ما یک کس دیگه جا بازداشت کردن، یک کس بردن، یک کس انتقال دادن. این فقط هم یک سرنگون کردن و ترساندن دیگر آدمایی که تا که خاموش بیستن. این دیگه همین چی میگن قانون دیکتاتوری همیه دیگه برادر، دیگه غیر ای دیگه نمیشه که گفته بهتر خوبتر گفته نمیشه برادر. بله دوستی عزیز، بله 100% گپ تو درسته. شما همینجا باشین که همین تحقیق شد و مردم بینن احساس دلگرمی کنن. کو گپ زنده یک برادر به نام جیو اومده گی جواب یا
برادر جه میکروفون بفرمایید. خاموش برادر. برادر جه بفرمایید. میکروفونش خاموش گیرانش کن. انا عبدالله حسن زاده بفرمایید دوستی عزیز. السلام علیکم. و علیکم السلام. برادر خوبی تینجی؟ تشکر. دتاقی جانم برادر شما پروا نکنین اروجه را رزبیرت کنیش تنی ما لوبای اروجهش رزبیرت میکنم انشالله با امری الله. همه شما تن ما تیر پرانی شما وحبشه میتونین که او افتمت رزبیرت تا شامپل تا زتور نمی لوبای نموچکو لوبای خیلی زنومی الله بمرم رزبیره رزبار زبارشو پرابلم نیست. همین ده کرده اختم یادش میگیری براجم. ما که راستی گپ همین چی را بورا بفرماییم چخنی که چخچو و مقصد همین چیزای فرهنگی در کلای ما او چیزاش در شما مقصد او را به شما میسپریم. میگوی برادر او چیزای پلاتنیکی و چخچو و چیاش هم انشالله دردی بخیره ایش همون نتونستیم اوش شما میتونن انشالله. بله برادر باید که هر کس وظیفه خودش اجرا کنه. وقتی که مثال یک کس همه کارا کشید بدون که او هیچ کار بد نمیشه. وقتی که برادر من چه کار خودش بینم کار خود ما بینم خودت کار خودت بینی هر کس در راه خودش بروه انشالله که موفق میشیم. وقتی که یک کس همه را قبضت که این کار ما همیشه همه بعد همه خاکش بود میشه. یا معلوم میگه هیچ چیز دامو گفتی پیشوای همین ملت چون که هم سودیه های هم پراکرور های هم ملیسه های هم پریزیدنت های تمامی کار گفته همه کارهای نه که دستش هیچ کار نیومسته. بهترین سخن تو برادر یک عجیب گپ میگوی که دست خودت بس فکر که پدری تو یا که پدری ما 50-60 کشید مثال ما همین فقط یک خوشحالی میکنیم خرسان میشیم خیلی خدا کنه که بچه ما 20-25 شوه زترک یک میده استراحت کنه مثلا برای کار کنه چی کنه. آخه شما یک کسی طلب داره که او بیچاره دیگه بفره شده مانده شده 30 سال یک دولت پیش بردن کار آسان نیست برادر جان. باید که جوان نسل جوان اینه بیاید که در بزنه دیوار چپا شود. شما گپ مرا نفهمیدین. میگم که اینا پیشوای ملت هم میگم که با گفته همون چوکلیتو آخی رول سودیه هم بازی میکنه رول ادوکات هم بازی میکنه رول پریزیدنت هم بازی میکنه تمامی رولا را بازی میکنه صداونیکی میکنه گل میشنونه درخت میشنونه بز گوسفند قطعی تمامی کار هم میکنه و نیکی کارش معنی نداره کار معنی نداره همه کارش به معنی هنی کلای من نیره گفتن شکرها و چون هم میگوید که باید برادر ایشا خیلی فراموش که مولیچه را بیار برادر این چیزا را خود نغز میفهمی برادر تکشتا نکنین انشالله به امر الله که همه این هم برادر در همه هر کی جای هست نیست همه فقط خواهش ما همیه که همه برادرایی که یک مایده آزاداندهش هم فکری آزاد دارند امروز سواد و عقل به یک جای میرسند همه را اقلا ما باید که دستگیری کنیم یک کار کنیم یک بهبودیه که در آینده به خود ما بیاریم به خود و این طبع خاموشی مثال هر چیزی را که تو دست نتی بعد دست نمیگیری برادر یا امروز زیاد مردم زیاد مشاهده میشود که دوستای نزدیکت وقتی که تو میبری یک گپی حق میگوی دوستای نزدیک در بر دور میشن به خاطر که یک مشکلی نشه یک گپ نشه بگذار همون یارای دوستی ما به خیر برون پیش یک مدت اوبرته باشن با به خیر ان شاء الله میگردن میان به یک سر بلند ما با پیشواز میگیریم با مثال ان شاء الله که مهر محبتی همون تاجیکی خدمو با همون دوستی خدمو ان شاء الله پیش میبریم بگذار که با یک مدت ما دور شن اما باید که ما امروز مبارزه انا چیه بریم که همه چی خدمت دست نتیم فرهنگی تاجیکی خدمت همه دوستی محبت چی میگن همه در عموم تاجیکستان دست نتیم برای که به هر یک چیزی که ما اهمیت نداده شدیم امروز کم کم رفته شده خودتو مشاهده کرده شده چی زمین مبوشه بدخشان رفت دم یک چیزی دیگر چی میکنم اگه فراموش نکنم همه گپ خوب زدی خودت برادر که
برادرای هستن که ها ما چهره روزی که ما چهره اشکار قچنبرو گبزم یار رفیقا برادرا بعضی خش توارا هم مثل قطیمو گب نمیزنن ما ایو خفه هم نیستم. یک دیمش که ما همین مردانه ما بمبرم ما فخر میکنم نزد پروردگار دام برم یک فخره. ایشالا برای خدا برادر باری کامل دارم که نه برادرها خیلی مثال یا با شورناکیشون به حد پیشتره. این مثال اکای محمد اقبال، این مثال محسن عبدالستار، این عبدالرحمن فارس شگرانه پروردگار که برادرها بسیار برنامه بسیار شده. این همی هر روز تماشا میکنم پیگیری میکنم لایک پادپیسات. ایشالا به امر خدا اینا 20 نفر گفتم برادر منوچر که 20 نفر بردن محکم که در جای او 20 نفر بود 200 تا دیگه هم باری زیاد میشه و نبرات. وقتی که خونه ما رفتن هم خیلی تفتیشات کردن مرا با چهره آشکار دیدن اکاو دادر ما امی چیزا را نمیفهمیدن نمیدونست که مبارزش چیه برنامه در مثال چهره آشکار کی چی گپه این چیزا را نمیدونستن نبرات اما با خبر شدن کوچه ما همش با خبر شدن که مثال این گپا بده در حقیقتا خلق نبرات بیدار شید. این بهترین تصور значит بدون که در هر یک اویله در هر یک کوچه ها با 200 تا دیگه مبارز پیدا میشه و میگه کو بست امیو و چی سبب امیو را بودن برای لایک برای پادپیسات با گوش میکنن حقیقت هم میفهمن مبارز با بسیار میشه و او با این آدمایی که کار حکومتیو کستن در شیخ چون تاور زدستن در شیخ چون تاور زدستن نبرات من نگاه میکنم روز مبارزه بسیار شدسته دنومی الله بمرم خداوند یارا ای زیاد کنه صف شونه ایشالا که باوری دارم که دیگرگونی میشه و بهترین سخنو میگنی برادرو. بله ما باور که ای رای که ما همین راه را من انتخاب کردم من ای راه اصلا خسته نمیشم پشیمانم نمیشم. من برادرها را دستگیری میکنم به اندازه که چیزی از دست میآید با دعوت باشه با کمک باشه چیزی که از دست میآید انشالله که مخصوصا تیارم من صدقانم در این راه. اگر که این مبارزه هم که مبارزه نبرم من مبارزه خودم میبرم. من یگان گفته امو گپا که زرم باید بچکنم. ماشاءالله درود به غیرتت. مقصدم همیه که وقتی که زمانی رسید که همه قفا زدن باید که یک نفر باشه که پیش بروه. ما امروز با نیت پاک میتونیم بگیم که هستن جوانای مثل شما که من همیشه میگم تکرار کردم میگویم دوستی عزیز که ما هستیم یا نیستیم این مبارزه دوام میکنه. این مبارزه این همین دیگران نبودن ما اومدیم کو ما رو نباشیم دیگران میستن اما ما باید در مبارزه ما در آن هدفی که به پیش گذاشته ایم باید کاملا داده شویم به حرکت کنیم که به او هدف خود برسیم و من باوری کامل دارم که روز تا روز مثل خود جوانا بیدار میشوند که دیگر نیاز به گپ زدن نیست. فقط یک بار میگم که برادرای عزیز همین حکومت بر ضد همین ملت های همین حکومت بر ضد همین مردم های یا بلا کم در کار از بین بردنش در کار همین گپ در کار دیگه ساعت ها در اینجا سوگن به قلم نمیگویی گپ زنی. ان شاء الله ما باوری داریم که صف شما جوانا امید ما هم به همین شما هست. امید ما همین است که جوانای تاجیک بیدار میشوند. خوب در اینجا یک برادر مثل شهرت کریموف بفرمایید دوستی عزیز صحبت کنین کوی را بشنویم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. برادران رو میرسونیم زنده و سلامت باشین. بهترین برنامه ها دارین چون که این برنامه ها باید اولا از وطن سلام میداد. افسوس متاسفانه نیست این برنامه ها از ما که مردم بسیار آگاه باشن. ما حتی یگون علاقه خوب یگون کانال از تاجیکستان یگون نیست که مردم حق گوید. متاسفانه شکرانه خدا که است برنامه شما هستن مردم میبرن فکر و اندیشه های حدود خود رو میگن. بهترین برنامه الحمدلله ما در راه راستیم یگون خطاگی ندیدیم و راه راست میریم متحد باشیم. بهترین چیز ما را یک چپاوست میکند کلمه مبارک. ما باید با تمام این فتنه ها داده نشیم. جوانان باید آگاه باشن
خوب فکر کنن. آنچه که 30 سال گذشت شد این همش فتنه بود. با از این بعد فتنه های بسیار وزبین میباید باید همه آگاه باشن. انشالله ما اتفاق باشیم، دست جمع باشیم، به هدف حق میرسیم. حتما انشالله ما امید داریم که به اون هدف میرسیم. امید ما نیک است، هدف ما نیک است. انشالله حرکت میکنیم. برادران در مسئله راهحلی میشد پیشنهاد میکردین، چون که خوب میشد با اون طرفا را مردم چشمشون گشاد شود. برای کادرها آماده کردن که برای نسل آینده باید ما زمین گذار باشیم. بسیار فکری خوب، خیلی زمین گذاری میشه کرده واقعا. همی که همی ما فکر میکنیم که خود رژیم میخواد که همین مردم ما کم بیان اروپا. خود همین رژیم خودش کوشش کرده که مردم ما کم بیان اروپا، چون که اینه که یک چیز دیگه هم بگم برادر عزیز، این مبارز اونا شما برد هم درون تاجیکستان هم مبارز ای. این آدم چوپلوس در همین اروپا میاد، در همین اروپا میاد آزادی را میبینه، میگه در اینجا بسیار زندگی خوب است. نه که میگه من طرفدار رحمانوفم. خدا آدمو بی‌ناموس نکنه دوستی عزیز. یا شما راست بله این حق دو قوا هست در دنیا، بود تا آخر میموند. کوی نیکی و بدی برادرم. بله. این بهترین مهمش اونه که شخص کدام رو انتخاب میکنه، کدامش رو. بله. برادران آخر سخن نکنم بگرام با یگان برادر دیگر را قبول کنین، مثال جر زینید نکنم. بله بفرما آخر سخن تاگین جانی برادر. در امان خدا باشین ایشالله. به امر خدا که برنامه بسیار همشیدگی است. ایشالله که خلق تاجیک در تاجیکستانی و بیرون تاجیکستان در جای نباشن، همش آگاه هم باوری کامل داره میره. در نام پروردگار برام باینم که بابای منوچهر میرود در نام تاجیکستان بونم که برنامه میکنه با که میبرایم سخن میکنیم انشالله. در امان خدا باشین. خدا همه نگهبان باشه. اکن هم توقید ده گب نیست نکی زنده باشی برادر جان. در امان الله باشید. انشالله تاری توقی ولی چند توقی دیگه ولی بود ایجا میشه ولی بیست شما انشالله تصمیم گیریم. در شهری برادر ما در همین آلمان در شهر میونخیم. ما انشالله اگر که انشالله در همین اروپا اگر من همین تصمیم همین گرفتگیم همین روز همین چیز از دست میآید تا که در تاریخ نام بمانم که در همین اروپا باید من همین فرهنگی تاجیکی را همین توقع را که هر چیزی که از دست بیاید باید امروز در پیش مردم نشان بدیم که تا که همین بفهمن که همین مردم یک فرهنگ داره، یک چیز داره. باور که میره وقتی ترکیه همین چیزای ترکی را میبینید خیلی میگو در همون ترکیه در زندگی دارم، همه چیز حرکت میکنه که همونجا بیاره تا که این همین روز مثال میره قطعی یک آلمانی میشینید عبد میشه مثال میگوی که بیا بریم یگان جانون خرید و میگه چی میخری دانر و فکرش در چی میره در حال در همون دکان ترکی میره در فرهنگ ترکی میره. مثال یا که یک چیزی دیگه میگوی وقتی که مثال ما بگیم که چی میخریم و بگیم که آش میخریم باید که فکرش در چی بره، در فرهنگ تاجیکی بره و در منتو قورتا و شکرها و در ملی چیزی ملی تاجیکی در باید بره. باید که این چیز ما در اروپا در مردم ما را با فرهنگ باید بشناسه. چند فرهنگ ما از دست دادن بگیریم دیگه ما همین تا مقصد همه چیز ما از دست میدیم. هر ملت ایروی فرهنگش ایروی زبانش میشناسن. با هم خاطر برادران حرکت کنه که تو که انا همین فرهنگ زبان ما از دست ندیم. برادر در اونجا یک چای خونه دیگه بکشاوه همون انشالله قطعی همون فرهنگ شه همون چی قطعی و بهترین میشه. این هم یک گلی دمی رسی هم مثال ما در مسکو خیلی مثال فعالیت داریم. مثال میره یک چای خونه چه اوزبکسکی یک چیزای اوزبکی یا هر چی به خودش مثال نام وطن شموندگی این یک آبروه یک بهترین ای بهترین کار میکنی. خداوند قوتت بده برادر. انشالله بعد دستگیری شما برادر انشالله به همین خدا ما برادر گفتیم با میگم ای دشمن آمگیره برادرای مبارزه خود جان قطعه خود مال قطعه ای دشمن آمگیره همه ری وزماج نز دستگیری میکنیم براتن. ما انشالله که ای این یک آب روی نیتو که شما ای آب روی ما هم است برادر. بله وطنی ما باشه هرچند که ما در فایدهش نرسن نامش باشه برای ما را بهترینه. هزار بار شکرانه پروردگار. خداوند نگهبانت باشه برادر.
سلامت باشه برادر، زنده همه باشه. وقت دعا به پیش. کنید. خدا نگهبان در آمین. اینجا خدا در اینجا تشکر زیاد برادر عزیز، خدا نگهدارت باشه. خیلی خوشحال شدیم از صحبت شما. نفرای 90 درجه داخل میکنیم. خوش آمدیم برادر عبدالله خزنزاد. خوب برادر عزیز سلیمان دولتов خوش آمدین. صداتون رو نگریان کردم. این همی برادر سلیمان دولتов در لیتوا مغازه خود داره و در اوجا انشالله انتظار داریم که همون چیزای تاجیکی را میاره، اما حاضر دیدیم فقط چیزای ترکی داره. انشالله که یک مرکز تاجیکا همینجا داره سلیمان دولتov. بله بله، خبردار درک یک که در اوجا برای میتونه که. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. ما دیگه تاجیک یگان چشماندگی نیست. اوش ازبکی باید بیاریمش. نه خوبه سازه همه چی ازبکی های. اوش ازبکی، منتو ازبکی، همه چی ازبکی. تاجیک دیگه خاک نداره، همین جیک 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 موندگه. با کدوم خاطر برادر این چیزا هستن؟ با خاطری که ما هم چیزا به اهمیتی کردیم برفت بین ما. انا بهترین گپه به خاطری که یخی ازبک ده همینجا بخاری میگه بابی مای فهمیدی اتموی ده دوش که میگم یه بار تاریخی امام بخاری دوید این بعد در بخارا تولد کنم بخارا مرکز تاجیکا ایوخی میگه اتا نشی ده دوش که قطید بار از بار میکنه فهمیدی بازی در جهان آشی پلاو ازبکی مردم میشناسن در جامعه جهانی فهمیدی ما این تاجیکا 7-0 توالت نیومگا با همین موشیدگی فهمیدی ایرا بدونه بگیره خفه نشه. این حق میگه که سخنی دوستای خدا تلخ است نه که مثل دارو بر این فایده داره. وقتی که یک آدم به مریض میشه یک دارو را میخوره تلخ است نه که شفا مییابه. بله شفا مییابه. همین است. اکیس سلیمان یک چیز ایده برادر، وقتی که ما اومدن مثال مردم ما خیلی اومدن حرکت کردن که کی رفته سلیمان دولت رفته اوجا مارکت دوی کرگیه باید که ما برم یک کار دیگه کنم که او خوبتر شم او بهتر شم. او خانه ده اتجاه کرده باید ما سه اتجاه کنم. ما چیکار کردیم؟ فقط فکر مو در نو سیخد مو زیاد رفت. باید که امروز ما باید که حرکت کنیم تا که مقصد همین فرهنگ خود ما دوباره زنده کنیم برادر. ما چند که به اهمیتی کنیم با همون خواهم مقصد همین چیز دست ما رفتن میگیره همین به دگیش میره. نه جوره اینجا دا باید ما یک دولت ازبکا را میبینی ای ازبکستان میوین نماینده هاشون آشی پلاف میکنن به پل میتین فهمیدی میوین فرهنگ شونه قرقیزایش که نیستن دین روز فرهنگ شونه آوردن در تمام میجوخ شونه مشهور کدیسیه. یک کمانگوله که برای تا کرگیزیست که گفته زده ایسای در یک ویستف کشید و هیچی ندارن. تاجیکا همه چی دارن. تاجیک شخصیت قدیمترین در آسیا این ملت تاجیک است فهمیدی؟ این قرقیز ازبک قزاق و دیگر از جای پیدا شدن. به همین خاطر باید ما و شما امروز عقل کار بریم. این رحمان بیا به عقل یک خدا زده که همه مردم امروز در یک بدبختی و گمراهی بردگی جا کردگی است. باید ما و شما امروز وطن بسازیم، ملت بسازیم. با یکیمش حس ملی نداریم. حس ملی نداریم. حس ملی این است که وقتی که یک آدمی ما در پاش خاره بخره باید در اطراف او باید ما جمع شیم، در پشت او قامت او راست شیم. انمی حس ملی است. دیگه ملت ها دارن، قرقیز داره، ازبک داره، دیگر داره. اما او شما نداریم. ایوه گیجاگه پنجی او گیجاگه او نمیتون طویل او کلوبی بے پروایی. فهمیدی وقتی که ما بے پروا شدیم هلاک میشیم، نابود میشیم. وقتی متحد شدیم ما را شکستنش بسیار خین است، دشوار است. از همین لحاظ باید ما مردم تاجیک امروز بگیم که ای ملت تاجیک شما امروز هوشیار باشید. امروز ما ملت من تاجیک است.
ما مردم تاجیکستان هستیم، باید همه ما متحد باشیم، زیر یک بیرق سر برداریم، بله زیر یک لیدر جمع بیاییم. باید ما وطن بسازیم به یکمش، ملت ما جمع کنیم، تاجیکستان رو بسازیم. این چی گپ است که مردم تاجیک، ملت تاجیک امروز دخترش هم در کار است، کودکش هم در روسیه است، کمپیرش هم در روسیه میره و توالت میشه و نمیدونم کمپیر 55-60 ساله در روسیه اومده از کار کرده سیه. کی کردی؟ این نامردی رحمانوف کرد. اگر اون مادر می داشت، او را اگر حسی مادر دوستداریش در قلبش پیدا میشید، هیچ وقت ناموس میکرد که چی گپ شده است امروز دختری تاجیک میره توالت اجنبی را میشوه، توالت یک روس، یک نمیدونم ترکیه یا یک دبی، یک در دبی در سعودیه و اینجا در سعودیه. ببینید در رادیو آزادی صدها بار ما دیدیم که زنهای تاجیک لط و کوب میتین، زیر عذاب و مشقت قرار میتین. به چی خاطر؟ به خاطر که زنی تاجیک غلامی مردم عرب است. فهمیدی؟ بعد از اونجا میسه مرا کمک کنه، من یاردم کنه که من در عذابم، اینا مرا میکشن، این خیلی میکنن. نگاه کن کنی سفارت در مردم تاجیک ما در یک مصیبت بغلطه، هیچ وقت حکومت تاجیکستان نوت روان نمیکنه. فهمیدی؟ این بدبختی سری ملت است. باید ملت گلوی انمین حکومت انمین رحمانوف باید بخپه که از دست نیومد. برای دفش یک آدم به عقل، با معرفت، خدا ترس، ملت دوست، ملت زیر پرچم خودش، زیر خودش جمع کنه و ملت صاحب قدر، صاحب عزت کنه. فهمیدی؟ اگر ما امروز خمون عزت خمون رو به دست خمون پاش داده استیم، خمون رو به عزت کردیم، لیکن باید ما یک صاحب اولا صاحب ما الله هست، باید در دنیا هم یک صاحب پیدا کنیم که ملت جمع کنه، مردم جمع کنه زیر خودش. همین در تاجیکستان هم در ترکیه هم مردم مثل همین تاجیکستان ما بود. تا 2003 را زن ترکیه میرفت، زن رودا میرفت، زنی ترک رودا میرفت، تا پول نشان نمیداد اون زایدنی نمیدروردن. لیکن اردوغان آمد چیکار کرد؟ اردوغان آمد امروز پاره هم برد، قدر زن بالا کرد، حتی طفل تولد میشه در ترکیه $700 دست مادرش نمیتیه. ببینی همین برای چی باید یک این خیلی به سواد گوسپند رنگ رحمانوف اینا را باید چیکار کنیم؟ زده تاجیکستان بریم دفع کنیم. فهمیدی؟ اینا را حتی باید برده 2 سالک ترمه کردن در کار که به قدر ملت برسه. فهمیدی؟ عذاب بکشه بدبخت. این از دوستای عزیز. برادر سلیمان دولتوف، خبر دارین ندارین همین چند روز اخیر زیاده از 20 جوان از ناحیه طویلدره به تهمت سلفیه و اخوانی دستگیر کردن. شما که شاید بیشتر بشناسین اون مردم که اکثر تا همین سوره تبت بیشتر نمیدونن و هیچ وقت سلفی و مردم طویلدره یگام تشنه سلفیان، نه حنفیان، نه خلفیان. حنفی هستن، نه خلفیان، نه سلفانی و نه دیگر، نه اخوانی. مردم طویلدره یک مردم عادی از عبادت میکنن. روز اینجا یک چی از استاد کوهستانی هر منطقه باید ترسی الان چشم جوانای همین منطقه 20 کس بردن محکم کردن، دیگراش همش خاموش بستن. بس که بچه فلانی را بردن. این حکومت یک حیله و نیرنگ حکومت است برادری عزیز. من مردم طویلدره را میشناسم. ما خیش تبار داریم در طویلدره، ما اولادامون از همون طرف هست. که آخی بدبخت های این رحمانوف این ملت کش است، این جوان کش است. هر جوان غیرت داره. فهمیدی؟ اما غیورا را میگیره چیکار میکنه؟ قامت چه میشکنه. فهمیدی؟ مثل میرزای جگر را گرفت نابود کرد ایام طویلدره. خب علی بدکی را از غرم نابود کرد.
فلاناش از 2012 در نو پامیریا را بردن 2012 نیم شب کشتن. چی از این ترس میتیه مردم ها. این حکومت قاتل است، آدم کش است، ملت کش است. این به ملت رحم نداره. این فقط دیگ جوشد، گور سوزد. اونا باید در همین دنیا دیگش بجوشه، باید او در این دنیا پاچا باشه، قیامتش اگر بسوزه و پروا نداره. به همین خاطر یه رحمان یک خمر میزنه، عرق میخوره، دیگر پروای ملت چی نداره. و 4 تا چشم تنگه که دیگر در سر وظیفه ها ششت است، ملت عذاب و مشقت میتیه. باید ننگ کردن در کار، ناموس کردن در کار. ننگ و ناموس باید آدم زنده کنه. این ننگ است که ما و شما را زنده میکنم. این ننگیه، از این ننگ است برای من برآمدم مقابل یک دیکتاتور ملعونی رحمانوف گپ میزنم. فهمیدی؟ و ملت ما دوست میدارم، وطن ما دوست میدارم. باید وطن بسازیم. امروز ما میدونیم که وطن، وقتی که ما وطن بریم با چی تجارت دست بزنیم که صدها جوانی دیگر زیر تجارتی ما کار کنه، صدها معاش بگیره. ما امروز میدونیم چیکار کنیم. ما امروز میدونیم که چی پروداکت را اکسپورت کردن در کار طرف اروپا. میدونیم. رحمانوف بدبخت نمیدونه ایرا. خطای ببینه همین ما هممون تلفن در دست داریم. همه همین تلفن های ما در خطای چاپ میشوند، در خطای تولدات میشوند. فهمیدی؟ لباس های برند تیوی، اما مگزین نامش ایتالیا است و دیگر در فرانسوز که لباس هاست، همه همین تولداتش در خدی خطای است. برای که اونجا در رباچی سیل ارزان است، میروند در اونجا زوادوی میکنن، نلاگ میتیه، سویچ کار میبره، کارگر هست، چکار میکنه؟ بودجت خطای پر شده است. انا باید ما هم در تاجیکستان مرحمت دعوت که در اروپایی ها میروند در تاجیکستان زواد همون میکنن، پخته داری، سویت داری، همه چی داری، مرحمت. نه که امروز وای کاری داری، بیه کار کنی مرحمت. وای کاری است. ما روسیه نمیریم در داخل تاجیکستان، جوان در پیش زن فرزندش کار میکنه. بله. امروز جوانی تاجیک میره 2 سال در روسیه کار میکنه، زن گودکش در تاجیکستان پرتافتگی. او زن هم شوهر میخواه، او فرزند میل پدر داره. بعد در اینترنت ها میبینیم که انا ای زن به فلان همسایه ساز اومد. او زن هم ناموس داره. ای جوانای عزیز، این رحمانوف ما را دیوس میکنه. ما و شما را دیوس کردگی است. باید ما زنده شویم. زنده بودن ما هلاکتی رحمانوف است. هر جوانی تاجیک امروز زنده شوه، رحمانوف هلاک میشوه. هر جوانی تاجیک امروز سر برداره، رحمانوف روز به روز حکومتش عمرش کوتاه میشوه. انا ای است. خب برادر، شب خوش به تمام بیننده و تمام برادرایی که بعداً میبینند. آخرین سخن بگم، خداوند شما را نگهبان باشه، در امان الله باشه. انشالله که حرکت میکنه برادر منوچهر کوهستانی که تو که در برنامه تو تست اشتراک کنیم و انشالله که ما و شما تا که همه فرهنگی وعده دادگی ما از ترک و زتر مقصد پیشنهادی مردم اروپا کنیم. انشالله که میشوه به دستگیری شما برادر. آمین. ما انشالله دعا میتیم شما اگر کمک از طرف زبانی در کار شوه، از کمکی مثلا که معنوی در کار شوه، نوکی قلم اگر در کار شوه، حتما که ما به شما حتما برادر. اگر تو شما ما شما نشیم هیچ جا نمیشیم، هیچ کس نمیشیم. با هم خاطر برادر تو وظیفه خدمت ما فعلا وظیفه خدمت برام انشالله که تا که ما بتونیم که تا این مردم روشن فکر ما امروز برآمدیم در یک میدان سیاست برآمدیم و نیاز داریم به راهبری و مردم. ما مثال هیچ که نیستیم تا که
مردم را با یک راه درست مقصد ما را راهنمایی کنند. به همین خاطر برادر ما با کمک بینندگان نیاز داریم. هر فکر عقیده و مثال فکری که دارن که مثال قبول چی هست ما قبول داریم و انشالله که ما میکنیم میکاره. امروز دیگه که ما تا که مقصد همین دل بگرده میگن کو دل بگرده تکنی نببرویم دیگه که تا نمیشه که مقصد تو خاموش ایستادن قطعی و مقصد آرام ایستادن فکر یک دیار و دوست مقصد دیگه نزدیکام دیگر شید دوشید دیگه فکری او را کنی هم خیلی میره یک محلا میبینی که ریشینه قصب سفید ایدست دیگه چی نمیه میگه افسوس در اروپا بدم این همی کارا ایدست میومد چوا نکردم چوا اینه یا نشید چوا دیگه همیتا میره دیگه یادت بخیر نه دیگه نه نامی نکد میمونه نه بعدت اکجان یا فراموش نکه هر برادری که من این مثال او عمری مثال چی ندارم این اگر 15 سالگیم 20 سالگیم اگر عقلی سالم دریافت کرده باشم هر برادر نامی نکرده خیال میکنم امو مردگی نیست باور که در هر یک کاری نکردگی تا حاضر نامش ماندگی همین کار کی کرده خدا رحمتش کنه فلانی این کرده فلانی او آدمایی که کاری بد کردن یا که نکردن اصلا میگو همین آدم وجود نداره بگذار که بعد مردن ما بعد زندان کردن ما ناپدید چیدن ما بگذار که هم نامی نگ ملاقات بمونه که ما چی نقشه ها داشتیم و چی پلان های داشتیم که باید که ما جاری کنیم باقی خانه آباد و سربلند باشه خدا حافظ و تمام برادرها الله نگهبان باشه Khado nigehdarot bosche. Ich wünsche dir alles Gute. Du schaffst es und ich hoffe, dass du das schaffst. Ja? Okay, vielen Dank. Ciao. خوب برادر سلیمان دولتов و فکر کنم که بچه از پیش دوتر رفت. خوب یک درباره بردن چهارشنبه چی گفتنی هستی؟ آواز تا باز کن. باز کرده است. آواز آوازو محکم بوده است. درباره دپورت کردن چهارشنبه چی گفتنی دوستی عزیز؟ چهارشنبه جورا ما همه این اوزی بسیاری مردم توجیک با گرجدنی روسیه میفخرند. ما هر وقتی که بخواه روسیه ما را میتونه از روسیه دپورت نبره. او گرجدنی شما هیچ به درد شما نمیخوره. شما مردم توجیک فریفته ای گرجدنی تو نشین. بس است شما میدونه که در روسیه مردم شریف تاجیکستان میلیاردها دخواد آوردگی هستند، اما او پول میروه او چیزای ساختگی او ابد و اباد میمونه، شاید 100 ساله ها بمونه 200 ساله ها بمونه. فهمیدی؟ در او ساختمانای روسیه ده ها مردم تاجیک مردگی است، صدها مردم تاجیک مردگی است، از استرویکا غلطگی مردگی است، با جانهای خودشان بازی کردگی هستند. چهارشنبه شهروند تاجیکستان گرجدنی تاجیک روسیه بود، باید مجازاتش در روسیه میشید، حبس میکرده باید در روسیه حبسش میکرده، یا جریمه میکرده باید در روسیه جریمهش میکرده. امروز نگاه کن در حال میگیرن چیکار میکنن؟ دپورت میکنن، به درغه میکنن. از مسکو به درغهش کردن رفت. این باز هم نشون میده که چقدر معروف هم نباشی، چقدر مردم احترام تن نکنن، چقدر مردم هم که نشناسند در روسیه قدر نداری و یک روزی در کارش هم میگیرن. من برای شما استاد کوهستانی قبلا هم گفتم 7-0 توالت نی بوماگا بعد انمی بدبختو انمی بدبختی ایمو. فهمیدی؟ من در اول گفتم 7-0 هم پایان هستیم ما. فهمیدی؟ هیچ کنستی هیچی در کاش تهمتت میکنه ترمت میکنه 100 سال پجیز نید میتیا کی به سراغت میویا. فهمیدی؟ در کارش هم میکشته این قاروج در پیش. سلیمان دولتov چیکار باید کرد؟ اینه برادر چهارشنبه و دپورت کردن. من نمیدونم که شهروند روسیه بود یا نه، از این چیز خبر ندارم، اما تا جایی که من میدونم یک چهارشنبه پریمیر ما باید نباشه. کرامت شریپوف
یک گرجدنی این بود ایم سال 33 پاسپورت روسیه گرفتگی است فهمیدی گرفتن دفعش کردن رفت ایش قلیب در تاجیکستان کشتنش نابودش کردن برفت شما فکر سیخلی جوان ها زیاد است که از هر کشورهای منطقه روسیه دپورت کرده به سوی تاجیکستان روی میکنه من برای شما میگم که فریفته پاسپورت روسیه نشین فریفته نشین یگان پیشنهاد داری مثلا آزی کمک درباره کرامت شریپوف همین کرامت شریپوف باوری داری که در تاجیکستان کشتنش زهرش دادن کرامت شریپوف اون شخصیت یک شخصیتی بسیار حقیقت میگفت نوترس بود برای جامعه تاجیکستان در کار نبود پیش از وی بری پرزیدنتی نابودش کردن فهمیدی پیش از اکنون اوش الله میدونه من نمیدونم واقعیت این تحلیل من است که پیش از وی بری پرزیدنتی نابودش کردن رفت کشتنش برفت فهمیده سی در حالی که میگوی برادر سلیمان دولتوف در حالی که این گپ میگوی معلوم بود که رحمانوف خودش در اینجا برنده انتخابات میشود پرزیدنت میشود چی در کار بود رحمانوف با فکری تو که همین کرامت شریف از بین میبره کرامت شریپوف یک شخصیتی بود که مردم میشناختش فهمیده سی ملت تمامی معروف بودن آدمای معروف برای رحمانوف در کار نیست مبادا یگان گپ میشود این سر میبرداره فهمیدی مردم امیر انتخاب میکنه این یک میشوه میکر این یک شخصیتی معروف بود که تمام مردم تاجیک مهاجر زن و مرد کرامت شریپوف میشناخت و کرامت شریپوف اگر یگان گپ این در همه کار فعال است میگه بیا پیش بدرو که مردم دستگیری کن رحمانوف گریخ برفت به همین خاطر خیلی آدمای معروف برای رحمانوف زلال است فهمیدی آدمی پلدار برای رحمانوف در داخل تاجیکستان زلال رحمانوف است امید 88 استاد عمر علی قوتوف خدا رحمت و مغفرتش کنه اینا یک شخصیت هایی بودن که هزارها آدم زیر دستشان کار میکردن لیکن برای من معقول نمیگه رحمانوف فهمیدی این خیلی آدم ها باید جا نداشته باشن همه بایگری باید دست اولاد رحمانوف باشد در داخل تاجیکستان اولاد رحمانوف باید گپ زند فهمیده سی این است برادری عزیز استاد کوهستانی به همین خاطر باید ما فکر میکنی که همون برنامه‌ای که همون کرامت شریف دپورت کردن عزت امان دپورت کردن همین برنامه هم در سر چهارشنبه آوردن و فکری خودت این خواسته رژیم بود که رژیم میخواست که چهارشنبه دپورت کنه بیارن به تاجیکستان یعنی از همون صحبتایی که ناراضگی از حکومت کرده بود از همون چیزا نگاه کردن میخواستن دستگیرش کنن یا که معروف شده بود در مابین جوانهای بدخشان اصلی مشکل در کجا میبینی خودت چهارشنبه جوان بود برادر عزیز جوان است چهارشنبه همون مقابل حکومت رحمانوف گپ میزد به همین خاطر خب برای حکومتدارای ما معقول شدگی نیست فهمیدی اینا چگونه که جوانان را بسیار شادی حفیظوف که در اوباب تاجیکستان رهبری اوباب تاجیکستان است خب در چند اوباب ریسپوبلیکا اون آدم چندین جوانان را بردگی است خب همین عزت امان هم همون بردگی است به همین خاطر یک این شادی حفیظ نه اینجا شاروخ هم دست دارد دیگرها اینا در محقول نیست همین خیلی جوانای با غیرت و با ناموس فهمیدی غیرت هر کس غیرت نداره در داخل روسیه میلیون ها تاجیک است فکر میکنم اینترنتی برادرمو در اینجا ضعف داره دوستای عزیزی که در این برنامه غیرت نیست اما این غیرت
به هر کس نصیب نمیشود. این مرده که غیرت داشت میبرمد از مردم پامیر دفاع میکرد، از ملت از مردم تاجیک هم دفاع میکرد. نیکی چیکار کرد؟ ایش قلیب اینا گرفتن وطن بردن، از روسیه دپورتش کردن. روسیه یک دولتی است که دیوم تاجیکستان است. این روسیه جای گارانتی نیست است، فهمیدی؟ باید ملت تاجیک امروز باید هوشیار باشن و خیلی ببینی همین عذاب تا کی است، همین تا کی همین عذاب میکشی، تا کی مشقت میکشی. ای بچه تاجیک باید زنده شیم، باید ما حرکت کنیم، ملت خلاص کنیم از دست این تیرانها، این بدبختا، فهمیدی؟ باید ما یک دولت صاحب استقلال باشیم، دولت بسازیم که ملت محافظت کنه، نه ملت یک حکومت محافظت کنه، نه یک ملت یک حکومت خدمت چکنه. باید حکومت خدمت ملت باشه، به خاطری که حکومت هست ملت هست، حکومت معاش میگیره، حکومت زندگیشون به سر میبره. نه که صد افسوس که امروز نبرات شده است همین کار، برعکس شدگی است که ملت امروز بالاش عذاب میارن، مشقت میارن، چیزی که بخوام بالاش میارن و ملت خاموش است. بالای سرش چهارمغز میشکنن، ملت ها بشکن خاموش است. باید ما از همین لحاظ باید ما و شما چیکار کنیم؟ حرکت کنیم که وطن و کشور بسازیم و یک حکومت ملی، یک حکومت مردمی بسازیم و حکومت خدمتگاری مردم باشه. من درباره 2 روز پیش در سامانه یکیرم گپ زده بودم، ایشان عبدالستار خداوند نگهبانشون باشه، ایشان درباره مو ابلوا گفتم. ابلوا یک وقت او هفته بود، هفته پیش ابلوا گفته بودی، درباره ابلوا بود. من همین سخنم در همینجا میخوام گپ زنم. آخی همین حکومت برای مردم تاجیک چی کرده است؟ برای جوانی که تولد میشود چی کرده است؟ در رودان تولد میشود، پاره گرفته از رودان بیرون نشمیخه است. پل نداشته باشی نمیمانند بزویی، پل نداشته باشی از رودان برآمدن بسیار خین است. همیخه است؟ بله بله. آخی وقتی که فرزندی ما در اروپا تولد شد، ما الحمدلله در اروپا صاحب 2 فرزند شدم با فضل کرم الهی که پروردگار بزرگ نصیب کرد. وقتی تولد میشید در همین جگه بگیم سلیمان دولت تا پیش از اینه که مبارز نبودی و حق میگفتی، خب در مبین مردم کم وقتی که برو اومدی مبارز شدی، خداوند صاحبی 2 بچت کرد. همین چیزا میتونی الحمدلله اینم یک نعمت هجرت است، فهمیدی؟ این هجرت برکت زیاد داره. ما از این هجرت والله ناموس باشه، هجرتی که به خاطر ناموس باشه، هجرتی که به خاطر به خاطر خدا باشه، نه به خاطر ناموس. ناموس خواهم خدا را هم ناموس دوست می‌داره. خیلی آدم با ناموس هجرتی که به خاطر خدا و رسول و ملت، فهمیدی؟ خاطر خدا و رسول ملت، خداوند به همه قله‌های بلندی آدم میرساند است. این را بدونه بگیری. خب پدر ترک میکنی، تجارت ترک میکنی، تا مبارز شدن تا فرزند نمیافتی سلیمان دولت، فهمی خیلی بود؟ بله. اینا درباره بعد گپ میزنیم. انا فرزندای ما در اینجا تولد میشید، تولد برابر فردا میدیدی که همون دخترها در دستاشون توفه، هر خود گرجدنی همی جایی گرجدنی هم نیستی، توفه میارن برای همی کودکا. تولد میشه 1,500 یورو میتیند، فهمیدی؟ با هر ماه 120 یورو در کارته همی کودک میزگره. حکومت چیکار کرده است برای ملت برای جوانی ما که جوانی ما برای خدمت کنه؟ از همین گفته های ما ملت تأمین کرده است؟ آیا پولش داد؟ تا 18 سالگی را پولش میداد؟ نه، نمیداد. چی کار کرده است حکومت؟ حکومت چیزی کردگی نیست. حکومت
برعکس با جوان زده میبره عقارت کرده، خیلی زده میلش آچش عقارت کرده میبره خدمت. بعض جوان ها جسدای بیجانشون از خدمت خانه هاشون میآید. حکومت پروا نداره. همین حکومت میخواین مردم تاجیک، همین حکومت اگر شما بخواین همین حکومت نصیبتون کنه. من از این خلی حکومت بیزار هستم، از این خلی حکمرانا بیزار هستم، از پرزیدنت رحمانوف بیزار هستم، از این وزیرا بیزار هستم، از این دپوتاتا بیزار هستم، به خاطری که اینها خونی ملت میخورند و جوانهای ما را در خدمت ها میبرند میکشند. جوانی تاجیک با ابله میکنن میبرن، از اون جسدی بیجانش به خانه شان میارن، با زود میبرن گورش میکنن که جای لط و کوب اینها را نبینن. این مرگی ما ورینم خلی ملت، مردنی ما بهتر است. باید همه ما بیزاری طلب کنیم از امیر رحمانوف. در همینجا من سخنی خودم به پایان میرسانم، به خاطر برای من زنگای زیاد شده است از استاد کوهستانی. خوب دیگر آدما ما پسان میدرم، من همین دو آدم جواب میتیم ان شاء الله میدم. خدا نگهدار. خدا نگهدار باشه برادر سلیمان دولتوف. خوب، در اینجا برادر سلیمان دولتوف صحبت داشتن. برادرایی که در برنامه سوگند به قلم قرار دارین، این برنامه خود شما هست، از این برنامه نگریزین. این برنامه به خاطر بالا بردن معنویت ما، فهمیش ما و فهمیش هر فردی که در مرا نگاه داره، در همین کامera تماشا داره در یوتیوب. دوستای عزیز، به خاطر باز هم بیشتر فهمانیدن و سخن حق رسانیدن به تمام مردم، لایک بگذاریم، باز پخش بکنیم تا بتوانیم دوره خود بیشتر بکنیم، مردم بیشتر بیاریم در اینجا که فهمیش سیاسی داشته باشن و مردم بیاموزیم. خوب، برادر عزیز عبدالله، خوش اومدین برادر عبدالله، بفرمایید در اینجا هستین برادر عبدالله؟ بله، السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوب هستین برادر؟ تشکر زیاد دوستی عزیز. خداوند همه ما را در این سال نوی میومگی، همه مردم تاجیک خداوند یک خوشی و خرسندی عطا نماید برای مردم تاجیکستان، تاجیکان روی دنیا. خداوند همه وقت در لبانشان تبسم و دستی کم نبینه. بعد چی گفتن بدم، به خاطر همین برنامه شما ای کار برآمدم خانه رفتم. انا گفتنی بودم که به حد زیق شدم، دا به حد زیق میشم که یک جوان در خدمت میبره، یک جوان خدمت میروه از طرف سالدات میشه، از طرف دشمن نه و از طرف هموطن خودش کشته میشه، از دشمن داخلی خود کشته میشه. دیلم برای همه خیلی جوانان میسوزه. با وقت این خیلی کار بسیاری بد شده است. من نمیدونم ای روی چیه، یا را میبرن اخوتشون میکنن، یا را میبرن سر میتن ایدمشون میرون اخوتشون میکنن. آخه دیگه میبینی یا کودکن، یا جوانایی هستن که مثال آینده ملت ما هن، یا دنیا هیچی دیدگی نیستن، فقط ظلم دیدن. ای کودکیشون از کودکیشون یا ظلم دیدگی هن، یا بغرض ظلم یگون چیز نمیدونن، میبرن در خدمت میزنن، کله چید میکنن، جواب میتونن او دیگه کار نمیوید، از تعلیم در یگون چیز کار نمیوید. من دیلم به هر یک فردی جامعه خودمون میسوزه، با بسیارتر به مادرایی که در خانه شتگیان سوید ندارن که ای دنیا درک بیاون، یا تلویزیون را گوش کنن، یا رادیو گوش کنن، یا اینترنت بدروین. یا کودکش مثال که ببینه در دنیا چی گپه. مادر و پدرای ما نمیدونن که دولت ما را فروختن، کنزی در طور سر یا که تیوم میان خزینه چید میکنن، یا که یگان ملت دیگه. یا نمیدونن، مردم تاجیکستان نمیدونن وقتی تاجیکستان میبروید بعد میفهمه که در درون تاجیکستان چی گپ رفته است. ای برادرو باور میکنین همین 85% همین مردمی که همین تاجیکستان میبرومگیش نمیدونه در همون درون چی گپه. او میگن این ما همینجا زندگی داریم، او همه نشتیگه، همه سوزه، همه رونیه،
گفتیم بچه نه که میبرویم با خدا بیرون کو امی تاجیکستان امی بیرون برآمدن شونده اوجه میفهمم که چی گپانی یو امی برآمدن شونده ای وطن خودت میبروی که در وطن خودت یک نمو دروازه‌بان یک نمو تماجنی تو را ظلم میکنه تو سوم میکشه میگیره تو بعد میفهمی که چی گپه در وطنی ما بعد میدونن که ما در ترما به دستیم همی برادرای ما ایسنی بیرون ما را میگن که ای برادر نمخی کارو رفته سای نمخی سلدتوش ما را کشتیسن شما درک نمیوی میگن نه ما درک نداریم اینجا خیلی گپ نیست همه تینجا همه ارومه این خیلی گپ رفته سای با اموسیای مردم با ننگ ناموسی مردم ای پرزیدنت ای حکومتی ظالم چیکو کدستای بازی کدستای برادرو شما بیاین فکر کنه که یک سالدات در وطن خودش در داخل وطن خودش کشته میشوه از طرفی که از طرف رژیم نمی امروزی جمهوری تاجیکستان که جنگ نیست یگان چیز نیست در داخل وطن کشته میشوه یک آدم ملیسا میویا میگیرم میبره میکشش میگه که چای دی میتاش پارتو ملیسای ما را کشتستن ملیسایی که او باید تو را ببره حفظی تو را بکنه میبرن میکشن میورن میپرتیان نگاه کنید که ما تا کجا را رفتیم ولی ما چی بگیریم که گفتی همی برادر سلیمان دولت که حاضر برآمد کرد که کودکا چی میگیرن حق میگیرن ای حکومت ولی ما بایجا ولی این برای تاجیکستان برادر این اتمی بمب های نمیدونن چی پیدا ایجا نمیدونن حکومت های دیگه مردم خود چه پرورش میکنه میدونن خیلی کشل یک کوگا میگیری تربیه میکنی با ویا میرسونی در میدان سرش میتکی جنگ کنه مستش میکنی حکومت های اینو مردم شونانم خیلی مست میکنه مردم یا مستن یا از مستی شونم مینوشن از مستی شونانم خیلی خولیگانی و تمومی کارا میکنه یا ایروی مستی بچونه ما ملت تاجیکیم ما ملت داناییم ما ملت خودترسیم ما کلانتر مونه حرمت میکنیم اینا هم هستن اما خیلی نه که اکثریتش دادامو دامو اتوش برامو دویدنی این مردم ما هیچ زور درک نمیکنن برای که یک گایت ای طرف چه خراب شد از طرف حکومت یا فقط چی دیدگن رنج دیدگن برادرو شتا خوردگن رنج دیدگن عذاب فقط مشقت یا فکر میکنن که این همی باید همین لسه غلطی دی باید بکشن این هم خیلی من نمیدونم فکر عقیده دیگه آدمو چی بود برادر عبدالله شما در اینجا کم انتظار باشین انشالله باز در برنامه میتونید صحبت بکنین یک برادر در واتساپ زنگ زدگی میخوایم که او برادر صحبت بکنه چون اولین برنامه هست میخوایم که کمی صحبت کنه انشالله که باز که خوبتر در خونه رسیدیم باز انشالله که صحبت دوام میدیم درست برادر عبدالله بله ما همینجا تمام برادری که در واتساپ هستین خوش اومدین به برنامه سوگند به قلم از کجا شما خبر شدین این برنامه را همینجا داریم انشالله نه ما بافرجا بله بافرجا ما این برو سلام خود را میرسونم و از شما موفقیت رو آرزومندیم بگذار در این سال آینده شما پیشرفت شوید ما همه طرفدارشونیم طرفدارای من حق و باطل اکوی حسین اشورov من این محمد اقبال فردالدین ما برنامه‌شون بسیار ما تماشا میکنیم ما همه چیگون شما در ما همه ظلم ما بسیار ناراضیم حتی کی شما فهمیدین که از ظلم حکومت ناراضین شما از همون سال اول حکومت داری رحمانوف ناراضی بودین یا اینکه بعدتر فهمیدین من شما در یک چیز ذکر میکنم دروغ نشود سالهای سینفای 7 میخواندم بعد جنگای برادری برادرکشی جنگای برادرکشی
دیدگیم که در منبر برآمده گفتگی که من شاهد حال من همون وقت صنف 7 میخوندم گفتگی که ما با خون آمدیم با خون میریم گفتگی همین گپ تو حضرت در ذهن من ایستادگی همین گپ حضرت در ذهن من ایستادگی که چرا همین گپ در منبر گفتی با خون آمدیم با خون میریم با خون میتیم هم دولت خیلی اکو برادران چی میگیم ما فقط دوگویم ما بسیارتر ما بخبر بودیم ایمزون حتی چه دنیا خدایی نبود که ما کم ترک تکون دیگه همی روزی دیگه گفت زنیم ده فقط میدیدیم ظلم میدیدیم نکیم سخنو خاموش بود وای بدیم دمومون گرفتگی میشتیم ده گفتن نمیتونستیم بجای من از خدا با شکر که هم جا من رسانه ها رسیده استایسته من یکمین باره که من در همه برآمده در همه برآمد شما این حسین اشور در هم قمه کنون نمیشه اکر محمد اقبال در کنون نمیشه من یکمین باره که در شما چی کردم راست انشاءالله اکر آینده پیگیری میشه ممکن که من به احساسات داده شدم حاضر ممکن شاید خانم وای به ناجا برای نه که من به همه احساسات داده شدم لیکن حتی ما میدونم که همین یک سعادتی که خدمت رفتگی بود در سالهای 2014 باشه که 2015 خواهی سعادت آوردن میانش ستومهره شکستگی $10,000 میگن میگه هیچ که جور میوه بکلا نمیگیره میگن غلطی میگن هیچ که نظر نکی باید سعادت بزده با رنچست همین ظلمی ها با مثال میبینه این برادر گفت که من سعادت ها میزنم و چکارو نمیکنم خیلی چیزی حکومت ما بسیار میبینیم تشکر زیاد دوستی عزیز در حق شما دروگویم برادر منوچهر موفقیتی ها میخواهیم برای شما پیشروی میخواهیم زبان شما زبان برا گردد آمین آمین انشاءالله در حق شما دعا میکنیم ما اگر که جسمانی هم اقدام کردن نتونیم نکیم روحان به دعا و به نماز انشاءالله در حق شما دعا میکنیم تشکر زیاد دوستی عزیز تشکر صف شما بسیار شما این چونین ما هم در صف شما خداوند غیرت ما هم بسیار کنه شجاعت ما هم بسیار کنه که در قوت شما در صف شما باشه آمین برای کاری شما در شما در ایمان و اقبال و ایمان تمام مستحکم گردونم آمین آمین تشکر زیاد دوستان خدا نگهدار تو باشه خوب دوستای عزیز چون که شما میدونین واتساپ برنامه سوگند به قلم هم هست که در اینجا شما شماره رو میبینید در بالای اکرانی خود میتوانین که داخل بشوین در اینجا صحبت بکنین صحبت های داشته باشیم که برای آینده کشور ما برای آینده ملت ما در کار باشن در اینجا چون که شما میبینین همدیگر فهمی هست همدیگر هم میفهمیم و این هم برای آینده ما در کار است. خوب در اینجا نفرایی که در استودیو هستین باز هم نفرایی که میخواین داخل استودیو شوین با همین پیونده که من هاست در چت روان میکنم میتونین داخل استودیو شوین و در اینجا یک برادر به نام الکساندر خیلی وقت شد که داخل میشن گپ نمیزنن. برادر الکساندر شما صحبت میکنین یا کی صحبت نمیکنین؟ سلام علیکم. و علیکم السلام. من برادران اینجا درباره فرهنگ گپ زدن همین را گفتنیم که فرهنگ تاجیکان از درون ویران شدگی است. چخیل کی ویرانش کرده؟ همون آدمی ویران کرده را میشناسی؟ نگاه کنید بازی توی خمونه بینین ای توی یا مرکه دارمی یک مثال مرکه نگاه میکنی اگه تاش مثال فرهنگ ملی خیلی چی رقصه چی باور کنین من همی در روسیه 30 سال زیاد باز زندگی میکنم تویاشون بسیار میرم این خیلی خریدگری نیست که اینها مینوشن چی میکنن توی خونده آدم هوشار ای کار میکند آدم هوشار به مای پای آدم هوشار ای کار را میکند نه اینکه بچه های یاش در 30 سالشون رفتگی این کار را میکنن در بین صحنه
مگر روی حل را چی میبینیم برادر عزیز؟ روی حل بگو، روی حل یکون پیشنهاد داری؟ این خیلی همه چیزا را دیدی، همه چیزا خوشت نآمدن، یکون راه حل در کلت اومده، در فکرت باید چیکار کرد که در اینجا که چون که شما تذکر دادین خیلی در فرهنگ ما از بین رفته است، عادت ما از بین رفته است، زبان ما را از بین برده ایستادن. راه حل شما در چی میبینید دوستی عزیز؟ راه حل با دین نزدیک بودن. یعنی تنها یگانه به دین نزدیک بودن به فکر شما میتونه راه حل باشه، دیگر راه حل نیست. نه، برای آنکه اگر به دین نزدیک شوی این یک خدا ترسی، یک تمیز. مثال وقتی ما گودک بودیم با ما فقط نصیحت میکردن که همین کار نکن، رو مثال سبق آموز پیشوای فلان دومولو میرفتی، دومولو یک نصیحت میکرد، مکتب میرفتی مکتب نصیحت میکرد، در خونه نصیحت میکردن. مثلا همیشه نصیحت بود. بازی نیست یک چیزو، یعنی به فکر شما ما نیاز داریم به نصیحت. امروز مثلا برنامه‌های زیادی از مخالفین از سیاستمدارها هست برای نصیحت. شما فکر نمیکنید که ما در همین یک چیز از دست دادیم که در همین دوامی که نصیحت میکردیم همدیگر را مردم سیاسی نکردیم، از سیاست نفهمیدیم، از فرهنگ میتینگ کردن، تظاهرات کردن ناموختیم. همین چیزا را هم شما فکر میکنید که همین چیزا سبب شده که ملت امروز به این روز آزادگی؟ یا فکر میکنید تنها دین میتوند مردم پیش ببره، فقط درباره دین صحبت کردن نکنه، درباره سیاست نه؟ چی فکر دارید شما؟ یک سوال دیگه، شما دین و سیاست چه خیلی میتونید فرق بکنید؟ دین سیاست این سیاست چه دولتی، دین چه دولتی؟ سیاست باید هر یک مردم همین تاجیک باید از سیاست برخوردار باشه یا نه؟ البته باید باشه در سیاست دخلدار، در دین هم باید باشه دخلدار. هر یک ملت مثال دین خودش را دارد. درسته؟ بله. هر یک ملت اینا نگاه کنین، همین در روسیه سرفایی که ویران شده بود هوا را تعمیر کردیست. تعمیر از سالهای 18 وقت سالهای 18 ویران کردن، هوا را تعمیر کردیستن. خلق با مو دین خودش پیش کشیده است. در تاجیکستان ما باشه برای مسجد رو ویران کردیم. نه باور کن، من در فکر شما راضی هستم. وقتی که ما کودک بودیم در مسجد برای ما نصیحت میکردن، در مکتب برای ما نصیحت میکردن و این گپی که حوض شده ایستاده است، من فکر میکنم ایروی بیخبری مردم از سیاست است و چنگ نزدن مردم به خاطر طلب حقوق خود مردم رو به این روز آوردگی. دین بهترین چیز است. بله، ما همچون مسلمان اولین تربیه را از دیندارها میگیریم، از مسجد میگیریم. امروز چون که شما میبینید نه برای به مسجد مردم رفتن میمونن، نه در مسجد مردم میتونن که خوب عبادت بکنن. نه مثلا یک دور نمیریم، ما در همین دهه یک مسجد داریم، همون مسجد هم بسته است. چند وقت فکر میکنم، یعنی 1 سال پیش گفته بودن که بسته است، سازی خوب نمیدونم اما فکر میکنم که بسته است. یعنی خیلی برادر عزیز هستین؟ آواز شما را صدای من نمیآید؟ خوب برادر الکساندر، شما در اینجا کم انتظار باشین، 3 دقیقه صحبت کنید. در اینجا یک برادر که به نام سامتین است، کو برادر صحبت کنیم، بفرمایین، گوشتون کنیم. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آواز من هست برادر؟ آواز خودت هست، خیلی آوازت خوبم میآید. سلام علیکم یک بار دیگه. سلام به همه بینندگان شما. ما یکمین برای برادر کوهستانی در برنامه شما گام میزنم. برنامه در برای چیه؟ برنامه در برای چیه؟ برنامه امروزه یا که اصلا در کل پرسیده شده؟ نه، همین همین برنامه امروزه ما برادر عزیز درباره ای که چرا حکومت نفرای معروف میگیره، طلب میکنه از روسیه که دیپورت کنن به تاجیکستان و اونها را میگیره زندان میکنه. این موضوع اول. موضوع دوم این بود که
در ناحیه طویلدره جوانان را به جرم سلفیه و اخوانی دستگیر کردن، زیاده از 20 نفره. من راستی حیران میشم که در این ناحیه اصلا مردم نه سلفی بودن نه اخوانی بودن، هیچ وقت از این چیزا بغیر از همین حنفی خود دیگه چیزا نبودن. چرا که به این مردم چنین کار میشه؟ مقصد اونها شکستن روحیه مردم است یا میخواهند که باز هم مردم بفهمند که همین ماشین ظلم پیشرفت کرده ایستاده است؟ در همین باره هم موضوع داشتیم. در هر موضوعی که شما انتخاب دارین یا که انتخاب میکنین میتونین صحبت بکنین. و یک موضوع دیگر هم در این موبایل میتونیم بگذاریم که در سال 2022 چی انتظاری دارین؟ بله من فهمیدم شما را. هر موضوعی که برای شما نزدیک است. من اگر یک موضوع را مثلا بخشش، من اگر یک موضوع را انتخاب کنم، در اون موضوع شاید که اکثر مردم صحبت کرده نتونن، به همون خاطر یک سه موضوع را انتخاب میکنیم که در هر تاش نفرات داخل بشن و صحبت بکنن. در هر کدومی که شما انتخاب میکنین میتونید صحبت بکنین. نه ما در ایش هم صحبت میکنیم، در وایش هم خیلیش هم اکم معلومه مثال برای چی آدم را میارن، برای چی مثال زندان میکنن، برای چی میکشن. این حد به هم معلومه. همون یک آدمی که کمتر مثال او پیشروی داره، کمتر فهمیش داره برادر، کمتر مثال 10-15 آدم 20 آدم ایوای مثال یگان فهمیش میگیره، یگان دانش میگیره، یگان کسا میفهمونه، یک کس هسترانی میبینه مثال چخیله برادر میبینه. خیلی چه و گفت خدمت و گفت کوچگی بزو هستن که او هم فلانی نخیل کمتر علم داره، آدم را فهمونده است در اوجا میگن. خیلی دیگه او چکو میکنن؟ فقط در پای همین نابود کردنی همین آدمای میفهمیدگی مردمی تاجیکن. مقصد شما که همین میلاد آدمی فهمیده نداشته باشه، یک خانواده فهمیده باید باشه، تنها اومالی رحمان و همون چوپلوسای همون دیگه باید نفهمه. همون میفهمیدگی آدم باید همون باشن، همون عجوج مجوج، همون مقصد که حاضر اوجه بسیار شیده ایستادن، روز و روز تاجیکستان برای وایو مثال کمی کرده ایستاده است. اوجه امی مقصد فقط باید که هوایو باشن، فقط همون در تعریف کرده بشون، فقط مثال همو پیشروی بکنن مردم. ای برادر کوهستانی یاری یک چیز دیگر است که مثال این حال همه آدما میگن که نه مثال دوشنبه سوزه، این مثال چی ما مثال سوزه، همه آدما دوشنبه کمتر استا برون، کمتر مثال نید ناحیه ها نید مثال رایون ها برون، بینن که مردم ده همو قطیچهایی که مثال زمین های 10 سوتیق 12 سوتیق زندگی دارن دیگه نمیتونن. اوجه همه زمین ها گرد و نه همه چیزشون گرفتگی برادر. یک کس یک گو مول کده نمیتونه، یک کس دجه تا حتی فیرما تا حتی خیرمنو خیلی در جای شما میگه ای طرف مثال کوهستان ای طرف قراتگین هستین هم خیلی هسته برادر؟ بله ما از طویلدره هستم. نفهم مقصد ما اینه طرف قرغانیم، مثال ای طرف قرغانیم مثال اسناهی خیلی همه رایونو تو رایونی 5 همه جو میره، همه چی فروختگی برادر، همه چی فروختگی. تا حتی نمو فرمای کو فرمای بدن دمو دولتی باور میکنی زمیناشو فروختن تا بیتونایی که هم خیلی بیتونای تای شیپانو دمی زنن کو تا نمواش کندگی بردگی همه هیچی موندگی نیستک برادر، همه جو فروختگی، همه جو زخوت کردگی گرفتگی. باور که انا شد اوی که مثال برادرای نو همو طرفی همو جوی مثال تاجیکاباد همو جو را مثال میگوی که هم خیلی میگن خیلی وایوش هم همی یک برای چی میگن یک ممکن که خیلی کمتر رو درای دین درای اسلام کمتر سختن، کمتر یک مثال چی دارن همین نگاه مینه که همو قدمش که کمتر بود دانشمند، کمتر مثال مقصد فهمیشش سازه، کمتر چی ایو بر مثال خیلی عادت در هر یک قشلاق، در هر یک رایون، در هر یک شهر ای بز غلاوی خیلی چیزو وجه ده حدم گذشتگی برادر. همی هر قدم همی یک گپ نیتو زدی گپت وجه میره و میرسه
дар аделаш дар ҳамаи ҷош гапот мерава мераса ҳами пгаша мебинӣ ки дари даҳата гуфти ҳаму чӣ меян мегиран бародар. ҳамин бизо киян ҳамин бизое ки худат номбар кардӣ киян ки дар ҳар деҳа меган ки зиёда аз 20 нафар дар уҷа зиндагӣ мекунад меган 10 нафараш бизай. ҳамин пропагандаи ҳукумате ки моро ҳамин хеле тарсу кардае ки битарс ки амраи тарафи барат бизай ё ки воқеан ҳамин мардум бизи зиёд шудааст ки дигар як гапа гуфта наметунӣ. ҳами хел воқеанам ҳаст, ҳами хел воқеанам аст бародар. мардум аз куҷо пайдо кунад? Агар мо бигем ки масалан мардум гӯшти зиёд гӯшти бизи зиёд хӯрдан хоҳад, мардум гӯшт надоранд, шароити гӯштхарӣ надоранд, ич хел шуда бошанд ки ин мардум ҳамун чизе ки шумо истифода бурден биз шидан. бародар якмиш медуни киён ҳами одаморо буз кадаги кадомо ҳастанд мардум бидунанд ҳами имина ними заставид кадаги даже нами муллоҳое ки мисол чихела намое ки ҷодугарӣ мекунанд я намуд чиё мекунанд ки дар ҳами қишлоқҳо ҳастанд, фаҳмидӣ? мисол камтар як чиз дигар бародар дар пеш бугум, ман масалан худам аз деҳа ҳастам, дар наздикиҳои мо зиёда аз 10-15-20 деҳа ягон ҷодугар набуд. ҳамин чизоро мо баъд фаҳмидем ки дар он тарафҳои масалан наздики шаҳри ин чизо ҳамин дар бораи ҳамин ҷоду ҳамин чизо зиёд, яъне фикр мекунем мардума ҷоду карданд ки биз шаванд. Не ин мардумаҳо вақте ки мисол шумо мегӯед ку бояд мисол омадан ба сарта бояд ҳиҷрат бикунӣ. як хел ҳами мулло ҳам нестан, хай камтар бо мисол ҳами хондагиан дина медонанд шун ҳамиёро омадаги маҷбур кардагиан, маҷбур ки мақсад имконият надорад ки мисол ҳиҷрат бикуна, фаҳмидӣ? имконият надорад ки ҳиҷрат бикуна, уже номнавис шудаги, уже дела кардагиан ки тиққати мо кор мекунӣ бародар, тиққати мо кор мекунӣ, мақсад нами чӣ чизе шид нами деҳаи шумо намида чизе шид ку ҳамаша миёӣ мегӯӣ дар нами аделда имина намо аделе ки ҳам мисол ҳам районда ҳаста намиҷа миёӣ мегӯӣ бародар. ин ҳами хелиё хитон мегӯем ки ягон одам шуморо ҳамин гапҳоро гуфтааст, яъне ҳамин гапҳо ҷо пайдо мешаванд, ҳамин гап чап ҷо пайдо мешавад. бародар ман ваъди чашми худам дидагиам ва гӯшҳои худам ҳамин корро шунавидагиам. ҳами хелиё мегӯям ку ҳастанд, ҳами хелиё ҳастанд яки қишлоқҳо. даже ин ҳеҷ дур намерем бародар. ин ҳами раиси ҷамоат намо як обичный одама мемонанд ку дар намо деҳа як раисай ку даже уна намо раис мебарад даъватат мекунад. ягон ҷо дур намерем, ягон ҷои паноҳш ам нестай. хай бисёр мисол суҳбатмон бисёр шуд бародари кӯҳистони ҳами хай чӣ гуфтанем ба марда. баъд савол додем ки барои наим бародара савол додем ки мақсад чӣ кор кунем ки ҳамин мардум бедор шавад. бародар ин мардум хов нест, мардуми мо хов нест, мардуми мо хов нест, мардуми мо единствени. даже ман 100% боварӣ дорам ки ай соли айми таваллуди 95 болош мерафтагӣ ҳамаш ай ин кору бори чӣ кор мешавад дар давлат, чӣ гап мешавад. бародар нами ман ба номи аллоҳ ай синфи 10 будум ман уже медонистам ки фалон духтари мисол ҳами бозора гирифт, фалонаш навҷара гирифт, нав хусрбачаш иҷаша гирифт. ҳамсоягӣ мода ҳамсоя қишлоқмон туркмено қатъи ӯзбекҳо зиндагӣ мекунанд бародар. як та омад ай ҳаму авлодаи ҳами омадай намвора я намуд зулм мекунад, пешпеши дангал бовар мекунӣ коршон мефармад, пешпеши дангал. яъне ин чизе ки гуфта мешавад, як чизи дигар мегӯянд ки масалан ӯзбакҳо имрӯз аз сари қудратанд, дигар чизо ин гапҳо неста ки яъне ин режим ҳам ба сини ба ӯзбакҳо зулм мекунад, ҳам ба туркманҳо зулм мекунад, фарқ надорад. ҳар нафаре ки шаҳрванди тоҷикистон ба ӯ зулм мекунад. ҳамин хел аст? не мақсад чӣ хел бугум, вай одамай мисол намедонам ай кадом тарафи хештабори зан шай, хештабори худ шай, намедонам ай кадом тараф шай. ами
یک جا قربی قرغن یک جا نام میگیرن که هم خسر بچه هاش همونجا کجای همونجا من نمیدونم کلخوزآباد با فکرم نه همون کلخزآباد او همی یک همونجا هم یک دهه همونجا همش زندگی میکنن همون خیش تبارش همون خسر بچه هاشن که این همونجا ده چپایف ها نه چپایف رستایف اوه بله چپایف دام چپایف کلوش دگن تا چپ چپ میگردن اوه ای باور که در پسلت یک رئیس نوار از زدم میکنه در پسلت نی مدل ماشین میگرده باور میکنی برادر کوهستانی پسلت نی مدل لکسوس نمی نو برآمدگی میگرده خیلی یا همه به همه معلومه ای هم مثال انا درباره چی میگن که مثال مردم خواه ما هیچی باوری ندارم مردم ما همه برادر بدورای همه بدورای پروستا نمی همش همو مردم درم بدگی همه فکر میکنن برادر که اینمی فقط فکر شونده با اینمی نوتنجی میشوه با اینمی جنگ میشوه اصلا کلانترای ما خیلی وایوش که بدن او آدمای دل گرده داشتن وایو برادر میرفتن او میدان در مثال دروزی سه روزی هفتش خطی گشنه و تشنه مثال چخ میکردن او دود میزدن نعره میزدن مثال هم ایجا در لرزه میدرومد وایو برفتن نیمش مردن رفتن نیمی گشون گفت ختان درن زندان ده دیگه او خیلی دل گرده دار موندگی ممکن یا تنیم تا اوجه باوری بعد باوری در مردم ما باوری یک دیگری باوری نیست نمی ایش انا میول برادری از همدیگری در باوری نیست همین فکر نمیکنی که همین مشکل اساسی ما امروز همین باور نکردن همدیگره اوه با این مینه انا میرم ما گفتنیم برادر کوهستانی که همین رژیم با یک رسیدگی نه همین رژیم با مقصد رسیدگی که همین مردم به همدیگر باور نکنه همین خلاص مردم بله با یک دیگر باوری نکنه همین ما پیشروی ما فقط ما دمی دو چیزای همین برای که بگیم که یگان کار بشوه فقط یک دیگر در باوری کردن این همین برادر کوهستانی چند این همین خیلی کم تظاهرات شد مثال یک وقت دیاتون باشه برای بلیت فروشی بلیت‌ها را سمبولیت‌ها را منع کردن چیکار کردن برآمدن مثال آدما کم در تاجیکستان گپ زدن ای باور که پیش همو جای بلیت فروشی در چند آدم ایستادگی همونجا یک زنه گپ میزنه وس مرد گفته خپای با یک مرد میگرده سنی همو زن میگه که ای خالت دگجو بدی باور که موژیک بده سنی اما اپشکه میگرده میگه همین گپت برادر عزیز در پیش همین گپت یک خواهر قد صحبت کردیم میگه که یک زن تاجیک میگه که باوری دارم که همین زنکا میگه انقلاب میدن با این مردکا در تاجیکستان نمیشه چی بلوزه است این مردکا را که این ترسوشیدن من حیران هستم یعنی شاید که ما چیزی را ندیدیم یا همین چی سبب شده است که همین مردای ما اینقدر ترسو شدن از نگاه خودت یک برادر مثلا بخشش که من سال بارون میکنم فکر میکنم که همین نه توری ما پروستا نه برای چی ما گوش کردم که وقتی شما سوال میتی ما مثال فکر میکنم که دام سوال شما جواب دادم مقصد بتونم همین میگم که مقصد که دیدین سوینی ده همی برادر همی دیگه همی فقط یک دیگه این رنگ همی برادر این برادرای مثال بدخشان نه مثال چخیلی همی یک کس که گپ زد مردمی ما چخیلن برادر نم خیلی که یک تا گپ زد که ای بار مثال همه طرفه گپ نمیزنه که ها ایش خب کنه وایش همین تا مثال همونجا 50 کسای 100 کسای همه همو با نوبت هم تا گپ زنن که وقتی که همین لوبای آدم باشه بسته نگاه کنه یک کس گپ زده سا باشه میگه وایوش نگاه میکنه خپا او بس که وایوش اوجه گفتی همون چیو که ترک کردگیان میگه همو یا آدم هم بار میکنن میگیرن میبرن یا د سه تگاش ای باروش بار میکنن میبرن این دیگرو او وایا بردن تمام دیگه هم خب خاموش هم میروه این هم خیلی مقصد که وقت تا چنده که آدم بسیار شید یک دیگر همی ای پشتی ایش گپ زنه تا مردم ما انمی نمود گپ زنی یاد نگیره هیچ محل هیچی پیشروی نمیشه برادر
خیلی همین گپزنی که حوزی خود گفتی همین صحبت ها رو این ما در همینجا تشکیل کردیم که مردم ما همدیگر از سخن داده و گپ زده بتونه. یعنی مقصد هدف همین است که ما همین چیزا بیاموزیم برای مردم، به خاطر که در 30 سال استقلالیت ما یک برنامه ملت سازی نداشتیم، فقط رقص بازی رحمان و فقط نشان دادن که کارخانه باز کرد، نمیچی باز کرد، راه ساز کرد، در آخر هیچ چی نکرد. و یک چیز دیگه برادر من برات بگم که یک جوانی که در ناحیه طویلره دستگیرش کرده بودن به خاطری که ریش داشته است، ریشش قدر بلند هم نبوده است، در روز تویش بگاهی اومدن از خانهش گرفتن بردن زندانش کردن. در روز تویش به خاطر گفته است که همین ریش مچقه نشین. یعنی تو این درجه ای مردم، ای امنیتی، شما خود زن ندارین، فرزند ندارین، فرزندای شما توی معرکه نمیکنه، یک کسی شما توی معرکه میکنه هزارها نفر اشتراک میکنه، همین مردم هم بیچاره آخی میفرش که در روز تویش حداقل اومده است در روسیه 4-5 سال کار کرده است، عذاب و اذیت کشیده است، امروز شما در روز تویش میبینید محکمش میکنین به خاطر کم اگر ریش داره. عیب است به خدا، عیب است. نه برادر، ولی میگن که مثال در بخشش در پیش گفتم، ولی میگن که مثال نه تاجیکستان 99% مسلمانای ما دامیش вообще یگان چی باوری ندارم برادر که اوجه پشتی ممکن که 50 در 50 شده حساب باشه برادر، برای اینکه اوجه مقصد اینا نمی همین چیزای نه نمی یک چیزای دمی یوروپایی کی میگن چی میگن، همین یک چیزای بدینی را همین اینم خیلی فوش کرده سودان، این نمی بالا مردم ظلم تو ایرا نکن و یا نکن، تو باید این خیلی کنی، تو باید یوبکا پوشی، تو باید کافکا پوشی بگردی. این اوجه آخی نمی بین و هم لوبای چین در کلیپ شونده و وایش آرتیسوش ایش اوجه همین گنده پس اومده گه، همین دین اوجه وحشه پس اومده سوده. همین تا روز باروز اوجه ایوس وای نو عجوج و ماجوج هم اوجه حمله کرده اومده استن، اوجه وای ساخته استن، ایرا ساخته استن، همین تا اگر همین مردم هم خیخاب کنه همو اویگورو میشیم دیگه برادر، دیگه چی میشیم هیچ دیگه همین خواهم. خب واقعا جای ننگ است که امروز جوانای ما با یک آرزو اینقدر مهنت میکنن، اینقدر دشنام دیگه ملت ها رو میشنون، باز میان در کشور خود در روز تویش و در روز خرسندیش اونا رو دستگیر میکنن. تشکر زیاد دوستی عزیز، اگر شما در اینجا باشین باز دیگه نفرایی که داخل شدن در اینجا صحبت شما بتیم که ناعدالتی نشوه. خوب بله برادر کوهستانی سلامت باشه، در کارات و موفقیت برادر. خیلی گفتی همون چی بگیم دیگه با پیش، خیلی مردم خاموش نباشه، مردم باید مثال همین دو راه یک دیگر قطعی مثال اتفاق شدن در کار، مثلا چی میگن میرم وابشیم شاید پشت یک دیگر گپ زدن یاد گرفتن در کار، مثال نمیقدر تمام دیگه یگان روی گشت نیست. تشکر زیاد دوستی عزیز، باز هم تمام شما را بینندگان عزیز به برنامه سوگند به قلم که دهمین برنامه ما هست خوش آمدید میگوییم. این برنامه آخرین برنامه ما در سال 2021 خواهد بود و انشالله کوشش میکنیم که در سال 2022 بعضی برنامه‌های دیگر را پیشنهاد کنیم. یک برنامه دیگر دارم که انشالله برای شما پیشنهاد میکنم و خواهش میکنم از شما که شما طرفداری بکنین. در روزهای نزدیک نوار چاپ میشود در کانال منوچهر کوهستانی و باز هم کوشش میکنیم که اودیتور خود بیشتر بکنیم. بعضی پلان ها و برنامه ها داریم، انشالله به امر از خدا 2022 او کار رو آغاز میکنیم و بیشتر کوشش میکنیم که در همین راه خود صادق باشیم و هر نفری که طرفداری میکنه من، هر نفری که کوشش میکنه باز پخش میکنه نواره و لایک میگذارین، خداوند همه شما رو نگهدار باشه. خدا خودش میدونه و خدا شاهد است که مقصد من تنها ملت است، چون که ملت ما امروز نیاز به ما و شما داره. دوستای عزیز باز هم باز پخش بکنین، لایک بگذارین تا اینکه بیشتر مردم بتوانند ما را گوش کنن. برادر عزیز فروخ بفرمایید دوستی عزیز. خوب برادر جمشید بفرمایید. برادر مسچو بفرمایید.
برادر مسشا خوب در نفری که در استودیو هستین خوب انتظار باشین. یک نفر در واتساپ زنگ زده بود، ما زنگ او برادر قبول کنیم. برادر قدبرین بفرمایین. بفرمایید، من شما را گوش دارم دوستی عزیز. مسچاخ شما خواهش کردین که التماس قبول کنین، من شما را قبول کردم. بفرمایید گپ بزنین، گوش کنیم. جمشید برادر بفرمایین. خب دوستای عزیز، صدای ما خوب ماده شده است یا که در استودیو نمیشنون ما را؟ دوستای خوب، دوستای عزیز، نفرایی که در استودیو هستین آماده بشین با صحبت کنی. شما میتونید اینجا صحبت کنید. یک نفر با شماره خودش آمادگی دوستی عزیز بفرمایید گپ بزنین. الو. بفرمایید دوستی عزیز، شما را گوش داریم. سلام علیکم. و علیکم السلام. امیدوار هستیم خوبه. تشکر زیاد دوستی عزیز، شما انشالله که خوب باشین. الحمدلله، خداوند ذهن تا تیز بگردونه و سر بلند به دولت تاجیکستان برسیم. آمین آمین. و ایره خواهش دارم که خداوند استاد مرحله قوت و شهید چیزگه جاش جنت کنه، در جنت الله باشه. او را بسیار گوش میکنم. ایده از همون وقت برآمدش همون وقت 2014 بود برآمد سرکار که من گوش میکنم. اول این چی بود؟ زیلا. هزار رحمت. منم دوجا برآمد میکردم، منم گوش میکردم اینو که زیاد نفر دوجا میشناسم. همین نمره تلفن دادم همینجا مونده، نمره خدان که با نگوی که بعدی برنامه سوگم به قلم غمت دادن. علاو دلیل چی کزد؟ بگی اگون چیزی گپ نویس در نمره شمارت. خب به خاطری که برادری عزیز باز یکون گپ نشوه، شما برادری عزیز میتونین که در واتساپ زنگ بزنین و در استودیو باز یک بار دیگه من برای شما او برادری که با شمارش فرومد متاسفانه خواستیم بگویم که دوستای عزیز اینه من در لینک برنامه را گذاشتم. بله خوب، در استودیو داخل شدن بگیرین. همه ما و شما معلوم است دوستای عزیز که 2021 یک سال ناموفق برای رحمانوف و حکومتش بود. در سال 2021 یگان کارآمد یگان کار رحمانوف با حکومتش نکرد که آنها بفخرند. بغیر از اینکه باز هم دزدی آنها زیاد شد و عائله آنها کلانتر شد و شده ایستاده است. امروز خبرها میرسد که اکثر دولتدارا و حکومتدارایی که در حکومت کار میکنن کوشش دارن که در خارجه و در دیگر جاها بیان سرمایه گذاری بکنن. خودشان ما را دعوت میکنن، مردم را دعوت میکنن که بیاین در تاجیکستان سرمایه گذاری بکنین، اما خودشان میدونن که اگر در تاجیکستان سرمایه گذاری بکنی میبرن زندان میکنن. برای همه ما و شما امروز معلوم است، برای تک تک ما و شما امروز معلوم است که پایه این حکومت میلنگه، پای این حکومت میلنگه و روزای نزدیک انشالله روزی میشود که روزای نزدیک میشود که این چیزا را شما با دو چشم سر ببینین و ما و شما هیچ دیده ایستادیم.
و برنامه‌های ما عقیده و فرهنگی تاجیکی دارن و هیچ وقت مردم به دیگه عقیده ها دعوت کردگی نیستیم و مقصد ما را مردم دعوت کردن به تاجیکیت است. برادرایی که در فیسبوک تماشا دارین لایک بگذارین، بازپخش بکنین در صفحه منوچهر کوهستانی، در اونجا هم میتوانیم که از این بعد نوارا را تماشا کنیم، چون که اکثر مردم از من سوال کرده بودن که برادر عزیز میخوایم که در فیسبوک ببینیم، بعضی وقتا در یوتیوب نمیتونن تماشا بکنن، اینترنت زیاد در کار داره. و چون که ما با شما در اول گفتم که ما درباره ژئوپلیتیک هم کمی صحبت میکنیم. ژئوپلیتیک حاضر دوستای عزیز در حالتی هست که جنگ روبرویی، یعنی ما در ژئوپلیتیک داشتیم در سیاست جهانی که مثلا روسیه با دیگر ابرقدرت ها در جنگ سرد بود و امروز می شود گفت که جنگ سرد تمام شده است و جنگ نوین آغاز شده است که روبرو است. و چون که شما در اخبارها و در دیگر جایها می بینید که روسیه کوشش داره که اوکراین را مجبور بکنه که به ناتو داخل نشود. شاید که از شما سوال در اینجا پیش بیاید که چرا که روسیه نمیخواهد که اوکراین به ناتو نزدیک شود. روسیه از اینه که بسیار از همسایه‌هاش، مثلا لیتوا و لاتویا و اینها که پیشوی در شوروی بودن، اینها وقتی که اروپا شدن به ناتو داخل شدن، این یک تهدید برای خود دید. اما واقعا من فکر نکنم که اروپا یک تهدید برای روسیه باشه. روسیه خودش کوشش میکنه که یک قدرتی که از دستش رفته است باز دوباره او قدرت به دست بیاره و با ترس باز هم خودش قدرت جهانی اعلام بکنه. اما برای همه ما و شما معلوم است که امروز قدرت جهانی اون قدرت میشه گفت، اون دولت، اون حکومت میشه گفت که اون اقتصادی خوب داشته باشه، که ما و شما میبینیم که روسیه اقتصادی خوب نداره، بله تجهیزات جنگیش زیاده، اتمی بمب داره و از همین طریق میخواد که دیگر کشورها را مجبور بکنه که گپ روسیه را بگیرن. اما من فکر میکنم که روسیه را در جاش میشنونن، روسیه را میگن که قرار بگیر یا که یگان مصلحت میکنن. اما دوستایی که در اینجا شما حضور دارین، در حالتی که در روسیه حمله کنه به اوکراین چی انتظار است؟ من فکر میکنم که حمله روسیه یک خطای استراتژی خواهد بود. اگر حمله کنه به اوکراین یک خطای استراتژی خواهد بود که این خطا میتوند که از برای پاش خوردن روسیه کلان که بچنینی که ما و شما با زیاده از 15-20 ریسپوبلیکا میشناسیمش آغاز بکنه. و این هم سیاستمداران میگن که اگر که روسیه او هدفی که در پیش داره بترساند دیگر کشورها را مجبور بکنه که گپی او را گوش بکنن و اگر دیگر قدرت ها نتونستن با هم بیان با هم صحبت بکنن، یک پیشنهاد هم دیگر را قبول بکنن، میگن تا 60% میتوان گفت که روسیه به اوکراین حمله میکنه. اما شما تماشابینان عزیزی که شاید در اینجا باشین، سیاست جهانی را بفهمین و فکر عقیده خود داشته باشین، میتونین در اینجا داخل بشین که ما درباره سیاست جهانی صحبت بکنیم. بله اروپا را من خودم در اروپا زندگی میکنم دوستای عزیز، هر روز در همین باره صحبت میروه که آیا روسیه به اوکراین حمله میکنه یا نه. چون که شما میدونین کمی درباره قدرت ها صحبت بکنیم. نه چه قدرت ها تقسیم شدگن. مثلا روسیه طرفدار داره ایران، در کشورها در مابین کشورهای عربی اسرائیل طرفدار امریکا است و او همون نقطه و جای امریکا است. اگر که امریکا بخواه که یک کاری بکنه به دست اسرائیل میکنه. چرا؟ چون که در خود همون کشورهای عربی که یگانه مثلا اسرائیل در مابین هم قرار داره، یگانه اسرائیل اتمی بمب داره، همین خود شما میدونین. و این تهدیداتی که اسرائیل به ایران کرد که میخواهد به ایران حمله بکنه، فکر میکنم که این هم از همون بازی های، یعنی در دیگه برنامه ها گفته بودیم که شاید حمله بشه و حمله صورت بگیره، اما من فکر میکنم که این
باز هم از اون بازی هایی که 2007 میرفتن که این امروز امریکا با ایران حمله میکنه، این فردا حمله میکنه، این هم از همون بازی ها هستند. اما درباره روسیه، آیا روسیه با اوکراین حمله میکنه نمیکنه، من 50 باوری دارم که، یعنی 50% باوری دارم که روسیه حمله میکنه، 50% نه. چرا که 50% باوری دارم؟ چون که روسیه بعض وقتها میخواد که قوت خود نشون بده. دیگه بغیر از اوکراین دیگه کشورهای همسایه نموندن که با او حمله نکرده باشه. به همون خاطر شاید این حمله صورت بگیره. در حالت صورت گرفتن این حمله، مهاجران و نفرانی که تاجیکایی که در روسیه زندگی میکنند با اونها چی انتظار داره، چی پیامد داره؟ نفرایی که در روسیه زندگی میکنین، نفرایی که در روسیه کار و بار دارین، اگر که روسیه با اوکراین حمله کرد، قرب روبل میفراید در پایون. بیشتر کوشش بکنین که یورو بخرین، دلار بخرین. اگر که سومی مثلا که در حال حاضر که قرب روبل خوب است، میتونه که در این چند ماه همین چیزا عوض بشه. این چیزا میتونن عوض بشن. با چی خاطر دوستای عزیز؟ اول سانکسیاهایی که اروپا و امریکا آماده کردن بر ضد روسیه، اول این سانکسیاها میتونن که قرب روبل ببرن پایون. ما و شما دیدیم که 2013 وقتی که روسیه کریم گرفت، وقتی که روسیه اجازت داد که در دیگر مناطق اوکراین جنگ باشه، دولت‌های اروپایی و امریکا روسیه را سانکسیا کردند. و ما و شما یاد داریم که یک یورو بود 40-45 روبل شد 80-75. و این حمله ای که امروز روسیه به گفته‌هایی که تیوری دیده ایستاده است که میخواهد حمله بکنه، شما با فکرم دیدین که ژیرینوفسکی گفت که ما باید شب سال نو با اوکراین حمله بکنیم. اما اگر که شما دیده باشین، اکثر گپ‌هایی که همین ژیرینوفسکی میزنه همین چیزا را عملی میکنه روسیه. اکثر گپایی که همین ژیرینوفسکی میگه، این روسیه همین کارا رو عملی میکنه. و دیگر سیاستمدارای روسیه هم گفته ایستن که باید با اوکراین حمله بکنن. اما شاید که این سوال هم پیش بیاید که شما بپرسین دوستی عزیز، در حالت حمله اوکراین چه کار میکنه؟ آیا اوکراین میتونه که بر ضد روسیه جنگ کنه؟ من فکر میکنم که با او آسانی که روسیه باور داره که اوکراین را میگیره، با او آسانی نمیتونه اوکراین را گرفته. اول، در این جنگ بمب اتمی استفاده برده نمیشود. دوم، اگر که روسیه واقعا این دسیسه را و این حمله را آماده کرده باشد بر ضد اوکراین و کارگرهای امنیتی اوکراین، مردمی که در داخل هستند، شاید روسیه در داخل اوکراین تیار کرده باشه برای حمله، چون که وقتی که یک ابرقدرت حمله میکنه به دیگر کشورها، در او حالت او در داخل همون کشور آدمای خودش تیار میکنه که او آدما برای او کمک بکنن. اگر که روسیه واقعا تونسته باشه که نفرای خود در داخل اوکراین بغیر از دونیتسک و بغیر از دیگر او جاهایی که خود روسیه هست، مثلا عسکرای روسیه هستن، بغیر از اونها اگر در خارکوف و در دیگر جا، در کیف، در اینجاها اگر آماده کرده باشه مردم روسیه، در این حالت میتونه روسیه که جنگ به زودی ببره، پیروز شوه. اما من فکر میکنم که به این زودی که ژیرینوفسکی گفت که ما در 4-5 ساعت اوکراین را غصب میکنیم، نمیتونه این کار کرده. اگر که رژیم از داخل بگیم که پاش نخره. یکم، شما یاد دارین که وقتی که همین سرخها، همین شوروی وقتی که حمله کرد به امارات بخارا، در اون وقت پیش از حمله کردن اونها نفرای خود خریدگی بودن در داخل امارات بخارا که تجهیزات جنگی دیگه نداشتن، یعنی آماده به جنگ نبودن. اینها را میگفتن که نه، ما به شما حمله نمیکنیم، ما این کارا نمیکنیم. اما کار همین خیلی شد که اینها حمله کردن به بخارا و بخارا را هم ضبط کردن با کشتن هزارها نفر. و چنین سناریو را میتونه که در اوکراین در حالت در یک وقت کوتاه بگیم که اوکراین پاش بخوره و روسیه اوکراین را در دست بگیره. اما بیاین چقدر بریم نه در این گپ، در این موضوع. دوستای عزیز، اول اینکه روسیه به غصب کردن کریم و دیگر مناطق اوکراین یگان فایده دیدگی نیست، چون که من در پیشتر گفتم قرب روبل پایین رفت. اصلا روبل
دیگر قربش گم کرد، چون که سانکسیاش کردن. و در همین حالتی که اگر که روسیه، چقدرتر گفتم نه در این موضوع گپ زنیم، اگر که روسیه حمله کرد به اوکراین، چطور میتونه که دولت کلون همسایه‌اش به دست خود بگیره؟ یعنی در اوج مردم باید پنسیا بتی، در اوج باید مردم ماهانه بتی، معاش بتی. یعنی این برای روسیه یک خطر کلان میشود و از اون جمله برای مهاجرینی که در روسیه هستند، برای اونها هم خیلی سخت خواهد شد، چون که وقتی که اقتصاد روسیه پاش بخوره، وقتی که اقتصاد روسیه ضعیف شود، در اون حالت مردم ما هم به یک حالت تنگ میایم. به همون خاطر من اکثرا وقتی که چند سال پیش دوستای عزیز درباره افغانستان صحبت کرده بودم، درباره طالبان، من گفتم که طالبان سر قدرت میان، دولت حکمران میشوند. چرا؟ چون که معلوم بود که امریکا 20 سال نمیسته در اوج 25 سال و 30 سال در اوج جنگ بکنه، ریسورسش تمام شده است، جنگ هم دیگه نمیخواد بکنه و با آسانی گرفتن حکومت. نه، طالبان مبارزه بردن اما گرفتن حکومت در دستی طالبان دادن. به همون خاطر بخشش برادر عزیز، به همون خاطر ما میتونیم که این سیناری را انتظار باشیم که روسیه به اوکراین حمله میکنه و این کار شدنی هست، چون که به گروزیا حمله کرد. اما باز یک سوالیگه در اینجا پیش میاد، آیا این حمله ای که روسیه به اوکراین میکنه کوتاه مدت خواهد بود یا مثلا یک ده حمله میکنه، یک ده راکت پرتاب میکنن، به همین قطعی کارشو تمام میشه؟ من فکر نکنم که با 2-3 راکت پرتافتن کار در اینجا به انجام برسه، به خاطری که زیاده از 5-6 سال میشه و 7 سال زیاد میشه که در داخل اوکراین جنگ است و این جنگ هم بگیم که از همون سپاراتیست هایی که جنگ میکنن بر ضد اوکراین از طرف روسیه طرفداری کرده میشن. شاید که روسیه در حالت حمله راستا حمله نکنه و همون نفرایی که خودش در داخل اوکراین داره با اونها باز بیشتر تجهیزات بده و اونها باز جنگ سخت‌تر بکنن در اوکراین. به همون خاطر و یک چیز دیگر را نیز باید اینجا بگم، در این برنامه که شما همه تو در همینجا هستین، اکثر مردم برای من میپرسن که برادر عزیز در همین حالت حاضره که نامعلوم است که در جهان چی گپ میشه و چیکار باید کرد، به کدام دولت ها باید رجوع کرد. دوستای عزیز، اولین پیشنهاد من این است که ما باید وطن ما بسازیم. هر مرد، هر انسان در دولت و وطن خود میتونه سربلند باشه و راه دیگرش همین است که ما رجوع بیاریم به دیگر کشورها، کوشش بکنیم که مردم ما بیشتر به دیگر کشورها بروند، در دیگر کشورها در اونجا بیاموزن، فرزندای خود بیاموزن که ما بتونیم که در همه دولت‌های دنیا نفرانی برنامه ساز، برنامه فهم داشته باشیم. باز یک چیز دیگه برای جوانان گفته بودم، میخوام بگم در 20 سال آینده اکثر کارها در جهان با کامپیوتر میشوند. یک عالم جهانی میگه که وقتی که شما فکری خودتون میکنین، میخواین یک سوال بپرسین، در دیوار شما یک اکران میوره، شما در همون اکران صحبت میکنین. این چی معنا داره؟ این سیستم ها به کارگر نیاز دارن. امروز نفرانی که مثلا دانشجو دارین، فرزنداتو میخواین که بیاموزن، کوشش کنین که اینفرماتیک بشن، کوشش کنین که در آیتی بخونن. حاضی کورس های هستن مثلا که پولاکی هستن، یک آغاز بکنن که در همین سیستم اگر که ما موفق باشیم، تاجیکستان میتونه که بهترین جای برای همین افرادی که میخوان در همین آیتی سیستم کار بکنن باشه. اول بله ما اینترنت خوب نداریم در تاجیکستان که جوانای ما را اکثرا شکست میده و پیشرفت کردن نمیتونن. اگر اینترنت طرف بدی خدم داشته باشه، طرف نیکی هم داره. یعنی طرف خوبیش همیه که مردم میتونن که در داخل خانه نشسته پل زندگی خود کار بکنن اگر که در آیتی کار بکنن. تنها در یک کشور آلمان زیاده از 1 میلیون نفر فقط در سیستم آیتی در کاره. 1 میلیون نفر، همون نفرایی که مثلا درباره کار و این چیزا میپرسین، این سیستم را سخت بقپین، حتما که میتوانین موفق باشین و میتوانین پول خوب به دست بیارین. بله وقتی که ما درباره ملت صحبت میکنیم، برنامه ها درباره این پیشنهاد است که ما وقتی که ملت از گرسنگی بورایه، حتما او فکرش در کار میدرایه. مقصد همین رژیم همیه که مردم ما از گرسنگی نبوره، چون وقتی که نفر دیگه میفهمه که
از گرسنگی نمیترسه، خوردنی داره، باز میخواه که حقوق طلب بکنه. خوب در اینجا برادرای ما در استودیو هستن که داخل میشوند، صحبت نمیکنن. با همون خاطر این صحبت بود درباره سیاست جهانی و در چه حالت قرار دارد امروز روسیه، چون که اکثر مردم ما در یعنی جوانهایی که به بلوغت رسیدن و کار بار زندگی را خود میبرن اکثرش در روسیه هستند و تامین اویله هم از روسیه صورت میگیره. به همون خاطر باز هم میگم که اگر که شرایط خریدن یورو داشته باشین، یورو بخرین در حالت حاضره و دلار، این پلان میتونن که مستحکم باشن. چون که شما دیدین چند وقت پیش از انتخابات در آلمان قرب یورو کمک پس رفت، پایین شد. چرا؟ چون که در اینجا انتخابات بود، نامعلوم بود که اینا چطور حکومت تشکیل میکنن و کدام حزب در اینجا رهبری میکنن و چی برنامه دارن. این را باید فراموش نکرد که آلمان هم قریب 4مین اقتصاد جهان است. یعنی آلمانی ها با جنگ نتونستن تمام دنیا را بگیرن، اما با اقتصاد توانستن. به همون خاطر گم کردن قرب یورو در وقت کوتاه دوباره به دست گرفت و باز هم در همون جای خود آمد ایستاد. اما اگر که روبل مثلا اگر ما شما ببینیم 5-6 سال پیش که 7 سال پیش 45 بود، 70 شد 80 شد، دیگه از همون 80 و 75 پایان نخنبید. اگر که 1000 که اقتصاد روسیه را بالا بروه، تا زمانی که اینها یعنی مثل که بلاروسیا کرد ای هزار صفرش گرفتن کمش کردن، خوب این خیلی میتونن بکنن که باز قرب پولش و کم اگر بالا برن، اما این یگون فایده ای نمیتونه بکنه. هر چند که مثلا چاپ پول زیادتر شد، همون قدر اسعار ملی قدرش از دست میته. خوب دوستای عزیز، برادر تبربک بفرمایید. دوستی عزیز همون کامera تا خاموش کنین. این همه جای گیوپولیتیکا در دست خطوای بیا. بسم الله بفرمایید برادر تبربک. سلام علیکم. بسیار و علیکم السلام که با خودت برادر منوچهر هم صحبت شدم. خیلی موضوع شما معلوم که حکومت ما از روز اولی که آدمای بر فرهنگ، آدمای دانشمند همه هم اثر دولت بردن. برای اینا آدم دانشمند یک چیویم یک خطر است. بله. و فکر شخصی من همینه. مثلا من نه کرامت شریفوف میشناسم، نه من اون آخران برزه 9 سالش دادن چی نام داشت میزد امان او برادری که ویم نمیشناختم. یکی کمی بعضا صحبت های اویا را گوش میکردم. آدم هایی که نسبتا به یک سطح معین یک آبرو در بین مردم و مهاجران داشتن. همه وقت آدمی که یگون آبرو دارد برای حکومت دارای ما یک خطر است. اینا همین کار اساسشان باید کدام تاجیک آزاد فکر، سالم فکر، دانشمند همون از سطح دولتی از همه جا دور کردن است. این فکر شخصی من، ممکن من خطا کنم، یکی در همین تجربم، در همین دید من همون خیلی هست. اگر یگون مثال فکر شما با یگون چی علاوه کردن یا یگون چی نادرستی باشد گپ زنید که من میخوام مثلا یک فکر شما را فهمم، فکر مردم کمی گوش کردم. این آینده دولتی که دانشمند آدمای پیشرفت ندارد و دولت آینده ندارد. برای من به فکر من اگر دولت دارای ما آدمای پیشرفته میبودن، آدمای دانشمند میبودن، مثلا شما برای مودین کبیری، محمد اقبال، برادرای 24 اینا را میبوست که در همون نزد خداشون دارن، از دانش و از رفتار و از فهمی شما استفاده برن، نه اینکه دور کنن. این چرا حکومت از همین چیزا بسیار کمبودی کلی حکومت دارای ما هست. خیلی حکومت دارای ما همینقدر سطح دارن و یا اگر مثلا خودتون کشید دیگر هیچ کار کردن نمیتونن، برای اینکه
مثلا همون از بین بروه کاسه را آب ریزید پر شد لبریز می شود. این همون چیزی که همون یک کاسه که اونجا پر شده رفتگیان دیگه آب نمیگیره، اونجا داشت نمیگیره، آب رفته هم میگیره. برای همون اینو بد میبینن آدمای دانشمند و آدمای سطح بلند رو. تشکر دوستی عزیز. گفتم که خوب شما گپای منم چیه؟ بله بله دوستی عزیز، شما صدای من دارین؟ صدای شما نیست. نمیفهم. صدای شما را دارم. فکر میکنم که دیگران هم صدای من دارن. صدای شما نیست. صدای من هست. دوستای عزیز کو بنویسین در چت که صدای من هست یا نه. منوچهر صدای شما نامستوده. خوبی برادر تبربک صدای من هست، صدای شما نیست. نمیدونم من شما رو نمیشنوم. نمیدونم سببش چی باشد، من شما رو نمیشنوم. برای من بسیار وقت میخواستم که واتساپ خطی برایم، واتساپ خطی هم صحبت شوم. شما واتساپ خطی زنگ بزنین. اگه واتساپ خطی زنگ بزنین. خوب مسچو بفرمایین. برادر مسچو التماس قبول کنین. گفتین زیاده از 1 ساعت چه همینجا هستین. 10 بار از شما خواهش دارم صحبت کنین، یا صحبت کنیم یا از استودیو ما شما رو بیرون کنم. برادر سلمان بفرمایین. سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. موضوعتون درباره چی هست؟ شما چند دقیقه شید ما را گوش دارین؟ من حاضر اومدم. حاضر اومدین. خوش آمدین. سلامت باشید. خب موضوع ما در اینجا زیاده از 3 موضوع داریم. اگر همه این موضوع را با یک بار دیگه اگر نقل کنم خب وقت زیاد میگذره. موضوع اولی ما در موضوعی که حاضر برای ما خیلی مهم است، کاری که حاضر گذشت دیپورت کردن چهارشنبه و به تاجیکستان، و دوم درباره زندان کردن جوانان ناحیه طویلدره به جرم سلفیه و اخوانی، و موضوع سوم ما درباره بگیم که ژئوپلیتیک بود، درباره سیاست جهانی. بعضی از نفرات در کامنت ها نوشتن، دوستایی که در کامنت نوشتن که ما روسیه با ما چی دخل داره. دوستای عزیز همین را متاسفانه بگم که روسیه بسیار دخل داره در ما، و در حالت حمله روسیه به اوکراین برای مردم تاجیک خیلی سخت خواهد گذشت، چون که قرب روبل خیلی پایین میره و خیلی از دست میتقرب شد. به همون خاطر این چیزا را بی اهمیتی کردن در کار نیست، آماده کردن در کار. یک چیزی مهمه که مردم ما به نظر نمیگیره اما باید به نظر بگیره، همینه که ما سیاست جهانی را به نظر نمیگیریم. بعد یکی میفهمیم که خرب پل فلانی از بین رفت. تمام. یاد داشته باشین من یک همسایه داشتیم در وقتی که همین پلی روسیه که داشتیم روبلش میگفتن ایواز شد به سامانی، او بیچاره از هیچ خبر نداشت. زیاده از 40-50 هزار دلارش از بین رفت. قریب 1 ماه بیمار خواب به دلش قریب بزنه. به همون خاطر از این چیزا با خبر شدن خیلی مهم است و ما در این باره صحبت میکنیم. دوستی عزیز در چی باره دلت میخواد صحبت کنی؟ اگر هر برنامه مثلا صحبتی که برای خود جالب تره میتونی صحبت کنی. ما در همون باره چهارشنبه ما گفتنیم که وای فکرم در پیجه برآمد کرده برای همین دیپورت کرده البته در تاجیکستان رو دستگیر کرده. این مسئله همین خطای حاضر پول نی همین تاجیکستان رو خریده است. کسی آواز بلند میکنه مبلغ گذاری میکنه، اونها رو تمام میشه دنیا میارم محبت میکنن، اون دست نبود میکنن. همین تشکر. همین گپ داشتین دوستی عزیز. ما همین فکر ما روزیه یا نه؟ بله بله وقتی که ما درباره چند سال پیش درباره چهارشنبه صحبت کرده بودیم، خب چی گپای گذشت نگذشت. امروز بیچاره مظلومه. ما هر کسی که مظلوم است هیچ وقت بازی او گپ نمیزنیم و نمیخوایم که او را
بگیم که ناراحت بسازیم، چون که وقتی که انسان مظلوم میشه در دست ظالم قرار میگیره دیگه او دستاش بسته هستن و امروز ما باید مظلومیت او برادر قبول بکنیم. بله فکر میکنم که چین نارضایی از این حکومت کرد و همین سبب شد که اونا یک گناهی که در روسیه کرد خوب همین گناه استفاده برن و او را دیپورت کنن به تاجیکستان که حکومت زندانش کنه. اما امید داریم که انشالله آزادش کنن، اما باوری نیست که آزادش کنن. من در باره مبلغ گذاری چین مثال مبلغ گذاری میکنه در هم مخالفان، یعنی کی مبلغ گذاری میکنه؟ چین. همین خطایی که همین در مخالفین یا در حکومت؟ در حکومت مبلغ میده که مخالفان هر کجا بگیر بیار. دوستی عزیز، چین همیشه حکومت تاجیکستان را کمک کرده است و کمک وقتی که یک زمینی که مثل یک کشور است، یک زمینی کلانی که در اوج یک کشور می شود ساخت، همین کشورهای اروپایی همین میده میده هن، اما در همون زمینی که رحمانوف به چین داد در همون زمین میشه که یک دولت بسازی. وقتی که یک زمینی بزرگ برای تو میتن بعد کمک نمیکنه. امروز پارلمان تاجیکستان چین درست کرد. امروز چین با تمام قدرت رحمانوف طرفداری کرده است. از گپ درست است، سرمایه گذاری میکنه. باز یک سوال داشتم دوستی عزیز. چیکار کنیم اصلا؟ چیکار باید کردن در پرده همین ظلم خلاص کنیم؟ بیدار کردن ملت. بعضی از برادر گفتن که ملت بیدار است. اگر که بیدار باشن ملت به ناموس آوردن. هر یک تک تک ما و شما باید بفهمیم که اگر با همین حرکت آینده ما شروع شود، با همین حرکت سال 2022 ما شروع شود، با همین سطح کشور ما از سال 2022 و 2023 هم خیلی دوام بخوره، هیچ کار کردن نمیشه. اما در حالت حاضره ما باید مردم به همین مقصد بیاریم برسونیم که دوستای عزیز ما یگانه راه داریم برای پیشبرد کشور همین است که حکومت از بین بره و مردم یک پارلمان در اون کشور باشه که او بتونه یک حکومت خوبی تشکیل کنه. سلامت باشی، رحمت برای برنامه‌هاتون. من خارج نمیشم. تشکر دوستی عزیز، خدا نگهدار تو باشه. خوب در اینجا برادر مسچا دفعه آخر تا دفعه را دیگه محکمت می‌بینیم اگر گپ نزنی. بفرمایید برادر از مسچا. برادر قطب‌الدین بفرمایید گپ زنید. خب من این نفر را از استودیو بیرون کنم که غم مونتن در هفته برنامه. برادر تبربک شما میتونین که در واتساپ زنگ بزنید. دوستای عزیز شما شماره واتساپ دارین، در واتساپ هم میتونین گپ بزنین. من کمی کامنتاری های شما رو میخوام بخونم. در شاید که سوال‌های در اینجا یک برادر نوشته که کلانتر ما رو نمیفهمیدم کدام کلانتر باشه. سعید گنسش میگفته بیستن در روسیه پاسپورت روسی داشته است و گرفتن دیپورتش کردن. برادرای عزیز اگر یگان نفر اطلاع بیشتری در این باره داشته باشه میتونین که در کامنتاری باز بنویسین که اون نفر کی بوده است و به خاطر چی روسیه پاسپورت روسیش گرفته است دیپورتش کرده است. خب باز هم یک بارگاه دوستای عزیز من همون خوب دوستای عزیز چنانه که شما دیدین این دهمین برنامه سوگند به قلم را دوستایی که در اینجا ابونه نیستین ابونه بشین، لایک بگذارین، باز پخش بکنین که ما بتوانیم بیشتر با مردم صحبت داشته باشیم، بیشتر کلمه حق برای مردم برسونیم. از همه مهمتر
بیاموزیم با هم دیگر صحبت کردن، بیاموزیم با هم دیگر فهمی را. و یک چیز دیگر که خیلی باید که تاکید کنم در این باره همین است که امروز با تمام کوشش حکومت کوشش داره که جوانای ما را زندان بکنه و یک چیز دیگرش همین است که از یک ناحیه دستگیر میکنن به یک ناحیه دیگر میبرن. مقصدش راستی نفهمیدیم، در برنامه دیگه مقصدش ان شاء الله میگم برات اگر که فهمیدیم. بله برادر عزیز فرمایید. سلام علیکم با یک بار دیگه. و علیکم السلام. عموما من چه فکری خودم گفتم انا در خوزستان کثافت یعنی رهبریتی دولت‌دارای ما در همین است که آدمای دانشمند، آدمای فهمش کلانی هم سیاسی و هم اقتصادی دارن از سطح دولت حرکت میکنن دور شدن، یا که اگر باشن هم ممکن هست آدمای دانشمند. من میدونم که منم در همون یک سطح معین گویم کار میکردم، بسیار شناسا دارم که ولی در همون حکومت کار میکنن، بسیار دانشمندن، یکی باید نمیمونن کار کردن، برای اون که همین گویم سیستم دولتداری ما یک سیستم اویلوی، یک سیستمی که بغیر از یک شخص دیگر هیچ کی نمیتونه که فکر و روش و دانش خودش در سطح دولتی توی کار فرماید. انا کثافت اساسی حکومتدارای ما در همین است. از روی همین سیاست نادرستشون هم تو کردن که دولت ما یک دولتی قفازده شد در نه اینکه در آسیا، نه اینکه در دولت‌های اتحاد شوروی سابق، دولت‌های اتحاد شوروی، بلکه در ما از بسیار دولت‌های قریب آفریقایی قفازده رفتگی. سطح زندگی در سوزیستان باور کنید که این گپ این افسانه نیست، به نهایت پست است، به نهایت پست است. همون کموتون در همون مرکز در دوشنبه، مثلا در خوجند، در دیگه جای تاجیکستان میروید، من شما یاشترید، من آدمای سالای 60 در یادم هست، از سالای 60 حفاظت‌تر است. فهمیدید؟ که سال 60 حساب کنید قریب 60 سال پیش، 62 سال پیش. بله. برای همون منوچهر وقتی که در دولتی که دانشمند، انا کارچلان، آدمی پیشرفته، آدمی که هر روز این یک عصر 21، یک عصر انفرماتیا، یک عصری که هر روز باید یک چیز نو، باید یک چیز نو خوانن، آموزن، هوایت در زندگی تطبیق کنن. بعد پیشرویت وقتی که آدم خودش آدمی اصلی 18 هست و چی میکنه در عصر 21. بله بله بله. بعد یک سوال دیگر میخواستم از شما بپرسم که در روسیه هستین، همین شرایط امروزی که در روسیه هست، ما درباره سیاست جهانی گپ زدیم، اکثری بعض نفران نوشتن که ما با روسیه چیکار داریم، اکثر جوانایی که کار کرده میتونه از ما در روسیه هستن و فکر شما همین حالت حمله، اگر حمله شود روسیه به اوکراین، مهاجر ما را چه انتظاره؟ من اولش یکون حمله نمیشود، این همش گپ است، برای اینکه برای روسیه این یک مشکل جدی دیگر است، نه؟ بله سلام علیکم، فرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر ما через یوتیوب برآمدم، من خیلی نشد، مشکل آوازم نرفت از استودیو، ممنون از شما در نامتون چی بود در یوتیوب؟ از چای بودم. فرمایید چی گپی داشتین دوستی عزیز؟ یک ساعت شده اینجا میخواین صحبت کنین. در موضوع ما درباره چی بود؟ چی در بیدار کردن مردم بودم؟
بله برادر تبربک شما اینترنت تو خاموش شد و من مجبور شدم که دیگه برادرم بردارم. شما انتظار باشین باز در سوال اوکراین صحبت میکنیم. بفرما دوستی عزیز گپ زنید. یک خواهش من این بود که برای بیدار کردن مردم از هر یک رایون یک لیدر خودش همه آدم جمع کنه نمیشه. هر کار کرده میشه دوستی عزیز، فقط کردن در کار. مقصد برای که مردم جمع کرده هر یک انسان هر یک участка هر یک رایون یک لیدر چیز کنه خودش و خودش اعضا جمع کند خودی که هر یک آدم مثلا به خودش آدم جمع کنه در وقت معلوم میشه که کی میخیزد. وقتی که من پشینان شما باشم من آدمای خودم میخیزونم که گم میزنن یکی هیچ که نشناسه هیچ که همه یک دیگرش ترس دیگه اول خطی مردم بیدار نمیشه. چیکار کردن کار رای حل میگوی که در هر خیلی همه ناحیه‌ها اگر با لیدر پیدا شدن باز رحمانوف با همونا یک ملت باید فکر میکنم بیدار کرد همه ملت این چیز خوب است فکری خوب است. توری مقصد همه ملت همه رایون و همه ولایت ها مثلا مردم همه هر یک انسان به خودش یک وظیفه بیاره که من مثلا آدم مثلا تیار میکنم به خاطر زنده کردن خلق مقصد. رحمانوف تنها در این چیز یک مقصد دارد تنها توجیه کشه دیگه یگان مقصد نداره. توجیه کشتن علمی توجیه کشتن مردمی توجیه مردکی توجیه کشتن دختراش تجاوز کردن دیگر یگان مقصد ندارد. این حتی مقصدی این حتی فکری از تاجیکستان استفاده ندارد. این تنها همون کارتای بانکش پر کرده تاجیکستان کنزی همه چیش میفروشد میبره. این حتی مهر تاجیکستان ندارد. مهر تاجیکی ندارد. این تنها فقط تاجیکشی میتونه. بله دوست اسلام بیگ میرزایف من شما را دیده شدم شما همجا انتظار باشین انشاءالله برای شما گپ میتیم. برادر منوچه تو همین سن سالی که می رفتم مثلا چند سال همین شما زی موندید که همین چند سال تنها توجیه میکشد با واسطه ترما با واسطه یگون تهمت با واسطه سلفیت و گفتی شما اتیل داره مثلا بچه رو بر تنها توجیه میکشد دیگه یگون مقصد نداردیم. بله واقعا هم خیلی هست. دوستای عزیزی که در واتساپ زنگ میزنید خواهش میکنم زنگ زیاد نزنین. من که این صحبت با برادر تیار کردم باز با شما زنگ میزنم. بله دوستی عزیز برای همه دیگه معلوم شده دیگه که رحمانوف یگان خوبی برای ملت نداره و یگان خوبی هم آوردنی نیست. برای همین برادر هموی بازن انسان ها میگه که تو محلگرا یا ملتگرا من چیخی هموی توجیه گفتن میتونم که تنها دوام 30 سال فقط توجیه میکشد. رحمانوف واقعی توجیک نیست. همین آدم یک میله گوش که برادر عزیز گوش برادر یک آدم یک دیگه ملت هم باشه بیاید در مو دولتی که تولد شده است از شهروند همون کشور به هم مردم خدمت کنه او هم آدمی همونجا اگر یک تاجیکی که بیا به تاجیکستان خیانت کنه او تاجیک نیست. او چه خیلی تاجیکی که اون از به تاجیکستان خیانت مینه. من در خلق توجیک یک شهرونم که مثلا خودی مثلا شما از رایون تیلدره ما از مسچو همون کلانه تیلدره همون کلانو رو همون یک حرام خورور خودی سگ استفاده میداره. خودی سگ من تو رو ولی میتیم تو ظلم کن خورگر پروس اصلی مردم غلام کن شو من به پمیخ نشود. لیکن اینو فکر نمیکنه که آینده این حرام زمین میفروشد او جای دیگه جاها زمین میفروشد. این مردمی که زمین کروگی که مثلا هر یک ولایت هر یک رایون حرام خور هست اونو دستگیری میکنه. دوستی عزیز اکثر با بعض نفرها میگن که خیلی زمین فروخ روسیه میریم یعنی مردم تا این قدر ذهن کوتاهن که اگر میگن بعض نفر میگن اگر تاجیکستان فروخ روسیه میریم یعنی همیشه کوچو بستگیه که یا جو میریم همین وطن آباد نشوه. من حیران میشدم خیلی مردم همه جا روزی هم برون هم تاجیکستان آباد نکنن. این میخوام مقصد ایده این رژیم همین خیلی میگوید که من روسیه میرم من
Россия یک سال مهاجرت میبیام یا 6 ماه مهاجرت من به خاک وطن زور میشم چی که همین کردها برای همین ملت همین دنیا درس نیست همین کردای بیچاره که در بدرن تا حال زمین ندارن نه مردم ما تا حال اکثر مردم ما نمیفهمن همین چیزا فکر میکنن که ولی یک تشمر نوشته بود در کامنتاری که خیلی چیخه چین گفته است اینا گفتو خیم چین بگیره تاجیکستان کاری بار بعد زیاد میشه کاری ما زیاد های تاجیکستان مردم پروسه نمیدونم که برای چی مردم خوب است یا چی پیش چشم اینا رو گرفته که مثلا این تاجیکستان این خود یک چی است مثلا ما هر روز دیر کردیم هر ثانیه دیر کردیم برای حرام عبرت کردن این هر روز هر ثانیه این فقط تاجیکستان استفاده برسوده است باید مردم هر روز یک کار کنند قدم به پیش زند این حرام اثر منصب گم کند که این آینده این هر یک ثانیهش یک ذره کلون تاجیکستان استفاده نشه بله من امروز دیگه حیرانم چطور این مردم فهمونهای گپ بعضی جا به گپ میزنیم مثلا میگویند که خیلی چیکار کرده مثلا تاجیکستان تنج بودم من همین روسیه برای من امن این خیلی تنجی که وای کرده چه تنجی که مثلا نه سویت اتیاد نه سخن آزاد اتیاد نه یگون آزادی کروچی هم خیلی کرده که خور نمار تمام خور نمار بو روز بو ای بدتر میکنم میگود بله ماسچو اومده برای ما گفته که شما شعر نرد گفته تمام همه هیچ رفته که ما رو شعر نر گفته شما رو شعر نر گفته نه که شما رو خودی بازی موده برای سوده برسه من حیرانم که مردم ماسچو یک شعر نر گفتن تمام 10 سال دیگه هم دوزش ختمی رد که یک حرام بل از شعر نر گفت تمام شعر نر انسان که زمینش محافظت میکنه و زمین پامیر فرو فکر میکنه که با نقش زمین ماسچو به ازبکستان فروختن دارد این ماسچو رو خیلی با فکر شما میفروشه با ماسچو در پلانش بود که طرف بیگوباد چند کجای تاجیکستان از طرف ماسچو ازبکستان گرفتگی های بو پلان دارد که بو بالاتر برد که همون جایی که را موزر گرفتن همون هم مجاهدو گرفتن همون مجاهدایی که پیش کم در همونو بودن سیاست داشت تاجیکستان ولی میدونی چه خیلی دیگه همین از دروازه هر یک مملکت یک شهر بود همین شهر دروازه ما همون مجاهدو بود این حرام و مجاهدو را کشت روبه ها رمون کدام ملت بیاد همون روبه یک گوشت حرام میتر میداره همون تاجیکستان چیکار کنن نکرد اینا یک حرام خورن به خاطر یک سوم تمام چیاشون ممکنه دادناشون انسان با ناموس کش اگه امروز خطای هم خودی همون شغال برین در نگاه ازبکستان هم در نگاه قرغیز که یک قرغیز که پسلینی هیچی نبود که همین قرغیز تابون زمین کرده اما قرغیز با ما تلاش جنگ کرده قرغیزی که زمانی که مجاهدها بود قرغیز حتی چشمش نمیکشد طرف تاجیکستان یعنی حکومت همه ملت دوستا را همه بقوتا را از بین برد فکر کرد که این برای خوبیشه اما نمیدونه که در حالتی که جنگی ها و مردمی که میدونستن مبارزه را میدونستن صادق بودن وقتی که اون نفران نیستن دیگه با آسونی میتونه که یک حکومت شکست بخوره این گپ شما 100% درسته اما ایوا نمیفهمن آخه نمیفهم دیگه با اینا مراجعت خطاب این چیزا دیگه کارا نداره ما باید حاضر ملت سازی کنیم برادر عزیز این برنامه را تشکیل کنیم ملت سازی کنیم بفهمونیم اینم خودت مثلا در پیش وظیفه بمونی که یک ماه 10 نفر باید که بفهمونی بزنی کوشش هر یک نفر بفهمونه مردم که ایو دیگه گپ نمیفهمن ایو دیگه مراجعت نمیفهمن ما باید برنامه بسازیم پیشنهاد کنیم بگیم که این خیلی میخواد کردن در کار همین جوانایی که امروز مثلا ما و شما را طرفداری دارن امروز ماشاءالله نصف شب نشستن تماشا میکنن مثلا پیشنهاد میکنن متاسف هستم که پیشنهادای زیاد ندارن تا حال نمیفهم در چی حالت باشن مردم اگه مثلا من انتظار او را دارم که 10 نفر 15 نفر امروز برادر عزیز پیشنهاد من همین برای آینده کشور امروز پیشنهاد من چنین از برای آینده کشور در کامنتاری ها بنویسن مثال گفته ایستادم نه اگر میترسن در زنگ بزنن ما همین پیشنهاد رو از مردم ندیده ایستادیم اخی این اگر همه را که گناهگارم کنیم
باید هر یک انسان وظیفه دار باشه. اگر خودی همین مهاجرا هر یکش وظیفه کند از کوچه خودش از خیش و تبار خودش هر یک انسان زنده کند میشد انشاءالله آینده دارد. نه که هر یک از بیاد کار کند همین برنامه گوش کند درش تمام تلفن اودلیت کنه همه چی دیگه کله همه چی اودلیت کنه درش تاجیکستان رو خیلی مرغ بورین خب کنند این خیلی پیش نمیره. ما یک زمانی که مثلا تو برادر نمیتونه روسیه اومدن از تاجیکستان شرایط دیدن نداری مسئله این برنامه ها رو یا دیگه چوره تو باید روی اونو در رسانی که تاجیک انسان چشم دکشو که این مملی ما رو کشته است. این مملی آینده ما رو زنه ما رو به خطایی میفروشد. تو یا با چشم دکشو که چی ضرر رو برای تاجیکستان آورده است. این باید هر یک انسان باید هر یک من والله که تا کودکم فهموندگیم برای بدبینی که حرام هر یک انسان خیش تبار با این حرام بدبینی دارد. این آینده ملت نیست. این هر روز هر یک ساعتش این اگر خودت از کوهستان کلان شدگی اون زرپیچک میبونی یک زرپیچک یک میدونم البته که این حرام هم فعلا هر روز به هر روز هر یک زرپیچک همو خدر بدبختیش دهمیه که واقعا گپ نگ نامی زور شموندی اون زرپیچک جمع شم کنی و یک درزه که هم نمیشه نوشگریش این زرپیچک اگه همون خود یک زرپیچک این همون خودی مردم وقتی همون سال اکن ما روستی که خورد بودم که نمیدونم چی خیش شد که این حرامی زرپیچک از درون تاجیکستان پرداختن. این زرپیچک امروز تمام تاجیکستان روز تو روز باید برای شده درون زمین یورشخه میپروفتن که این همین روز تو روز زویده است همه جور. باید این اکن مردم باید این خودی که همون به همون ریشش کنده پروفتن درگور که از نو از زمین علف نو برد باید اکنی برادر این سیستمی که گفتن که ازبکو مثلا ازبکا رو غم میتید ایمیتید من در این چیز ما های اماسیو همه ازبکای تگی که میفرد اونو رو غم میتید نه که اخیلی پاسپورت رسول گلاونی به ازبک استوده کرد در تاجیکستان بطو چیو ازبک هل بطو گنرال تمومی ولاسوی که چی ازبک هل اونو خدا که گیتلر خدا که مثلا خودش یهودی که بود تمامی چی را کشت. یهودی که در کار نبودن کشت. امروز آلمان تا حاضر تابون جنگ برای یهودی ها میتید. این پدر اینا مثلا ازبکی که بیکارن اونو رو زن میگونه این خیلی نیک خودشون اداره کردن دولت ها. یعنی مردم با ازبکا چاق مینن خودشو با یعنی بازی میکنند هم کدام مردم میگن تاجیکستان هستن چی ازبک باشه چی دیگه ملت ها باشه به همین ناموس این مردم میرسن به همین مردم بازی میکنن همه این مردم سیاست بازی میکنن. من فکر میکنم که ما مثلا در تاجیکستان 1.5 میلیون زیاده از 1.5 میلیون ازبک داریم مثال گفته هستم. ما نمیتونیم که همه این مردم گناهگار کنیم. نه اینو پروس به خاطر که خود ما مثلا ما در اینجا وید نشویم که ما شب ازبکیم در چی تاجیکستان که ما رحم نداریم ما یک انسانی که حرامیم اینا میگن که ازبکی که مثلا در اون بابشت به کسان بیچن اونو رو عذاب دادن میگیرن ملیسیچه های ما دیگه. آها شما مقصد شما یکی همین خود ازبک های تاجیکستان به سر ازبک های تاجیکستان به سر دیگه مثل خش ازبک ها ظلم میکنن نه؟ اینا به همون چیاشون ظلم کرد که گویا که ما با اونا ظلم داریم. ما در اینجا تاجیک ما گویا که با این بازشون یک باره اینا هم دشمن سازی ازبک تاجیک میکنن هم خودشون حکم دولت حکمرانی میکنن. حتی اینا تاجیک نیستن یکی همون ازبکای ظالمند اینا که در همون جایان حتی بنام با ملت خودشون با ملت خود ما مثلا رحم داره اینا تنها مثلا این وطن استفاده میبرن. این وطن یک والله که یک ذره برای اینا قدر ندارد. یک ذره اینا این روز پگه این وطن میفروشن میره اینا. من فکر میکنم که مثلا فکر شخصی من است که نه ازبک ها نه دیگر ملت ها برای ما در تاجیکستان مشکل نیستن. مشکل نمیخواد رحمانوف است
که هم به سر ازبک ظلم میکنه هم به سر دیگراش. من میفهمم که در جنگی در سالایی که جنگ سرشی سال 92 او طرف خیلی ظلم کردن این برادرایی که نمشو گرفتی، خیلی خونای مردم علاوه زدن، اما اینها را با همون به دیگه چشم نگاه کردن. نه فکر میکنم که همین کار همین خیلی یعنی اونا هم سوء استفاده شدن. مثلا یک کمبغل ازبک که در تاجیکستان زندگی میکنه، آخه او را ما از او چی باید چی کارش کنیم؟ او بیچاره حق زندگی داره در اوجا. ما فکر میکنم که امروز به سر هر یک نفر ظلم میآید. نه خودی یک مرد قدیم کار میکنه در روسیه، اکادمیک بلیس خوندگی ازبک گفت که ما زمانی که ما جنگ داشتیم بین اپوزیسیون بین چی ما جنگ داشتیم، یک بار خبر شد که در طرف شهر توس و دیگه جو منیکای اسلام کریم برو آمدن تیر بروی توجیک برو ورم میگو تمامی توجیک تو کوده که تو زنه که بله همین منیکای اسلام کریم افتادن. بله بعضی نفرها حتی از داخل هم تاجیکستان هم بعضی ازبک کمک کردن، اما من فکر میکنم که در حال اسلام کریموف امروز نیست و منیکاش واقعا خیلی ملتی ما را کشتن. هیچ چیز فراموش کردن این گنوسید هیچ وقت فراموش کردن در کار نیست. بعضی دهها را در ناحیه 5 در بعضی دهها زیاده از 100 نفر اجیا کشتن، در همونجا گور کردن. به همون خاطر هیچ چیز را فراموش کردن در کار نیست. من فکر میکنم که واقعا اسلام کریموف از بعضی همون نادانهایی که در همونجا در مابین برادرای ازبک زبانی ما هستن از همون استفاده بردن و اونا را با دیگه مردم جنگ دوختن. یعنی برادر برای چی مثلا در زمانی که جنگ شهروندی شد تمامی مثلا کسی که در همون سیامکه غلطید، کسی که در سینما شد همه را قپیدن قتل کردن، برای چی که ازبک هایی که مثلا در شهر توس اونا را هم اشتراک کردن برای توجیکوشی، اونو در آزادیان نه که توجیکوش جدو کردن کشتن، ازبکوش در آزادی گشتن. برای چی؟ من همیشه نفهمیدم واسیگر اونا را هم چون که خیانت کردن که برای وطن. اونا هم شهروند تاجیکستان بودن، اونا هم قطعی همون منیکای اسلام کریم خوش شدن توجیک کشتن. امروز آزادی اونا امروز نه همون توجیکا رو هم کشتن، اونا آزادی ها نو خط کدمی که آزاد باشه و توجیک کشته باشه اصلا آدم کشته باشه، این واقعا ضعف حکومت است، یک بدبختی حکومت است. اما این باید فراموش نکنید برادر عزیز که همین رحمان و فهم ازبکستان آورد داخل به سر ما. این 100% است. این پروسه تک میگن که این ازبکستان به سر ولست آورد، بعد پتون اسلام کریم کیدت کرد گفت که تمام ما که دیگه گویا که ولایت سوخت برای وعده کرده که ما ولایت سوخت میتیم برای تو، بعد از این الده کرده گفته ما تمام دیگه تو نمیتیم گفته. این پالیتیکا این دروغ است. ما زمین نمیتیم. این تک تو اسلام کریم مردن مثلا اینا یک چی داشتن ولی مرزیوف این کنه وای کنه. مرزیوف شاگرد بهترین اسلام کریم است. من یکو وقت مثلا نمیگم مرزیوف اولیو است. نه منم هیچ وقت نمیگم برادر عزیز، من هیچ وقت راضی نیستم در همین گپا که بعضی یعنی من اصلا یگان پرزیدنت یگان هیچ نفر ما تعریف نمیکنم. هیچ بعض نفر میگن فقط از شوکت میرزویف بیاموزن، هر کاری میکنه برای کشور خودش کردن بگیره. اما ما اولی در این مابین بعضی جاهای ما را موندگان آقای در ازبکستان اولی ما هم کار حل کردگی نیستیم اوخی. اما گپ در اینه که خودت فهمیدی با فکرم گپ ما. اما یعنی ما یک دعوای زمینی و این چیزا هست. بسیار شهرهای بزرگی ما اصلا مرکز ملتی ما در دیگر کشور قرار داره. خوب در اینجا صریحا نمیتونم در این باره گپ زنم، اما خودت میفهمی برادر عزیز که ما مثلا همین خوب نقلی او چطور مثلا پانتوکیستا حتی همون زمان شوروی وقتی که شوروی میخواست برای تاجیکستان یک دولتی جداگانه بتا مثلا یک دولتی جداگانه تاجیکستان شد، اینا خیلی ضدیت کردن و خیلی کوشش هم کردن. اینا از همون کتاب‌های استاد عینی را برمیآید، از صحبت‌های استاد عینی که استاد عینی با بازی و با همین بعضی همون اشاره‌ها فهموندگی میگه پر اگر که حتی در همین کتاب اودینر هم اگر که خونده باشین در همون بعضی چیزا میفهمی که استاد فهموندگی انا امور هم نمیتونستن راستکی گپ بزنن. به همون خاطر دوست عزیز کتاب اودینر گفتی چی به خاطرم سی برادر کتاب اودینر تنها بیگ صبور خوندگی من همین اکثر همون کتابایی که بیگ صبور خوندگی اونا را راستی برات بگم همین کتابا را من بعد خوندم. همین کتابا را
چی بود مکتب کهنه شای مکتب کهنه استاد عینی را من همین دیروز یا پریروز خوندم دوستی عزیز. یعنی درباره استادش نقل میکنه چی طور درس میدادن و چه خیلی خوب بعضی الفاظ استفاده این برای بر ضد استادش، اما اگر که نگاه کنی اگر که واقعا هم علم نداشته است فقط مردم لطه کوب میکرده است، اما خوبی موضوعی که خود صحبت کردی واقعا هم پروکاسیونی موضوع دوستی عزیز، یک موضوعی که در اینجا نمیتونه آدم مثلا ما واقعا میخواهیم که همین ازبکای تاجیکستان هم تربیت بکنیم و بگوییم که همین وطن شما نه در ازبکستان جا داریم نه هیچی. به همون خاطر ما فکر میکنم برادر عزیز که ما هم دشمنی را باید یک بلا کنیم از بین ببریم، یعنی بتونیم که چه خیلی که ازبکستان تاجیکای ما را استفاده برده است از کو، چه خیلی که ازبکستان تاجیکای ما را استفاده برده است از یک تاجیک در ازبکستان میگه ما از ازبکستان فخر میکنه کو، ما باید همین خیلی از نگاه سیاسی همین ازبکای تاجیکستان هم بتونیم خوب استفاده بریم. برادر همین تاجیکستان ما دانی بریم یک چی اهمی تاجیکستان است که رگم که تاجیکستان برای دیگه دولت خود یک خانه بیدار شده گه خیتای میداره. تاجیکستان میگه که در همه پرستیتوت که ارزان در تاجیکستان میگه این چه بلد آدم قهرش میکنه که خیتای حرام که بودیست میگه از تاجیکستان فاحشگی میکنه. روس میگه خودش خوکه بنگلادش میگه تاجیکستان در تمام ملت میگه تحقیر میکنه، حتی یک ذره پروا نداره. بله دوستی عزیز. برای اگر اینا یک میدان ننگی مثلا تاجیکی داشته باشن اینا باید اینا خوش همین ننگی تاجیکی میگن همین چی میفهمیش؟ همین ننگی تاجیکی هم چیه؟ همین ننگی تاجیکی میفهمون اینا مایده برادر؟ همین باید برادر همین ننگی تاجیکی باید همین تاجیک بدنش باید کم در وقت انسان خودش تاجیک باشد که یک از درو تاجیکستان گفت که همه خیلی باید کم در خون وجدانش خیزد. مثلا این نیست یگون ناموس یگون چی نیست، نه ناموس نه ننگه یگون چی ندارد. تنها یک سیل دارد، یک سیل فقط پول جمع کردن تمام. بعد هم سوال همیه که قپلا چکار میکرده باشه حیرانیم. سیرم نمیشد مثلا اینو بین خودشون چی داشتن، بین خودشون مسابقه بورین داشتن که شوتی کی بسیار شد، بو بین خودشون جنگ هم بود است اینا برای که مثلا ناحیه تقسیم کردن دولتگیری. یک کرسی رئیس ناحیه 50-100 هزار دلار برای رئیس ناحیه 650، یک کرسی برای رئیس تماشاچی 500 هزار دلار بود است. اولو ولایتش نمیدونم چند سومه این سالونه شاید اگر تو در یک سالونه تونی دادن جور خالی کن دیگه آدم میشرست بو. بله دوست شما در اینجا انتظار باشین دیگه برادران هم گپ بتیم. خیلی صحبت خوب رفت، اما من در آخر گفتنی هستم که ما اگر واقعا تاجیکستان هم سیاست داخلیش و هم خارجیش خوب میبود ما میتونستیم که از تاجیکای بیرونی مرز خوب استفاده سیاسی بریم، اونها را به مکتب و به دانشگاه بگیم که براشون بسازیم، برای اونها میتونستیم که واقعا یک علم بیاموزیم. اما ما نه در سیاست خارجی کامیاب نه در سیاست داخلی. مثل خود گفتی تاجیکستان مثل هم یک راهی گذر برای همه دیگر کشورها شدگی است دوستی عزیز. اما باز هم در آخر فکر میکنم که ما دیگر همین اختلاف بین تاجیکا و ازبکا و همین دیگر نیاریم. بله هر نفر باید از نگاه تاریخی بگه گپاره که ظلم کشیدگی است بگه و مرا میگم چون که وقتی که مردم ما مثلا بعضی از مردم ما که در ناحیه 5 اینا زندگی میکردن وقتی که مهاجر شدن خانه های اونا رو علاو زدن بعد دیگه یعنی کارای زیاد گذشتگی است. اما راست برادر من نمیدونم چون برای چی آنها در آزادیان، برای چی که حاضر من اگر روشت برایم در اینجا مثلا در اکرام برام در دوام همین شب مثلا روز ناگره خانه ما میرن مثلا چی میکند میکوبن من در لپای جو تمیر خود بعد یک ساعت وجه میتونه خانه ما رو میدیگن اگراجات کنن مثلا که تو نیک چوا اونو که اون رو همش میشناسد کیه تمامی همو قاتلو در آزادی های.
انشالله که روزی میشه که قتلا را خود زندان میکنم که دیگه برای رحمانوف نشد. خواهم یک برادر علی از همینجا کوب بگذاریم گپ زنه، شما اینجا بستین جوناره. مایل خوب برو. فرمایید برادر علی صحبت کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله دوستان. فرمایید. برادر منوچهر خب در موقع روسیه گفتید موقع روسیه نسبت به فرض کردیم اوکراین را از دست دادن نمیخواد، چون که امریکا ناتو مثال و رکت خودش میتونه که در اوکراین مونه. خب نه که اوکراین را وقتی که سر نمیتید، چون که اکونومیکی سویاز دارن اینجا، اوکراین عیناً جدا شده نمیتونه. خیلی که من یا اوکراین یا تاجیکستان یا قرقیزستان خیلی که یک برادر همینجا قید کرد به روسیه پیش رفته نمیتونه، لیکن با همین همراهی روسیه هم پیش رفتن ممکنه. من یک وقتا یک شنامانتاژ که در آمدم، همون یک قزاق شنامانتاژ یک قزاق بود، گفت که همونجا امام علی برآمد که دسته قطعی همون پوتین و گفت как-то стрёмно, гуфт, да, вот, гуфт, смотрите, ваш президент, гуфт, по-русски даже не умеет говорить. من کانتا شرم داشتم، نه که در همین روسیه دامه سنگه پروست هر یک پرزیدنت افطاریتیت خودش داره. خوب بله، اگر همجا کدامه که افطاریتیت داره میگن که من فرض کردیم مینسک بیلاروس میگیم، بیلاروس خلق بیلاروس خیلی صدها بار خلق ما زور زندگیشون، وضعیت زندگیشون زور، همه طرفه پیشرویشون زوره، لیکن ویا همکو میخوان که همین 30 سال که ویا قریب 28 سال چند سال دستای دولت میخوان که ویا نه که ویا اینا خودشون نمیخوانه، اینا با واسطه امریکا چیز اوکراین چیز بیلاروسیا روسیه در نزدیک شدن. خوب نو даже بینن که ویا یک وقتی که همین لوکاشنکو را گرفتنی شدن، یگان تا آدمی حلال نداشتن، یک زن یک ژورنالیست برآمد، یگان تا چه گم لیدر نداشتن. داجه انا کن نگاه کنه که در همین من خیال میکنم که در تاجیکستان هم یگان لیدر کانکریت نیست، چون یا که همه را کشتگیان وجه آدمای همین که مردم پیش بردن نمیتونه، یا که یگان کسی نیست دونوتر همین حکومت رحمانوف که همین مردم خوب بهتر کنه. یعنی یگان روسیه هم به یگان خلاصه نمیاد با فکر شما که همین رحمانوف این طرف و طرف کنه. دوستی عزیز، روسیه از کلانترین حمایتگرای تمام دیکتاتورهای دنیا ایرا با فکر میدونین؟ نه من میدونم، نه که نگاه کنین که این امام علی فقط مثال پوتین در واپشه و در کار هم نیست، نه که پوتین هم میترسونه که جیگرها بیاین من مثلا تاجیکستان جدا میکنن، اسلامیو میبیان، گفته همین خیلی پوتین کم کم میترسونه، برای همین مایل همین چیزی که هستی نیستی گفته میستده. یعنی شما که تا حال همین پروپاگاندشو میبرن پوتین به یک طرف میفهمونن که همین رحمانوف نباشه تمام دیگه اسلامی میان. نه تمام تاجیکستان اگر ویا بیان اسلامی میشه یا که جدا میشه. گفته ساختی مثلا همین لاتویا لیتوا وری ساختی همین اوکراین میشه، گفته اون طرف میگذارن، نه که نه ما میخوایم که عزیز نه این طرف بگذاریم نه اون طرف، ده همون طرف باشیم، ده مبین باشیم. نه امروز میگه که برادر عزیز، امروز مخالفین دولت گرفتن، امروز مخالفین در حکومت اومدن مستقر شدن. ما هیچ وقت یعنی راه روسیه را بند نمیکنیم که با روسیه ما رفت اومد نداشته باشیم. ما رفت اومد میخوایم با روسیه داشته باشیم، اما ما نمیخوایم که مثل حاضر میلیون ها شهروندی ما در اونجا کار کنن. من شخصا فکر دارم که ما جای کار برای مردم پیشنهاد میکنیم، ما برای مردم جای کار تشکیل میکنیم که مردم هر کس به همون کاری که میتونه بیا کار کنه و ما واقعا امروز زیاد متخصصی داریم که در روسیه زندگی میکنن، میاریم ماهانه خوبشو میتیم کار میکنن و ما نمیخوایم که قطع رابطه با روسیه داشته باشیم. یک دولت روسیه به ما نیاز نداره، ما به روسیه نیاز داریم. کارگرای ما باید همین نیاز ما از بین ببریم. دوستی عزیز، ما مثلا انا که نگاه سر چی میره،
یگان همین روبرو همین لیدرای ما من پیش وقت من یک بار معلم بودم کیرا اوتخان لطفی را من دیدگی اوتخان لطفی را از نزدیک دیدگیم بسیار آدمی شیندگی نگر دربارش بسیار آدمی پرقوت یکی از ژورنالیستان سویتسکی پراودا بود یاد داشته باشین اگر ما در همین خیلی لیدرای حوزه در کار که قطعی همین روسیه همکاری کنم خب گپ زن برادر جان گپ زن گوش کردم بسیار گپای خوب زده است دوستای عزیزی که در افیر با قلم فراموش نکنین باز پخش کردن لایک گذاشتن ما همین خیلی لیدرای در کار که همین حکومت روسیه را اوبیدید کنه که ما دیمک همین وای چی میگم همین اپوزیسیا هم دموکراتیا ساختنیه انشالله برای برنامه روسیه فهموندن انشالله برنامه به نزدیکی شما از دهان خودم خواهید شنید دوستی عزیز و برنامه ما هم 2022 همی است که ما یک گفت و شنید با روسیه داشته باشیم از نگاه سیاسی که حرف ما را بفهمن کلمه ما را بفهمن مقصد ما را بفهمن این برنامه ها هست دوستی عزیز بسیار فکری خوب و من هم طرفدار این فکر هستم که ما واقعا باید با روسیه از همه نگاه باید که مثلا اپوزیسیا هم صحبت بکنه که ما اومدنی مقصد ما اینه که مردم ما از مهاجرت خلاص شوه این ما مقصد نیست که ما بخیزیم تفنگ بگیریم بازید روسیه نه ما روسیه را هم خیلی که 100 سال پیش اصلا در منطقه ما نبود به روسیه تونستیم تا این وقت اومده با میتونیم موس رفته مقصد ما همیه که تا وقتی که مردم ما زیاد در روسیه میرن مستقر میشن و شهروندی میگیرن کار میکنن و با قانون اینها احترام گذاشته به حقوق اینها احترام گذاشته نمیشه مقصد ما همه که مردم ما بیاریم و به یگان ضدیت به روسیه نداریم و من گفتم که برنامه در 2022 دارم که میخوام که یعنی خیلی که ما و شما میدونیم بدون میانه رو سخن به خود روسیه و سیاستمداراش برسونیم که یک تشخیصی بگذرونن این فکری خوبه بفرمایید گپ زنید دوست خوب ما نگاه کنیم که یکون اوزی من میده مرا میشنه الو برادر علی آوازت کم یعنی ناخوب شد به هم خاطر یک زنگ از واتساپ قبول کردیم برای برادر عزیز این کانال منوچهر کوهستانی شما در برنامه سوگند به قلم هستیم فرمایید سلام علیکم اکا جون مقصد درباره همین امو یوتیوب تو خاموش کنین دوستی عزیز امو یوتیوب تو خاموش کنین کردیم اکا جون همین مقصدی درباره سیاست وقتی که گپ میرد برادر سیاستی رحمانوف سیاستی نمین دولتی ما حاضر خیلی و خیلی آهسته کاهش افتاده برادر این خودش آهسته از بین میرود چی از بین میرود چی کی یعنی همین رژیم آهسته از بین میرود برادر چون که خلق علکی سیر شدگی است فهمیدید برادر خلق علکی یعنی چه فهمونم شما من خیلی سابق کارگر هستم کارگر MVD یا اینکه چی علکی ایش بیاد باید مخفی باشد برادر من این چیز حس کردم درک کردم که خلق علکی بیزار شدگی است برادر فهمیدید خلق علکی بیزار شدگی است ظلم میکنن یک کارگر مجبور میکنن میگن که تراو تا همین روز ما باید 10 پروتکل بگیر بیا فهمیدی؟ مثال یک کارگری نبیچینیره میگن که 10 پلان میمونن که میگن 10 تا مورد پروتکل گیر بیا او میرود خلق عذاب میدید او گناه کرده باشدن نکرده باشدن باید پلان اجرا کنن سیاست همین خیلی سیاست دواز همین خیلی تشکیل کردن که خلق آهسته اوله علکی برگلو اومدگی است فهمیدید یک روز نه یک روز میخیزد خلق این روزهای نزدیک علکی اومدگی برادر همه چی در تاجیکستان قیمت های همه محصولات در تاجیکستان قیمت های ارد روغن یک قوچه ارد
300 сомон шуда бародар. این یگون خیلی آدمایی که مهاجرن پول روی میکنن آنها میتوانن که یک قوچه آرد رو خرن، لیکن آدمایی که در درون های مثال یک استادی که بیچاره 1000 سومون مبلغ اویلی میگیرد، یک کارگر دولت هم خودش باور کنید بیزار شدگی است. من شخصا کارگر دولت بودم بیزار شدم. من آخر اویلی که دولت میدادگی به من نمیرسید برادر، من مجبور شدم خستم به روسیه اومدم. احساس میشه که واقعا به جون اومده. وقتی که برای که در تاجیکستان زندگی کنم من چه کردم در کار؟ من مجبور شدم در کار که پاره بگیرم برادر. شما پاره نمیگرفتین؟ آخی برادر روز شب من کار کردم پاره هم گرفتم برادر. این گاه خیلی جای ریسکش نیست. پاره گرفتم، باور کنید وقتی که پاره گرفتم او پاره به من نصیب نکرد برادر. این چرا من فیبریکاس در کردم فرزندم گفتی و جراحی کردم. من فهمیدم که همش فلای حرام است، با واسطه حرام باید میرود و من کار رو پرداختم برادر. به دولت روسیه اومدم، در اینجا من مهنت کرده ایستادم. من پریکراس نمیدونم سیاست حاضره در تاجیکستان چگونه است و چگونه انسان ها باور میکنید منصب تلاشان همین خیلی بیناموس شدگن که منصب نیم شب میگوین یک میگن که جور خالی کن وظیفه را ما گرفتم تمام. فهمیدین؟ من اینه با چشم خود دیدم، با چشم بابای خودم حس کردم برادر که آهسته خودش کاهش گفته است برادر. یگان خیلی لیدر در کار نیست، یگان خیلی وینه خودش خلق آهسته بیزار شده. یک همین گفتی باید که یک همین سپیشکه می شود کو برادر، یک سپیشکه در کاره تمام، یک سپیشکه دیگه همه می خیزه برادر. در حالت سپیشکه همون مردمی همون کارگرای حکومت فکر خود چی کار میکنن؟ کارگرای حکومت برادر عزیز، کارگرای حکومت اون انسان های هستند که علاقه مجبور شدگن. باور که من کارگرای حکومت میشناسم که برادر که زمین تا حال 21 سال باز کار میکنن در حکومت دولتی، زمین نزد حوالگی نمیدن. باور میکنی برادر که خانه پوشن هم بیچاره در خانه های اجاره میشیند پول میدهد که همین باور که برادر جان دخترش از خانه کوارتیرانی بود به شوهر برود. فهمیده؟ دومار بعد از 2 روز گفت که دعوت زندگی کی هستی که دعوت رو نمیتونی خیلی اگر زنی خیلی چپاس کرده. فهمیدی برادر پیشتی که یک پدر او حکومت در کار میکنه و تا حال زمین نداره که او بروی همین خیلی فهمونم برادر جون که او بروی فرزندها شایی که در محله همین وقتی در محله میگردد فرزندهای او را کو پسند نمیکنن وار میکنی برادر. همون حکومتی را همون کارگری حکومتی که 10 سال خدمت کرده، 10 سال خدمت کرده. من راستی یک تقایی دارم در پیش گپ تو، یک تقایی دارم سالایی که من یاد دارم کم 20 سال 25 سال در همین حکومت کار کرده، نه چندین کار کرده زم نه چندین کار کرده، همه کار کرده. وقتی که با پیش خونش میگذشتی دیوارای خونش ریختگی بودن. یعنی واقعا همین خیلی هست آدمی که پاره نگیره و حرامخوری نکنه یگون چیز برای اون نمیتونه، نه زمینش نه هیچی. آخه برادر جان این هم خیلی کارگرها خیلی بسیارن، کارگرایی که خیلی ای مردم بخشی برادر جان ای مردم جنوب آمدگان در ولایت سوخ برادر جان. ولایت سوخ من خودم در ولایت سوخ کار کردم، من خودم ای قرخانم برادر در ولایت سوخ همچون کارگر اومده کار کردم برادر جان. باور میکنی خیلی آدمو بسیارن برادر. فهمیدی الکی چی بگون کاسه لبریز چیدگی های برادر کین کای ها، لیکن یک کس پیشکه در کارای برادر موبینی همه یک تا اگر اشیبکه کشید خلق میخزه برادر جون. این علاقه یقینه انیقه علاقه بیزار شدگی هم باور میکنید این مرا میگن میرای تمامی کارگری همین پیش حکومت میرای اگر نیدای با همین من فلانچوز میرم کرفت درجه رو میکنم میگه که تنها همین 5 قط 6 قط قبول میکنم. فهمیدی؟ یگان طاقت داشته باشی، یگان اگر دروغ باور میکنی دروغ همین
در وقتی کاری من همین آدمای میبینن کوچگی همین بچه‌ها یک گوش کمره ما تقریبا در کارو سعی کارو چی در کار باشد تو زنگش میزنم وظیفت سر از میگیرم همین همین خیلی شده نگفتیش که همین وظیفه ای سرت مونه ماشاءالله هم یک چیز خوب در اینجا در کرده که گفتی من همین حقیقت گفتی ده همین کششتی و راست گفتی که کار کردم بله پاره گرفتم اما فهمیدم که همین پاره حرام بوده است سبب شد که فرزند شما بیمار شود ما دعا میکنیم خداوند فرزند شما ساز شود و صف شما برای انسان هایی که میفهمند که پاره حرام است زیاد شود چون واقعا ما به چنین اشخاص نیاز داریم. برادر عزیز من از زمان درس خوانی هم یعنی که بعد مکتب تمام کردن از تاجیکستان بیرون شدیم و تا حالا الحمدلله که در راه مبارزه بر ضد رژیم هستم. خب زیاده از 13-14 سال میشه. خداوند شما را در همین ساحه نگه بدارد برادر، قوی باشید برادر جان. انشاءالله الرحمن همش در پیش برادر جان من. فقط شیطان ناامیده لیکن برادر روز اگر شما آمده نتوانیدن البته که فرزندهای شما میبرن تاجیکستان وطن خودشون آباد میکنن برادر جان. اگر شما اسکت نکنیدن برادر این من بیخین باوری دارم. انشاءالله کوشش میکنیم که اگه خدمت برسیم جون. انشاءالله ما دعاگویم برادر جون. لیکن شما یقین دانید که خلق علیه نزدیک آمده میبینن خلق ولایت سرخ علیه تمام کوسل عبرس شدگی های تمام منصب دارو کلوبی اومدگی داغره تمام منصب دارو اگر یک برنامه دیگر در وقتی وسیع بیام یک برنامه دیگر تشکیل که انشاءالله صحبت میکنیم. من طرف بسیار گفتنی های دارم برادر که در حیرت میمونی. تمام برادر جان همین تلفن تا خوب باگانه قلاب تیده در برنامه های دیگه بسیار هم تا جالب صحبت کنیم. بسیار آواز جرینگستی هم تا تاجیکی داریم ماشاءالله. اکای مامچه سلام علیکم. حاضر برادر از عمر انتظار باشین برادر خط. یا مینو اکا ما اکا را یا گا بگم اکای مامچه شیناری الو. او اکا ما این همی کو ما تاجیکو هروی چی پیش نمیریم. یک خیلی ما مگیم پامیری، دروازی، وانجی، اوزبک، کلوبی، دنگرگی ما باید دیگه پناگیم اکا. ما باید همه برادر دنگرگی ما اینای ما دروازی هم ایزه بچه دروازم باید آدم اکا کو دنگرگیش هم دوره بچوره کلوبیش هم دوره بچوره یا اکا من چه نوتوری گپای ما. بله دوستی عزیز بله چون که یک چیز از ده برادری عزیز همین حکومت بگوش که ما اکا را بگم بخشی بی اکا ما اینمی سن اشور شعری ناری الله دیون برای گپ زدم. استاد محمد اقبال در دیون برای در خدت یکم برای ما با خدا در حقیقت دوم میکنیم که تا شعری ناری الله. آمین تشکر. خداوندی کریم همورا کو خور زلیم کنه او اکا میگه که همه گپوش از گو خیلی اومده مرالید. آدم باید نگه کلوبی، دنگرگی، پامیری این گپو کومو اگر همی گپ بگیم کو انشالله ما پیش نمیریم. قطعی پیغمبر خدا این کلمات ها بدن یگون تایمو پیغمبر خدا همو را چی میکرد نمیکرد. ما هم تاری گپو را باید نونیم او روز داید جویگش کلوبی خرسوار این گپو گپ نیست. نه من باید چیزایی ما یک دیدگاه خدمت بگم بعد آخی گپ دوام تیده تجربه سکای من الله ترانی گپم باشه همو اکر اما پروست هم گپ بزیب نه نگه که کلوبی ما با خدا خدرامتی و چند یکی خطا کس چون من همی گپا را نگه بقای ظلم امی رحمان و فن برادر انا رمه او اکا لیکن ایوان نوم مردم کلوب بد کرده اگه ای حکمت او اکا انا میدونم او انشالله او را کوی ماش اکای منو چه انشالله یا نسیم کو همه آدم خور ظالم میشوه برد میکنه میگیریم جنگ نیست جنگ نمیشوه پروست همه آدم ایدونی خودش میبردورانش گفتی همه اکا کو مردم تو انجا را اومدگیم بچه ما را نمیفوره تاجیکستانی خودمون ببریم یگون زواد بکشویم یگون کار بکنیم پدنالت باید پدنالت با عقل شوه
باید نمی سپارسمنتورا ما باید همه دروژنی باشیم. برادر بیست همین برادر داخل شده برگه با فیلم در سوال و جواب دادنیه بیست همین برادر گپ زنه نه همی گپای کلابی برادر عزیز در اینجا ناراحتی کردن که خودت کلابی گفتی نمیشه که امیر محل بازی به هم دیگر خوب نشدن اوکا گوش دارم انا شریناری الو انا شریناری الو که اشیبکای خچا اشیبکای خچا признавать کردی والله قسم وقتی که من کلابی گفتم من امو کلابی های بدرفتار نه که تو باید اشغانا نه تو دیگه خیلی گفت که دوداری به ما بگو ما وقتی آدم اشیبکش دکو میگه که بخشش کو او بهترین مسلمان های بخشش پرسی جای زفرلو نیست تو باید کو اگر تو کلابی باشی ما کلوب گوش کاکا ما کلوب پامیر ازبکستان ازبک یا همه مسلمان های ما هم برادرای ما پروست عمر جان یکا عمر جان التماس همین برادرمون نمی کلانسول از شما کم کلانسول از بگه گپشه بعد انشالله شما عمر گپ میزنین اخی در همینجا هستین یکم برای یکاکو ما اخی دقیقت دوم کنم شریناری الو مورم شیر بچه ایم شیر بچه ما میگو داریم که انشالله هم دون خودش نگیرنش انشالله بونوشه برادر کو به اون گپ شب بگو گپ اگر برای من جان در کار باشه جان شمیت برادرو فهمیدی من اون کلابیایی که ظلم میکنن در ولایت سخت باور میکنی برادر من یک حادثه های دیدگیم برادر کی تو درک نداری ممکن برادر جان من این برنامه های آینده انشاءالله من یک برای همش شروع کرده در یک ورق میکنم و از روی یک ورق میخونم برادر جان فکرهای خودم خلاصه ما یک ورق میکنم یک برنامه میکنم و میخونم و تو گوش کنه و میگوی که این خیلی ظلم ها بوده است در تاجیکستان ای برادر به من در همی گپت جواب بدم به ورق به کاغذ به یگان چی بس من جواب تو مکه کلانتر هم باشی دشمام نکنین یکی نه من دشمام نمیکنم من واری به عقل نیستم که خر گفته چی گفته میسار نام کلوب اول دن تا چقه که برا تورت که بعد نام کلوب بگی یک دیمش نمو خر میگوی حیوان میگوی نمو کروی اس اس یتیم و پیناموس پسل نادمو را همونجا پرفتگن امی کرو را که استن ایلیل نوبود اسپیسال آدم‌ها را در فرخور پرتفتگن کارگرای حکومت خلقی فرخور کلو با ایجا شکسته و معیب کسن اگر تو با عقل با فروست باشی بدرا در کانالای اکای محمد اقبال اوجا در استای با مقسمی عبدالستار در باره کلوب چخل ای اویله با چخل حکومتی و همی خلق از ظلم کستن چی کستن همه را خشرو گوش که برادر بعد برس پیسکه که بیا گپ زمه در گپیت با جواب میگون ای خیلی ای دور ما میکنیم در وطن شما هم ظلم دمو نویه و مرکزهای شما دمو هم هست برادر باید ای خیلی خر حیوان نه باید ما اکه و دودر باشه عبدالله جان عبدالله این خر نگفت این یکی خطا کرده گفت که همی یعنی برادر جان عزیز خیلی برادر منو چر برادر یه مینوت میبخشی ما خطا کردیم که 30 سال اینم تاری در ظلمه من این کلوبی که شعرهای نر گفتم خر نگفتم در اینجا شعرهای نری کلوبی هستن که برای من جان شمیت در کار باشه گفتم خر نگفتم من با کلوبی را برادر رو خواهیش میکنم التماس امی ایو چم نامی کلوبا گرفتن بگو که نو حکومتی ها هم تاریک هستن ایو چم آزی برادر کو نگاه کده ایجا یک گپای که ای پاشا آزی نو جا حکومتی ها خرسند میشوند در این موت دوا و شریعت داریم باید این گپ نباشه خواهیش میکنم برادر شما انقلاب قفا پرتفته استین
نکنه نگه نمی گپورا اصلاحش کرده استودیم که مثلا این گپا گفت که دیگه نمیگه، یعنی اگر همین گپا نمیگفت ما خیلی میفهمیدیم که همین این برادر بخشش پرسید. من گفته استودم که حکومت استفاده برده است که با نوم مردم کلوب بد کرده است که همین هم مرا به هم دیگر باز جنگ بزنه، نگه حکومت این ارزو تا به گور میبری. 100% گپ توی برادر جان همین گپیت 100% لیکن من نسبت نفسی اگر کلوبی گپ نمیزنم، کلوبی برادری منم، هر شیرای نری کلوب هستن که برای ملت برای دولت جانشون میتونن در کار باشن. بله بله، یعنی اینجا هم دیگر نفهمی شد برادرای عزیز. یک برادری که زنگ زده در واتساپ خواهش میکنم بستین. خوب برادر عبدالله حسن زاده بفرمو گپ زن. خیلی برادر جان، منو چه برادر، ما اول برنامه دمدرم هم یاده سخن قطعی و برادری اوستای توقیدار یک هم صحبت شیده بودم. نیکی ما همیجا برنامه تا تماشا کستم برادر، نیکی خواهش میکنم با یک برادر دیگه در برنامه حسین اشورف گپ زد، ما هم حرکت که مرا داخل نکردن، گفته بودن که کلوب وقتی که پامیر ده چی گپ شیده بود خلقی تیپا کلوب برامده میتینگ که باشه گفته باشه که ما پریزیدنت بد میمونه خیلی باشه نباشه پریزیدنتی ما تیپا کلوبیا میتینگ کردن برای همین جنابشون. این گپ نبود، نمیشه وقت خلق کلوب ظلم داره، این به سویتی به آوی در این عذابی که اینم برادر یا زی کلوب گپ زسته مرا چیزو رو ما دروغ میگم، دروغگویی تاریکی ایمونه برادر لیش نه مرا نمیفوره که همون آدم مالی 30 سال کمرانی کرد، خوب کرد، گنده کرد، همون کلوب تیلایی کرد، دشنبه را لیلنابات تمامی جا را تیلایی کرد. خیلی برابر همون در کار نیستی دیگه برادر. خواهش میکنم همین همی کلوب سنگ نزنین، همون آدمی سنگ میزنم من مردانه، من یک شیر بچه کلوب کسی پیش سنگ زدن در کارشن نمرام همیتمش بیا و بخرم. من قطعی لوبای و آدمی که سنگ میزنه همین همی کلوبه من تیارم قطعی نمون لوبای خیل در کارشه یک با یک شه چکلش معقوله میکنم نکنین همی گپ کار برو را این گپا را در کار نه. انا به اکما و خیرون گپ ما بگم گوش که اکای ما همی ما اونوز قطعی ما یه جدا سوارکه در مسکوه کار میکنم اکای ما اونچه سوار چی کنم هم خیلی گپون همی توجیک با توجیک. ما حسین اشورف شعری نره محمد اقبال ما در حقی نمی شما دوام میکنیم ایمون همی شعری نره و خدا نمی تیاریم لیکن همی خدا میگیم که نمی یک گپ شوه چی کنه ای گپای ما میگیم کلوبی دنگرگی کو مردم دیگه میترسه در شما چی کنه میگه اینو رابی میگه ایش با ایش خیدنا دختستان میگه ایو پگا بگیرن دنیا را میگه با فکرم جزیر میکنه. ما باید یوریدی که گپ زنیم یوریدی چیزی گپ زنیم که ای برادر و کلوبی ازبکی پامیری دروازی ونجی همه دروژنی ما هم یک کور میریم همه یک جا میریم. ما باید هم خیلی برادر میگن مومین برادر مومین، اون مومینی که میگه نرسیستی میکنه اون برادری که میگه تو کلوبی تو نوخیلی کو او آدم پردش نشکوره لوبو جدامه فروشتا ما برای چی حسین اشورف محمد اقبال این خطا ما یکم رو در خطا نیکی ما 3 سال شد گوش میکنم ما نمیفهمیدیم ما میره در اومده شد و زیما را یا برچکا این مینا میره پد کلوچت کرد و این همی تمه درو یکا و خدا ما باید برادر باشیم برادر. این همی چهارشنبه گپای بزیب زدن کو و خدا موجی که زور ما قطعی چهارشنبه شیشتن نون خوردگیم چای خوردگیم نفسیس نیست اون گپای بزیب ندیستنش. همی دیدی که از همی گفت که کلوبی های خیلی همون هم توجیکای ما نویستگی هم که ما پومیری را پلون میکنه توجیکای ما نه اون همی خیلی بیعقل نه دیوانه ها هستنده او وقت میقبیش بدرندی موش میلرزه. ای برادر بخشیش دمی گپ ده ایجاد حکومتی ها بین ده فیدنه داختن که نمی با بین یکیگریش جنگ کنه نه که ما جنگ نمیکنه ما جنگ بزاره ما را نمیفوره
وطن دوباره به خاک یکسان شود با 300 سال خفا ببان. ما برادر ما باید کوه ما در مسکو به خدا اکای منوچر ماهش در 50,000 60,000 هم میشوه هفتهش در 150 تا میگیم برنامه الو در لبوی جوزانه که کم بغل همه بینم 1500 میتونم یکمون توجیک همه بینم در پیش شاورما گیشنه کو اکای یکمون چمه خیلی بزا در حقم دعا بکر ما باید اوخی اکا دیگه ما اینایی باید تامی برنامه ها در کسی اشیفکا میکنه تو باید امورا چکنی تو باید ایشیازی اولی بیست التیموس اولی بیست نه که ما گپ بزنم خیلی موندم تو گپ زدیم گپ نشینی نریالو گپ نیست گوشت میکنم این میکروفون ما میکشم اینا اولی همینجا برادر گوش کنیم برادر عزیز من خودم مادرم از سر خسارای یکم خودم گوش که برادر عزیز من به هیچ کس اجازت نمیتم که یک آدم دیگر دیگه تحقیر کنه نه به کلوبی اجازت میتم که نوبودیش تحقیر کنه نه برای نوبودیش که پامریش تحقیر کنه اما در اینجا رفته است که ما هم یک ملتیم واقعا رژیم از این چیز استفاده برده است که ما رو به هم دیگر جنگ بدوزه انا از این چیز استفاده برای ما همین برنامه با هم خاطره که ما با هم دیگر صحبت کردن بیاموزیم همین شرایط سالهای 90 نبودن که ما را با هم دیگر جنگ داشتن همین چیزا نبودن دوستای عزیز وقتی که همین کارا شیدن مردم از این چیزا خبر نداشتن یک گرمی را بردن کشتن گفتن کلوبیا کشتن یک کلوبی را کشتن گفتن گرمی کشتن همین خطی استفاده بردن مردم با هم دیگر جنگ داشتن ای والله براتون میگم وقتی که ما سالی نمیفهمم از سال 92 طرف بود خب من 4 ساله بودم خیلی سال 96 95 وقتی که ما همین تایلره را ای که بگذاری اون طرف سری خسار میشه و فکر میدونید همین آدم اینجا هستین اون طرف شگنامه این طرف سری خسار ما همین تخطی گذاشتیم با تمام اویلم و سری خسار طرفتیم جنگ رفته شده بود مردمی کلوب گرفتن ما را مهمونداری کردن والله که شهادت میتونیم که برای ما نون دادن خوراک مو دادن مکتب شدن که این مردمی تایلره زندگی کنند در همونجا بعد ما گذاشتیم دیگر طرف رفتیم اما دوستی عزیز میگم که نباید همون شرایطی که مردم به هم دیگر دوستی کنن و امروز هم رژیم میخواد که از همین چیز استفاده بره مقصد ما برنامه همیه که ما هم کسا بدریم گپ بزنیم خطاگیمو قبول کنیم برادر یک کارگری مثلا این ویدیو بدگی ای کار کردگی ای یک خطا کرد ما گوش کردیم تا آخر گپ بزنم اکمو یگون چی نگفتیم رحمت و پدر مادر او اکمم چه ما امور یگون دیدی که ایدان ما یگون حقورات اون مردک که حقورات میکنه اون مردک نه ما امور هم خیلی اونا بچه شهری نری کلوب خد مدر اومد گپای زورش دا آدم باید بخشش پرسی اون موژیک آدم باید در شیبکش بخشش بپرسه این یکون جای زپدنو نیست بله یکون به هم تو حق نداری یکون تایمو حق نداریم یکون ملت دیگر حقورت کنیم ما باید همه خیچ کنیم که اکا و خدا ما همین در حق شما که دوام میکنم و خدا اکا نمازم همه خونم در حق دوام میکنم ما هم همین شهری نریم میخورم و برادر باشیم برادر ممنون نه ما را مقصد ما همیه مقصد ما را همیه برادر باید باشیم برادر یک دقیقه بگم برادرایی که در برنامه هستین برنامه ما همیشه داغا فهماندهی است برنامه سودان به قلم برنامه علم است برنامه قلم تیز است و در اینجا ما همدیگر فهمی میکنیم و تاجیکستان همه تاجیکستانی‌ها مثل یک عائله صحبت میکنیم بله بعضی وقتا جنگ جنجال میشوه اما به این چیزا خوب اهمیت ندین دوستای عزیز بازپخش بکنین کلاس بگذارین که بیشتر افیر ما در اینجا چون که زیاده از 3.5 ساعت در اینجا استادگی هستیم بسیاری مردم داخل بشوند صحبت بکنن و همدیگر فهمی بکنیم خوب نفرانی که عبور میکنن عبور بشین ان شاء الله که در برنامه‌های دیگر با صحبت‌های داغ خواهیم داشت خوب در اینجا یک برادر از 0404 برادر عزیز بفرمایید اون گفتنی داشتین برادر 004 اگر که صفر نفهمین خب شیردل بفرمایید دوستی عزیز شیردل بفرمایید گپ زنین هوی میکروفون تو گپ زنین شکر الله آواز تو پاس میه
حالم آواز تو پستای حالم آواز تو پستای این حوزی هم پستای خوب شید نیکی حوزی گپ زنه که بهترین میگم اکا همه مردم اغوا میاندازه چی میاندازه که برای همه گفتیم یا بفهمم چه خیلی اغوایی برای دفعه در برنامه اکا حسین اشرف در مردم یا در چوپلوس برمد گفت که مردم اغوا میاندازه برای همه اغوا اندازی گفتم یا برکو بفهمی چه خیلی اغوا اندازی باشه مقصدی که اینجا همه مردم دیده ایستادن همه مردم تماشا کرده ایستادن که ما غوغا و بدی و این کارا را نمیخوایم ما میخوایم که مردم ما واقعا به همون صلح اساسی برسه هر یک دهه و هر یک ناحیه و هر یک قومی که در تاجیکستان با همدیگر دوست باشن و شما خودتون دیدین در برنامه که یک برادر یک خطا کرد خطاش قبول کرد و دیگه برادرها اومدن گفتن ماشاءالله یعنی ما حرکت داریم که اصلاح کنیم ملت کی میگه که ما غوغا میاندازیم نه اکا جان مقصد منم یگان چوپلوس نیست منم انشالله آدمای خط و ما پروسو گپ گفتنیم که مقصد یاده چوپلوس برمابه در اکا حسین اشرف شما اغوا میاندازه شما جنگ میاندازه خیلی خراشو ما اغوا میاندازیم ما جنگ میاندازیم شما چیکار میکنی یگانه چوا ایزاد همون اما بخدا اکا نه قسم میخرم نه تلفن داشت نه یگان چی اینترنت بمبا میفهمید نوکیا چورمخشکنک داشتم یکی ای وقت می اکا ایزاد امونا بردن ای هموجا اوج تلفن گرفتم در تلفن در اومدم قطعا که حسین گپ زدم مثال همین قچی کم خیلی مقصد کمک کردیم گفتن که کمک کنید ببروریمش هم مقصد استرات کردیم ای ما چیز زویسید کردیم چبا هویش نمیکنن گپ در انا میای بخدا قسمه چبا هویش نمیکنن اغوا کی میاندازه شما یا کی ما بله درست میگو دوستی عزیز خب معلومه که کی میاندازه این غوغا را کی میاندازه این جنجال اینا معلومه که این رژیم خودش این رژیم با تمام قوتش کوشش میکنه که مردم ما رو به همدیگر جنگ بدوزه اما چون که ما و شما میبینیم ما داریم مردم به همدیگر فهمی زیاد ماشاءالله امروز در صف مبارزه ای کلوبیش هم هست ای خوجندیش هم هست ای للنوبود ای پامیر ای همه جو ما جای هستیم امروز هیچ وقت حکومت آرزو نکنه که ما این مردم تمام که به همدیگر جنگ میاندازیم و دوم یک برادر یک چیز خوب در واتساپ من نوشت گفت که یکم خطاگی اپوزیسیا را گفت که مثلا با روسیه همکاری نکرد برادر از من فکر میکنم اپوزیسیا روزی بود با هم روسیه همکاری کنه در همون وقت هم اما خوب وقتی که ازبکستان خواست دیگر روسیه طرفداری رحمانوف کرد به همون خاطر اما ما با روسیه دشمنی نداریم ما هیچ وقت دشمنی اعلان نمیکنیم با روسیه و هر بله بعضی حکومت ها میخوان که ما بگیم که روسیه تمام که دشمن ما این طرف و طرف نه ما با روسیه میگیم که روسیه ها خیانت های تاریخی بله آخرون گپ ما بگم کار دارم اکا همین خمه که برادرای توجیک اگر همین میتینگ شوه کو برنامه الله میگم روسیه پشتیش نمیگیره این موری شد میکنیم روسیه کیه کدش موری شد میکنیم اینجا در ترکیه این همین ترکیه را بینه این همین ترکیه خودش درونی خودش دریشه این جنگ نمیشوه ما روزی نیستیم که همه آدم بسته بچه این قدر آدم ها را میدونی که در روسیه توجیک همه میلاد عذاب کشیده است این همه اکای ایزد همه شهری نر بود نو اکای دودار اکو گپی زور زد نه که اینجا در روسیه هم میدونی برای این هم باز ایخچه موندگه برای اون هم قایو هم فقط هم رولی بازشه او یگون فکر نکنیم که ما در اوجا اگر یک گفت کنیم روسیه پشتی را میگیره روسیه حق نداره او یکمش ما را پرونده نمیتونه همون میدونی که همین اگر هم دوم به همین قدر توجیه کو بکشن اگر همین حکومتی خدمت برنامه الله ایرا روی جهان میدونی که دفش میکنن ایرا روی جهان دفش میکنن نه ترسیم و انشالله برد میکنه پروست همو سرستیمه شیدن در کار نیسته کم ترک صبر توقت اگر همی صبر کردی که انشالله برد میکنه نه که یک خیلش میبرم میگه ما ریم بوی ما چکنورم کورچه ربطش مرغ کشتن نمیتونه نه که همورا ما باید همی کلانو چیزی بگن اما قفای همون کار بشیم خیلی بگوی ای سوسی گپا اما ای جنگ در کار نیست ما را میفوره همه آدم خودش ببرویه خودش
خودش ببره دف شوه یگون آدمی با کلا شوه یگون آدمی که اینجا در هر یه بوی داریم هر یه زواده اوی کدگی در روسیه هر یه چیزایی که اوی کدگی میتونه بره و در تاجیکستان بکنه دیگه امروز در تاجیکستان پگه نالوگ میگه 80% شایما 20% شایته میگه نمیگه پگه پستاوش میکنه میروه مردم انشالله چشمشون شکسته پروست توقت کردن در کاره کم ترکی او قینا مونده ایش انشالله میگیرمش همین تاجیکستان بود اکی دیگه بیان به ما میبرم همین اخیرون گفت ما میبرم براد همین دیگه ما باید ایزت همون نگیم ایزت همون شهری نار بود ما فقط کاری کنیم که همین درونوی ترمو مکوی یک 80% گناهگار نیست بچه ها محکمه بگناه هر یک شهری نار بود همه امولا محکم کدگی یکی حوزی هم است انشالله و پروست همین مامه نگاه داریم که اگون کار انشالله همین میگون که همین حسین اشور و اکی محمد اقبال شهری نارن شهری نار همین وقتی که اکی حسین اشور رو فاوردن گو اگر اوتا اوچا ما قول بیاریم ای همین را انا میگردم انا مسلمان انا اورا مسلمان میگم ما باید نترسیم ما جنگ در کار نیست ما باید نگیم همین گپا را که اونا فلانی تعریف فلانی و خیلی این گپا یزنکی مرده باید همین کار کنه همین خیلی باشیم که توجیک ازبک دروازی پامیری ما باید برادر باشیم این همین من همین خگه میگم در امان خدا الله نگهبان باشه اکی منو چه خداوند 100 سالت کنه شهری نری الله کسی اشیدکه میکنه اسلامی بفهمونش یوریدی چیزی که بفهمونش همین خیلی نگه همین گپاره کسی باشه لبای ملت به یگون حقورت میکنه دفش که همین خیلی در برنامه گفت زکی به خدا اکی چیزات بیسا میشه و انشالله همین حسین اشورف که من درباره مادر گپ میزنه گوش میکنم که همون زکیسه نشه ایلو کتاب اومده گه خداوند ها را که 100 ساله خداوند همه مخالفا را همه غریبا را نگهبان باشه خداوند همه ما را به پیش پدر مادر منبره خداوند چی مراد مقصد داریم به مراد مقصد برسیم خداوند او کلغاوس خور ظلیمش کنه ای خونه بسوزه ای پدنالت ببره چی تر میکنیم سواتش میشوه قوت همه کویم انشالله دفت میکنیم های مورا نمیفوره بریم در تاجیکستان خیلی مصور چکیم کار کنیم پلی که در همینجا میتون در اونجا زیاد میابیمش دیگه نمی گشتیم این همینجا در نمیخینی که الله نگهبانت باشه در امان خدا برادرها خدا نگهبان تا باشن دوار ما یکم در امان خدا با واتساپ چپ میکنیم چرز ویدیو هردمون برات در امان خدا نامی ما اومدن الله نگهبانت باشه خدا نگهدارت باشه برادر عزیز در امان خدا بچه ما خدا نگهدار در اینجا یک برادر به نام رونالدو بفرمایید رونالدو ویلکام سلام علیکم و علیکم السلام سوزه تنجی تشکر شما چه خیلین سوزین سلامتیت خوبن الحمدلله استغفار رحمانو بلندتر بگو استغفار رحمانو بر پدر نالد رحمانو دجال استغفار ببرو برن نوبود شد گب سری غوث تا نبینیم رود رنگی چپوتیش دگیه ای خداوند بهم بری اگر در صدقه یک گوسپند نکشم و اوراه نه کمی صدقه میتیم که نابود شده این وطنی ما انشاءالله زنده باشه تشکر دوستی عزیز تشکر یک گوسپند کم انشاءالله استغفار رحمانو پدر نالد دشتان نکنم لعنتت کنم سلامت باشه همینجا هستین باز دیگه برادران رو داخل کنیم که خوب دوستی عزیز چهارشنبه بفرمایین چهارشنبه بفرمایین آواز تو باز گپ زنین
گپ زنین دوستی عزیز، گپ زنین. شنیده ایستم کما گپ بلندتر. من گفته سیاکا ها بفرمو گپ زن. من اکا شکل خدا گراجدانی روسیه هم زن فرزندم در همین روسیه خانه و دار دارم در همیجا در مسکوا ای هم رو تنجم یگان کمبودی ندارم شکل خدا نیکی دیدم که همی اکا ایزد اما نبردن اون آویت اگه بروتاکی کرومت شریف بردن مثال هموا هم گراجدانی روسیه بدن که اکا همی خلاص دای بله بعد فهمیدی که این گراجدانست و یگان کمکت نمیکنه وقتی که میلاد خور بوده. همین که فهمیدم که نمی اخید نمی بچم میناسم نکو تترات همانو تترات هم پاسپورت من هر دست بخدا قسم برابر ای همو روز ایسته خدا در طور سرمایه کردم گفتم که یا ایلالازی یا اولالازی گفتی گپو ای جان خیسی من آواز ساعت هم یک مدکت در موش هنچی دیست قسم بانم اولو همو شکاتور کردیستیم کار کردیستیم خو نیستیم در ساعت 5 نه شب صبح شده ایسه هست ماشاءالله در ما ساعت کردیم تو حالی هم تمام نکنی کار تو نه مو یده موشیدم تا کار کردیستیم که تست تمامش کنیم ای خدا ای خدا با خدا قسم اکای جون مو آی جون مو سیر شدگیم اکای زدگیم من اخشروک میشنوزه پاسپورت گفت اکای حسین پاسپورت ما پارت افتماش چیزی گفت همو خیل کردم چون اکای حسین گفت که انشاءالله رفتنیشم زنگت میزنم ایجا با بچه ها قطیم بسیاری یک خیلی ممکن 10 کس باشن اخی گفتگی شوم یا انشاءالله راکی میشن و زمین پلاب گیریم انشاءالله خدمم بچه هم همه کسا میپرتویم بودم کارتا برای رهپلی دیگرو برای رهپلی خدمون که انشاءالله میریم اکا ای پاسپورت بخدا قسم دروغ های آدمو میگن ای بچه تو تنجی های همه رو چی دار کرد امیکور چخیل چی دار کرد مادر من در عذاب های مادر من 100 سومون پنسیه میگیره ای بای بخدا قسم های 100 سومون طلبنده رو میتین 10 یورو یک ساعت کار در اروپا یا که گوش که ده حضرت جان اینا یا که اومدگیان مثال کیتایو در وطن ما همو کیرا زینو داره خواهر من از زینو داره پای من از زینو داره کیرا زینو داره مثال با روز یا بدبختش برماس میگه که خواهر ما ختیمه گردم میگه ما عید شنبه خواهر ما ختیمه گردم میگه خای شوشه اینا شنبه در کوارتیرش گرفته یا بچک سوارش میتیم که خیلی پرتواش مایل پرتواش کوارتیرش در فایده ما میمونه ای دهیوز ای دجور ای خدا گپ زن دوستی عزیز گپ زن گوشت کیسم وخی نخود تو چی درجه را ما گمراه شدگیم الحمدلله ما مسلمان تولد شدگیم ما باید بدونیم که اومدیم باز میزون بگردیم میریم وخی ما جای عمره نیستیم ما رنگی و دجال وری مثال نوزنبیل عمر خداوند برابر که اگه نیستیم ما میدونیم که ای خوک شدگیم بی خوک و عبرت نمو میگردیم میریم او بدبخت چه هم در جای خدا مونده است هم در جای همه چی دجال بله گپ شما 100% راسته برادر است مونا که همو برای همو کیتایو اکایا مثال همی کم تا صحبت کنه که هم کیتایو چخیل شدن اومدن چوپلوسو نیستن در همه جا چخیل شدن اومدن کای میرون مثال هم فهمی همی یک گپوی میزنی خودت که ماشاءالله خودت همین سموسه گوسپندید میفورید است اون مردم قریب 2 میلیارد سرمایه گذاری کردن در سر رحمانوف کی میروند کی که ما وطن گرفتیم قطعی اونو صحبت کردیم گفتیم خی این همی قرضات اولی ما خود مجبور میشیم قرضا را بسپاریم فکر نکنین که ما در حکومت گرفتیم میگیم که چاو خدا حافظت با حقیقت اوسط بگم خدا حافظت چینی گپو نمیشه دوستی عزیز ما خودمون مجبور میشیم که قرض گرفتگی اومد رحمان فبتیم برای همون کم مردم عجله کرده ایم که بخیز اینا فکر کنیم که تو وقتی که همه چیز تو هر یک تاجیک امروز 500-600 دلار ای چین قرض داره این مردم به خدا این گپ 100% راست است اینجا یگان جای بازیکنی و بجاکنیش نیست ما مقصد ما همه کی ایو توروج کرده ایسان وطن آخی واقعا توروج کرده ایسان وطن مثال اکا جان من مثال سوادی نه دنیاوی شا دارم نه مسلمانی شا گپ تو ریگیش میگن کاج بشی راست گبزه نه مثال کافری شا دارم نه مسلمانی شا
نه که با مثال خفه نشه که ملای ما را خیلی میگه این مثال حاجی میرزا را میگم حاجی میرزا گادونه کش نمی خدم میرا دایجا میخره میرا داوجا میخره میا ایجا پل جمع میکنه اوجا پل جمع میکنه چون حقلا یک بار گپ نمیزنه در همین باره اکای عزت امان حقلا مال اکای کروما شریف عمر رحمت نه مثال گذشتگان شه او شایی چی ان شاء الله چون خیلی برای همین شعر اینار گپ نمیزنه یک بار که اونا ببین زنش خیلی گریه میکنه این یک نفر زنده بود این یک نفر زنده بود جناب علی گفته در اومد کو زنده بود جناب علی کو گپ زن سلام علیکم و علیکم السلام ما همین برنامه شما رو نو دیدم موضوعتون چیه که نه ما موضوع خیلی نو دیدیم کم که گوش نکردی اگه بعد بدروی موضوع رو بفهمی نه راستی گوش نکردیم ایرو این شیردل میگد که موضوع چیه شیردل کو گپ زن خطی برادر خودت گفتی زنده بود جناب علی خود طرفدار جناب رحمانوفی خیلی پرزیدنت مونای نگاه میکنه وطن ارومیه تینجی احترامش میکنیم پرزیدنت مونه چه جنوب نمیگیم گوش که جناب دور جناب دور ما بله گوش کردی بله بله گوش کده براتان جون اینمی برای اکای عزت امون به خدا قسم ایروز بردگیشان مرا مازم گرفتگی چی خیلی که میفهمیم خیلی فهم براتان چی خیلی که میفهم خیلی فهم مازم نیست برای نمو آدم ما برای پدری خودم خنا سوختم برای مادری خودم خنا سوختم بعد همه آدم که جوشید نمیسو خیلی خود طرفدار دسته خودت مثال چی دسته صاحب دار دسته رنگ ما به صاحب نیستی نه به خدا قسم ساعت 5 سحر شده است ما یک سود کشید نه شکاتور کردیم چند روزی ما هم خیلی کار کردیم که جوشید که عزت امان یکی رفته ما را که نکنم پل منات یا نمیسال دارم اینجا اکا در مسئله عزت امان مو اول یک چرا اهمیت بدیم که همین حکومت هر یک کاری میکنه یک سببی هست که یک کار میکنه این خیلی نیست که پیش خودش هر کس بگیره محکم کنه به هیچی این فکر کردن در کار نیست انا شاید یک سببی باشد شاید یک نفهمی باشد ایرا ما چی گفتن نمیتونم хорошо я гапи دیگه تو منا بگو که اکاجون که چخیل همه آدم گراجن روسیسکی فدراسیای در تاجیکستان مثال میبرن صوتش میکنن میبرن مثال در تاجیکستان چیش میکنن او آدم چی جنایت کرده بود کدام یک کشته بود کدام را زنا کرده بود یگان مثال کار کرده چی کار کرده دزدی کرده بود چی کار کرده که بدم آدم ایزاد همو را من شخصا پدری خودم شروع بدونم درست لیکن این موضوع همین موضوع سیاست این موضوع را باید چقدر وسیع اهمیت دادن در کار یک طرفه نگاه کردن در کار نیست همین خیلی وسیع‌تر بفهمم دوستی عزیز وسیع هم خیلی کرده بفهم همین بگیم تاجیکستان روسیه زیاد تاثیر در تاجیکستان روسیه دارد انا یگون اینو چقدر کوشش میکنن که پیشگیری کنن انا چیز را یگون صلح پایدار باشه نه تنها در تاجیکستان در همه کشورهای آسیا میانه ولی همین روسیه چقدر اهمیت میده این موضوع را به خاطر که این خود ابرقدرت ها امریکا اروپا اینو میخوان که در همین آسیا میانه یک ناخوشی شوند اینو همین را چقدر میخوان و این سیاست دارن اینو چی دارن سیاست چون همین خیلی است که به هر نوع ایشا باید جلوگیری کنن از یگون نافهمی از یگون خشونت از یگون ناآرامی همون عزت امون ما احترامش دارم کارهای خوب انجام میداد مهاجرین کمک میکرد لیکن بعضی کارهای میکرد که مثال بعضی شاید کارهای میکرد که تحریک آمیز بعضی گپ‌های گنده میزد بر اونا داشت و همین چیز سبب شد که
مقصد اینو مجبور شدن یکم اقدام کنن. الو و علیکم الو فرمایید. کی منو چرا میده سوالتون؟ فرمایید. میگه که کارو مثال یگام گپ زیوتی گپ میزنه نسبت حکومت عزت اکی عزت امونه جناب عالیتون در پیامو در تمام جمهوری بیرون از جمهوری کانالش تماشا میکنه مثال میاره که کدام که سطر میبنده یا گمراه گشتگویان چه تحقیر به دینیت نیست و پیغمبریت نیست به خدایت نیست یک آدم میروه یک آدم دیگر یک شهروند میروه شهروند دیگر را تحقیر میکنه این گناه بوده میبرن سود میکنن و ما آدم میروه تمام امت دین اسلام گنده میکنه هیچ که هیچ نمیگه. تا میگه پیمه جواب ته تو مسلمان هستی الحمدلله میگین ابا چه شما توی درجه نخو شما ابا چه نخو شما یک شهرونده جناب علی یک شهرونده یعنی امام علی یک شهرونده چقدر که تو شهروندی اونم رو شهرونده ما انتخاب کردیم سری وظیفه دادم چون یک کلان موندیم چقدر در میون مکتب میونه میخونی یک سردار صنف میمونی اینم خب گرفتیم موندیم شه این روز میره تحقیر میکنه تو خب میکنی ریش مسلمان هم میتروشه تو خب میکنی اب بچه مرده که بردن ما تمام همه یعنی دنیا دید که امی گلبدینه کشتن پراندن شمیسو یک سخن گپ نمیزنین شما میروین میگین کی تحقیر کرد نشان زنده طوری مسقطی کشیده برده ایسان زنده همه دیدش چی با گپ نمیزنی که چی با نمیبرون یا بر بگین حکومتی ها خیلی امورا کشتین چی با زنده نقپیدین شه سری سود نروارده گناهگارش میرورین تروریستش میرورین شما چخیلین من نفهمیدم ملت توجیک توی درجه را پاس میزنین نه بله حضور رحمت برادر بخشش من پیش گپ تا گرفتم شخصا ریشی من خود چون مجبور روز جمعه رفته سبدم نماز جمعه جای نماز در سر کتیفم در خورغان تپه من خپیده نماز خونی نموندن من گفتن نمی جریمه نمی چی نمی سرو بردن ایجا آوردن وقتی چگونه مسلمان میگیرن چون میدونن دیگه ای پشتی او گپ میزنن خیلی مردکان بلدی و خیلی گپ میزنن خب خیلی مسلمان میگیرن چون ای خیلی گپ میزنن ای با نمیدونم بس ای خیلی چوپلوس پوپلوس دیگه بس ای خیلی گپ زدن والله قسم همش در تاجیکستان دشمنی همه آدمو شدگان دشمنی همه حکومت شدگان برای دستان خیلی کوروشون من شخصا همین کارا کردگان والله قسم ای من چی جای دروغ شای برای همو کو ایزا نمیکشم همو برادر خیلی پشتی و با گپ میزنن وقتا قسم ای که خونی ما جوشیده هست نه که برادر خفه نشه ای پشتی او گپ نزن برای که یک کارای کیس هست که اخی در اسلام توغری نمیگیره ای اسلام خیلی خفه یک دقیقه اول آدم مسلمان میشه اول مسلمان شه برادر اول مسلمان شه بعد توجیک شه اب بچه توجیک اب بچه نخود مسلمان آدمو افتخار میکنن اب بچه پیغمبر ما قدر جنگ کرد اب بچه او قدر عذاب کشیدنی صحابه ها ما مسلمان شدیم این روز اومده میگه او فلانی گفت همین روز در یک سایت گوش کردم سوالش میگه دولت ما دموکراسی میگه مثلا در روسیه هم سطر دارن من خودم شهروند تاجیکستان هستم میرم جدم در روسیه هم آدم میبستگیش اینا چچنا داغستانی سطر دارن ریش دارن اینا هم کلانشون پوتین مسلمان نیست یک کمی رو پیش راش نمیگیره که مثلا اروپا برای امریکا برای سطر میبندن این در جمهوری که 97% مسلمان پوچو میگن پیشواش میگن مسلمان بر ضد دین اسلام جنگیده است یا برآمدن میگن دولت ما بوده کی شو بوده یک جای آبادی شبو کی دام نخواست دانی پدنالد بوده ما در شهر زندگی میکنم شهر اسفالت نداره راهش نه که زواد داره زواد یک زواد همین چند یک زواد همین شهرکی مایده که 80,000 اهالی داره در یک زواد 12,000 کارگر کار میکنه تاجیکستان در نیست هم خیلی زواده که 1000 آدم در یک سمینه کار کنه در یک این 3 سمینه 3000 آدم یک زواد چه نشون ته فلان زواد 3000 آدم کار میکنه ماده یک شهرکی 180,000 اهالی داره 4 زواد داره که هر یک زوادش 8000 12000 6000 آدم کارگر داره که یک خونه یک آدم کار کنه 10 آدم هم میخرونه ولی کش تو 100 یا 120,000 روبل روسیه این روز برآمده میگه تاجیکستان بوده در بعد سنتری برآمدن ارچش نوندیانه 4 زدن را بیرون شروع کردن پشتی دومو برات بچه پشتی دومو برا ما خودم بچه دوشنبه تو مرکز شرقتی نره تو کم طرف بالاتر برا تو طرف نگورنی برا طرف تباچکا برا بین طرف کلیلینا بالاتراش برا بین بالای زرافشان برا گوربانیتسا را برا بین بچه کم طرف ای مرکز استر برین شما احوال مردم ببینین شما
ҳаёти нава бидро бубин тебур бидро акам тараг инам кар ай маркази шаҳр рае ки ҷаноб мерава рае ки рустам мерава у раҳ қати нарава ка я раҳи дигааш қати бирабин чи ҳамо аҳволи душанбе раби чи аҳвол дай мошалло беҳтарин гапҳо дӯсти азиз дар ҳамин ҷо як интизор бошен дар ҳамин барнома бошен ҳозир як занг телефонӣ дорем ай тоҷикистон ай хири тоҷикистон аким манучер ма дар бораи ҳамин чоршанбе гуфтанӣ будам ки исоам бародар дар Россия буд ҳая хатогӣ кард буромад гуфт ки ман бахшиш пурсиданӣ будам инсон мара таҳқир бисёр кардан бахшиш напурсидам модам яке баъдон буромад гуфт ки хайна ман ба гапи шумо розӣ майст ба парчами тоҷикистона мебардорам шумо хаб кунед чӣ гуфтан метонед ина нигоҳ ки ҳамин рӯз ман смсошона мехонам дар тикток ки ҷое намедрои ҳамон мардака таҳқир мекунад а бача куш як тарчени ҳамун ҷавонмард гӯши бародари азиз вақте ки инсон мазлум қарор гирифт ку ӯро таҳқир дига накунем як ранги ҳамун мардак шимбурӯин гап занем ӯ бахшиш пурсид э дӯстои азиз биёин валло рӯ ба рӯ гап занем охир чи ба дар вақте ҳамиҷа буданашда аки манучер як дақиқа чи дар ҳамиҷа буданашда ҳамеё ки гап мезананд ними ҳамеё дар Россиянд чи ба як нарафтен рӯ пароям бишинен гап занем бигӯян тинами тари тинами моро тоҷик нагуфти хита хай мумкин тоҷик намехоҳад ча тоҷик бига хай намехоҳ мисол чизи хича намефорад тоҷик намегум хма а баъде қапиданша ба звонотон роз мероен гап мезанен а бача шумо модар надорен шумо падар надорен шумо хоҳар надорен ахилаша медорен модари ҳамуро ҳақорат мекунанд ирӯз будианша ба қапош гап мезананд на аслан ҳақорат накунед дӯстои азиз ӯ инсон мазлума ёзи шумо нахоҳ мазлума дашном кунен хуб ҷувонат ки мазлума дашном намекунад мазлума одам озӣ чизе буд набуд а бача ифтихор буде меромад гап мезад ҳама медонистанд ки чоршанбе тоҷикистон ҳама ҷо медонист ира бисёр ҷо одам медонанд мисол нами Россия ҳамаш медонад айроями хайпош ҳама тамошош мекард ҳама медонист ай тоҷикистон ай чизе мегуфт намегуфт мегуфтанд ай тоҷикистон ай то ҳозир дар вестион нишонш додан тоҷикш гуфтанд бародари азиз иво ҳар як нафаре ки маъруф мешавад иво ҳами қанати ҷавонҳоро мешкананда мо ҳамон бародар хато кард хатогиша гуфтем хатогиша қабул кард ман шахсан худам агар ёд дошта бошам дар бораи ҳамун навор карда будам бисёр сахт гап задам худаш алло шоҳида худаш қати ман телефон кард суҳбат кардем навишт хела навишт бо русӣ суҳбат каме эрод гирифт аммо ҳақорати дашном накард дӯстои азиз худаш ба ман суҳбат дошт чоршанбе худаш ба ман суҳбат дошт навишт баъд гуфт ки ҳамин наворот ихел ухел лекин ман ӯро хуб фаҳмондам гуфтам бародари азиз имрӯз мо дар як ҳолате ҳастем ки ҳеҷ вақти тафриқа байни мардуми бадахшон дигар мардумо наандоз мо нав ба як сатҳе расида ҳастем ки дигар пешакӣ мегуфтанд ки нони қатъи помири автомат нак ҳарума ихела ухела мо нав ҳамин гапҳо гузашта истодем мо нав мардума ба ҳамдигар оштӣ дохта истодем ман ҳамин гапҳоро рӯ ба рӯи чоршанбе гуфтам фаҳмидам одам ҳамин гапҳома ман фаҳмондамш ки ин кори кардагит хатои стратегия як одам набоша ки ҳамуро бифаҳмона ҳамин гапҳоро фаҳмондем фаҳмид бахшиш пурсид тамом лекин имрӯз як мазлума хай ӯ нафаре ҳақорат мекунад ин ҳақоратчӣ ҳамаро ҳақорат мекунад ба ҳамун хотир имрӯз мо биёем чоршанберо ҳақорат кунем бечора худаш мазлум дар КГБ шуд чи азоб азият кардаистанд ӯра ин номардия ба худо қасамай ин коро аслан ман ба ин чизо аслан розӣ нестам ман як инсоне ки худам танқид мекардам ҳамун инсона имрӯз он бечора мазлум қарор гирифтааст дар зиндон мо чӣ хел метавонем ку бародарро дашном кунем ин хелӣ намешава хелӣ мардӣ намешава мард ҳамун мардие ки одама дид ки ин бечора заифай ку дига чақаш намешава ҳамин инсоне ки бечора заифай дига чақаш намешавад тамом ба ҳамун хотир хоҳиш мекунам накунен ҳақорат дашном ҳамон одама шахсан ман худам қадиш гап задам фаҳмондамаш аз нигоҳи сиёсӣ ягон одам ӯро фаҳмодагӣ набуд ӯро телтелш карда буданд ман фаҳмондамаш аз нигоҳи сиёсӣ навиштам қадиш ки ин корот кори хуб нестанд ин коро метавонанд ки мардуми мо ба ҳамдигар тафриқа баандозанд мо кӯшиш карда ҳастем ки мардуми помир ба мардуми кӯлоб оштӣ куна мардуми кӯлоб ба мардуми помир мардуми ғарб ба мардуми кӯлоб ҳама мо як мардум шем ин корое ки ту мекунӣ гуфтам на ба фоидаи помире на ба фоидаи дигаро бале рост ака чизе ҳастанд дӯстои азиз ки воқеан да ин гап розием ҳеҷ кас иҷоза надора як бародари мазлума таҳқир куна ба худо қасам ман мегӯям ку танқидш кардам базидш гап задам имрӯз дилам месӯзад ки ҳамун бечора дар амният қарор дорад чӣ азобу чӣ мушаққат ози ба сари ӯ бародарам меяд охир ҳамин Россия бояд ҳамин қанати ҳамин ҷавонои моро бишкана шумо ё ҳама корои тоҷикистон ай Россия ҳамин дар хона дака ҳамин хонада
چه بگم همین کودک بیرون برویا که یک کاسقتی جنگ بخره تا فقط برای بچه همسایه گناهگار باشه تو بچه تا بزنه که بچه تا بزنه که نه ای بیتی تو بچه تا بزنه ای بیتی آخر ده همو همسایه هم میگن پدرش خودش زنش بچه‌ش همین گنده همه اوز همین چی کارمون نمیکنیم ما را میگن که ای بیخ چونه ما را تاجیکستان خمون میگه ای بیخ چونه بگی رویش که ای بیخ چونه بگی رویش که یارو هم دیدن چه میگه می قپا رویش کردن میگیرن که بله برادر اموال دولت روسیه هم مثل تاجیکستان یا دولتی که همه پوراخری همه کروپسه یا دا فرقش چه سوم میگیره دودا رفتن میگیره چی با دیگه جور نمیکنه این هم تاجیکستان نمیکنه نه به خاطر واقعا این رحمانوف به خاطر که یک نفری که میشناسنش بردن کوشش میکنه ایوا همون قبل بناموسی هستن همون قبل بناموسی هستن که یعنی یک آدمی که آدمی که طرفداریش میکنه که همون آدم غم میتن ای رحمان نفرایی که طرفداری میکنن همین رحمانوف همین خوب بفهمین من نفرایی رو میشناسم همین که طرفداری 100% رحمانوف دن امروز غم شده ایسان این مردم این هیچ وقت به هیچ کس وفا نمیکنه همون آدمی که را به سر قدرت داره همون آدم همین کی کشت رحمانوف خودش همین قز زندان همین بچه سنگه که تو زندان که اگه موندگی ای این مردم باید این چیزا را بفهمیم به همون خاطر هیچ وقت ما انشالله به یک خلاصه بیاییم که هیچ وقت نگذاریم که همین فیتنه محلگرای دموبین ما بیارن ما باید که به شدت مبارزه بریم بزدی همی این چیز اگر ما در همین چیز پیروز شدیم کو الحمدلله امروز ما پیروز شده شدیم امروز ما همه برادران رو یکجا کرده هستیم امروز بدخشانی میگه که ما تاجیکستانی هستیم امروز همه ما میگیم که ما تاجیکستانی هستیم برای که همه ما شما فهمیدگیم که نه تامیری برای ما دشمنای نه کلوبی نه غربی ما همون برادریم این کاری نکنه که حکومت از این چیز استفاده بره حداقل این قدر دل تو برای وطن میسه اگر بزن چاپلوس این که اوخی هم پدر مادر در تاجیکستان زندگی میکنن این قدر دل تو میسه همین رو بفهمه که وبای ای همه در خطر دارتر همین محلگرایی ای بین همدیگر جنگ دوختن ای من میگه خیلی ما را پرس بگو گوشتی خوک دارم کلباسه من نمیخوام میگه گوشتی خوک حرامه عرق بخوام بگوش میگه من نمیخوام حرامه نه که میلادچگی میکنه که همه میلادچگی نه مثل گوشتی خوک مثل همین برادر من بفهموند که ما ملتچی نیستیم ملت برادر بخشش در پیش گبود همین کلمه ملتچی همین چیز درست نیست ما محلگرای ما اگر ملتچی میبدیم ملتگرا میبدیم اولی در چون جور از دبدیم ما ملتگرا و ملتچی نیستیم ما محلگرای ما برادر عزیز ما ملتچی نیستیم ملت همه تو میشن حرامه یکی منو چهر حرامه یا خمیشن نه اخی درست نیست همین چیز بله حرام ما مسلمان ما نگفتم دوستی عزیز درباره حلال و حلالش کاردار نیستم در اسلام جونم و اصلا کاردار نیستم به هیچ چیزا مقصد ما اینه که گپ درسته ما هیچ ملت از دیگه ملت قدرش بالاتر نیست همه در پیش خدا یگن گپ در این باره نمیره و مقصد من اینه که ما همین کلمه رو نادرست استفاده میبریم دوستی عزیز معنای همین یعنی بدونیم همین خدای خودمون بدونیم همین حرکت خودمون بدونیم که همین کلمه میگیم چی معنا داره مقصد همین بود دوستی عزیز تمام یعنی ملت همه ما یعنی ما ملتچی هیچ وقت نبودیم یعنی ملتچی به اون معنایی که همه برای تاجیکستان باشه همه برای ملت تاجیک باشه ما خیلی نبودیم ما محلگراییم مقصد همین به تنها یگان گپ زیاد نمیخوام بگم بفرمایید دوستی عزیز بلندتر گپ زن بلندتر گپ زنین همی چوپلوسای که از میدرویان کو همی را التماس بگو که نه خیل با چهره نه خیل گفتی هم گفت که با چهره اشکور با چهره مردکیشون که مردک میگن چونه نه که او از زنک بدن نه که بگیرن هم را التماس عکس پاکس بگی ان شاء الله و فرد و در کار میشن ان شاء الله پروسه و مردک نیستن برای درون وطنن و مردک نیستن رنگ موینن والله قسم از ما ساعت 5 شیده سال داشت خفتن اما نخوندم لویم گفته خوق نشون این چی روز ای در سر ما با میبرن زبانش میقای گپ میزنن والله قسم روزش میشه که من زبانم میبرم والله قسم من در گپن جواب میگم در نیم مردم برای که حالی که ما داریم کو والله قسم ازبک دیگه ملت ها ندارن وقتا قسم ای برادر من سخن زیاد نغز نمیبینم همون مردک باشن چهرهشون نشون بدن التماس هم ماشه صورت بگی همین روزش بشوه که همین آدما که چی کن ان شاء الله صورتش زبانه هم خیلی آدما کو بریدن در کار که همین گپ زده دیگه نتونن ور عذاب خط کشتن در کاری بدبختا را برای که مردک نیستن فهمیدی مردک نیستن متیان شو 300 400 سو میبرن پروتفی
ایش گپ بزنه اینو می سطر گپ میزنی ای چون گجون خون میکنه اینو میریش گپ میزنی چون گجون خون میکنه مردا گامی خیلی میشه واخه بم بره با روس بو میگه الحمدلله ما مسلمانم الحمدلله ما ایترم یک تور مرگ تور بلاد گفتم گپو توجیک بلاد همارا ریدگی جزیر کردگی نمی خیلی ادما هم والدای قسمای یکی انشالله او قایش نمونده انشالله هم اوجه ای خون پوس و گذشتگی ای اوجه خچوی تک فهمیدگی ان والدای قسمای ای چی حالا ای چی روز ای خی ای زن فردان 10 سال شد ان میرسیم والدای قسم ای می دستای گفتم گپو ظلم او ای دستای چیرا از صاحب یک داش کریشای خونم والله قسم ای وقتی امی گفتم گپو ای بعد جنگ اومدم هم کریشاش همو تا ایستادگی سوختگی ما در همو دیوله سوختگی والله قسم یک کریشا کردگیم خونمون مچکا بخدا قسم امرو علش کانات میسسیم ای دستای ظلم او ای دستای چیرا ای بم خزان زبانو هم قای دروز گپ بزن ای بنا میدونن خی بمبره مردن تو به والله قسم برای همو برادر هم التماس هم ترش که همین زبانشو درست گپ میزنن بعد ان می تروزه که من عذاب کشیدم روز ساعتش که اومد من در همون تاجیکستان بعد همین گفتم گپا که سودکا با سودکا من امورا کار بفرمن کو بفهمن کو زندگی چخلای گشنگی چخلای تشنگی چخلای ای چیگه پای خدشی بخزن زبانش هم قاید درست گپ میزنن ای بنا میدونم بلاد با گپ میزنن چون مسلمان میگن مرگ به طور مسلمان بلاد خونی هم بلاد جوشیده است از بخت و قسم در روسیه روزی سیاه داریم پاتن قیمت که از در مسکو نوز 6000 کردگن یا صاحب نداریم که بگه که تا 4 سال با سال پاتن قیمت که است این چیگه پای خودش با مخزن قای گپ میزنن التماس همتری جوان شک صورت بگی روز نمیشه که ان شاء الله ما میریم به وطن روز نمیشه که یورا ما باید دکازات کنیم می کرورا دیگه من سخن ندارم بخشش اگر یگان سخنی بعد گفته باشم ای همه می شنونده و بیننده یکی اکا مثال باید ادای سخنی من باید آدم وجدان داشته باشه باید بفهمه از رحمت اکا خداوند نگهدار نه آخر سخن کنم اکا جان آخر سخن کنم تمام میبرم بچه هم گپ زنن اکا جان بچه کلونیم 8 ساله بچه کلونیم 8 ساله گاهی که بفرم خواب میکنم مثال هستم در خانه نیستم ایس میرم میگه دادا جان اکا حسین گپ زد من لایکش موندم میگم چخیل میگه که قطعی آچم یا تماشاش کردیم گپای خشرو گپ زد لایکش موندیم اکای محمد اقبال گپ زد لایکش موندیم میگم چی گفت با همه گپای امور یک تا به یک تا میگه که این رحیم غرمی را گفت که رنگ گاوی جوشو بریم فش میجوشنش پس دین هم گپا پریکول میکنه میگه به خدا قسم بچم 8 ساله این سر دسترخون دا استادگیم بچم 8 ساله گوش میکنه لایک میمونه تو اون بچم طرفدار شما ول با که بگذار مثال کلونو تمام اکاجان پناه به خدا ان دامان الله باشه دوستی عزیز دامان الله خداوند بچه تا نگهدار باشه که از مخالفین سرسخت شوه که تا مبارزه بره خوب تشکر زیاد دوستی عزیز برای شما موفقیت در اینجا یک برادر به نام برادر مصطفی شریف ان شاء الله که من شما رو ناراحت نکرده باشم مقصد من یعنی اصلاح تنها هم کلمه بود یعنی نمیخوام که خدمت نشون بدم که میدانم و نمیدانم تنها مقصد من همین بود که همیشه وقتی که آدم ملت چی میگه من میفهمم که ملت یعنی مردم متوجه میشی؟ فهمیدم گپ درست یعنی همین چیز واقعا نمیدونم مثل که مثلا مردم و بعضیاش میگن که من در شهر روسیه هستم روسیه شهر نیست روسیه کشوره مثال ده همین چیزا رو میخوام که اصلاح کنم که در آینده همین جوانای ما اصلاح باشن تنها در بعضی همین صحبت‌های گرم یک لقمه علمی اگر انسان دنگل کنه که برای یعنی فهمیش معنوی و علمی انسان باشه خوب فکر میکنم خوب است نه که من چون من این کلمه را استفاده نمیبرم من راست چیگه من شهروندی روسیه را دارم من در امی روسیه من پدر و مادر من هم چیز وارث دارم همش در امی روسیه ما توجیکستان دایش کنه دارم مثلا تای کامنتاریو دا میخونی بسیارش بررسی بسیار برآمده گپ میزنه یا میرم بسیار چی در کاره امورا خودش بدن دا میگفتین برای همون گناهش هم وقتش میرفتین خیلی میتونی زایده است اون میومد میکردین نخیر روز قپیدن بچه را گرفتن بردن شما عبارت طوری علاوه بود چوب پرتون که آتش بالا بچه شما تو این درجه را مسلمانی خیلی بد نمیشه نخیر مسلمان در پستی بزنه شما عبارت طوری سرش با پوچا بزنین که چقدر بروه
بله بله گپ 100% درسته. یعنی منم بر ضد هستم وقتی که این چیزا میگم که این چیزا واقعا سلام علیکم. و علیکم السلام. یک برادر در اینجا پامیر از همه صحبت کنه، چون اول در اومدن برادر مبارز هم که شما کمک انتظار باشین. مصطفی شریف دوستی عزیز خیلی صحبت نه که من چرا بود انتظار باشین همینجا ان شاء الله باز داخل میشن اگر وقت داشته باشین. خوب برادر پامیر بفرمایید دوستی عزیز. السلام علیکم. و علیکم السلام. برادر عزیز خیلی برادر گپوی روست گفتم خیلی روزیم لیک امی پیشکی بود که امی پیشکی سالوی پیش 2012 و دیگه ای هم عیب مو نبود. ای هم انتری امی دموکراتیا فقط تسلید نیست در پامیر مونده ایجاده. همه خلق میتونه پروست هم سلو باشه بگوید، هم یکون کس نترسیده بگه. برای همین اینها مورا همخلی جقیده ایستن که تسلید نیرو بیشه همخلی برند از ایبین همخلی به یکون چی ششتاد مردم غورات کننده. لیک مو حقیقتی برادروی توجید خواهیم یکون چی نداریم. اینو نو فهمیده ایستن که این که خیلی سیاست رفته ایستن. خیلی مو پیش این گفتیم لیک خیلی با سیاست دولت ای و دیگه و دین و دیگه میگن این پامیر دمتری نیست. برادرو پامیر در دموکراسی چی دینه که تو داری چی نداری فرقش نیست. اونجا در فقط آدم بودن شرط هست و تمام. اینجا همتری نیست که تو مثلا دیگه تو توجیکی و تو دیگه برادروی ما اونجا هستن که این دیگر صدای شما کم خراشیده میاد. شما میتونید یکون همون گوشکی تو را یا که کار این کنید که صدا تو کمتر خشتر بیاید که استفاده کرده بشوه. یعنی صداتون جفیده میاد. چه خیلی فکر میکنم بیا پستش کنید یا یک بار دیگه کوشش کنین. امتری سوستره؟ آنم خیلی سوستره. میگم برادرای عزیز این ما با برادرای توجیک یکون چی نداریم. امتری فکر نکنند. ما میفهمیم که اینو نو می سیاست دولت نو فهمیدن. اینو نو فهمیدن که کیچ خیلی کجا رفته است. این ایتری گپ نیست که ما هم خیلی ای پامیریم و طبق پروتیف توجیکستانیم و امتری گپا نیست. خیلی او بچه ما را پنیمت کنید. ای در مدت 10-15 سال همه امی ظلمات در طور سر ما اومده ما میره اول توقت نکده استیم. خودتون میدینید و خودتون دیدگید. شما هم که این ایما دیده بسیارتر در برای این میفهمید چی در کجا چی کار میکنه. برای همین برادرای توجیک یگون چی فکر نکنیم وقتی شما کی ندارین. لیک ایرا فهمیده گیرید که دشمن شما کی و شما را کی مثال استفاده برده است کی همتری. ای گپ ما تمام. اگر یگون سوال باشد مرحمت جواب میدیم. نه دوستی عزیز ما این فکر رو نمیکنیم. هیچ کسی فکر رو نمیکنه. این حکمت است که این فکر رو برای مردم میاره. ما دیگه از این فکر رو گذشتگیم دوستی عزیز. یعنی ما یک چیز برای شما پیشکی خوب یک اخبار دیگه میخوام برای شما دوستای عزیز با توجه گوش کنین. بازداشت چهارشنبه تصدیق شد. به ضد او با ماده 189 و 307 پرونده شدند. دادستان ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه رسما تصدیق کرد که رزمنده معروف پاپ MMA از ولایت مختار کوهستان بدخشان تاجیکستان چهارشنبه روز 30 دکبر بلافاصله بعد اخراجش از روسیه دستگیر کردند. سخنگوی دادستان شاه منصور به خبرگزاری دولتی خاور گفت به ضد چهارشنبه بر اساس ماده 189 و 307 کودکس جنایتی تاجیکستان با اتهامی برانگیختن کینه و عداوت بین ملت‌ها و محل‌ها و دعوت‌های عمومی به تغییرات ساخت کنستیتوسیونی تاجیکستان پرونده جنایتی گشادند.
سخنگوی دادستان شاه منصور به خاور گفت او همچون بلاگر توسط شبکه‌های اجتماعی اینترنتی خصوصا صفحه شخصیش پیوسته به برآمدهای اغواانگیز نموده و برانگیختن کینه و عداوت ملی و محلگرایی و دعوت برای تشکیل کردن بی‌ترتیبی‌های عمومی مشغول شده است. نسبت به چهارشنبه یافت در اساس موادهای موجوده از جانب پروکراتوره ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه با ماده های 189 و 307 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز و نام برده دستگیر کرده شد. تفتیشات پیشکی ادامه دارد. دادستانی گفته است که چهارشنبه یافت از لحظه دستگیرشوی طبق طلبات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان به وکیل دفاع تامین شده است و به خویشاوندان نزدیکش درباره دستگیر کردن او همچون گمانبر در صادر کردن جنایت‌های مذکور رسما خبر داده شد. خب شما خبر خوندین که این دادستان ناحیه شاه منصور به ماده های 189 و 307 دیل جنایی شدن و خب معلوم است که یک 10-15 سال این برادر زندان میکنن. امید داریم که زندانش نکنن، اما واقعا جای ننگ است، جای نمیدونم راستی چی بگم. حیران هستم، به خدا حیران هستم. یعنی دلم به جوانی همین چهارشنبه میسوزه دوستای عزیز. یعنی یک جوان اینم بگذار که چیکاری کرده باشه نباشه، حق ندارین که یک جوان بگیرین چندین سال زندان بکنین. یعنی نه برادر عزیز، او اوای چی گفت که همین طبق قانون طبق سرقانون ناومده؟ چی گفت زده؟ امیرا مدام گفته خوب میشون. مثال یک بار دیگه برادر گفت نفهمیدم. امی چی گفت چی امو تو گفته که طبق بلاگری خودش همین جنگ محلی و دیگه او چیکار کرده؟ خیلی جنگ محلی اندو من نفهمیدم امی گفت. یعنی بر اساس عمومی نه تاجیکستان به اتهام برانگیختن کینه و عداوت بین ملت‌ها و محل‌ها و دعوت‌های عمومی به تغییر ساخت کنستیتوسیونی تاجیکستان پرونده جنایی گشادند. یعنی او می‌خواسته است که در بین قوم‌ها و دیگر ملت‌ها در تاجیکستان جنگ باشه. یعنی این اکثر جوان‌ها را به همین بگیم که ماده ها زندان میکنن. ماده های 189 و 307 کودکس جنایتی تاجیکستان به همه اتهام اکثر مردم در تاجیکستان اکثر جوانان را زندان میکنن. اگر که خدا نخواسته یکی من بردن زندان کردن، منم به همه زندان میکنن. یعنی هر کسی که مثلا ناموس داره و غیرت داره به همه کودکس ها میرن محکمش میکنن. اینجا ما یک برادر از پامیر در صحبت داریم. برادر جان بفرما، خیلی دلش میخواد صحبت کنه. بفرما دوستی عزیز. برادری که در واتساپ هستی بفرما گپ بزن. منشه جان هم برادری که منشه جان سلام آواز هم اومده است منشه جان؟ بله بفرمایید. یوتیوب خاموش کنید خواهش میکنم. جان هم برادر که پامید گپ زده ما شما رو گوش داریم. قطعی برادر ما گپ زده ما شما رو انتظاریم تا قطعی این برنامه برادر ما خاتمه کنید. به من در انتظار هیچ وقت نداریم. خب شما اگر انتظار باشین برادر خوب و برادر خطی گپ زدیم او شما میتونید که صحبت کنین بفرمایید، چون که واتساپ یعنی درجه او برادر صحبت شکر پرسید که یعنی به چی خاطر میخوان او را زندان کنن، یعنی به دعوت عمومی مردم به خاطر تغییر دادن. منشه جان بفرمایید گوش دارم دوستی عزیز. منشه جان من فهمیده است که من انسان سعید نام دارم با اگر که در کار باشد بیوگرافی خود من از نه از میگویم خود دانسته است که رو دافت من گفته شما را این برادر انقدر نگاش کردم در یوتیوب نامش خیلی خیره است. این برادری که پامونی خود مثل نامش هست هم خیلی خیره است که نامش ندیده است. نامی او پامیر نوشتگیه. تمام
گفتن که ندانستن او پرسیدن عیب نیست. اگر امکانات بله. باشد پرسیدنشان پرسید که سید از نام پامی شما را یک نامشان پرسیده است که من شما رو دیده ایستم که باید مورد در استودیو هستم که نام دارد وای؟ نامش پامیر نیست. اگر میخواین که نامش بدونین بگو کی هم سید پامیره، بگو کی سید پامیر نام شما را پرسیده است. برادر پامیر یک برادر از پامیر نام شما را پرسیده است. میخواین نام تو بگین؟ بله چی بانه نام منوچهر. نامش منوچهر است. از کجای پامیر؟ نه خوب در اینجا دیگه نمیشه که بپرسی از کجای پامیر از کجا است. در اینجا کمک یعنی هر کس اجازت نیست که ما بپرسی که از کجا و از چی باز. باز یکم فکری بد نکنن. قبولش کردم. و من یک سوال خصوصی برای شما دارم منوچهر جان. بفرمایید. قبول میکنید یا نه؟ در همین برنامه میخوای که این سوال بتی؟ بله. بفرمایید. عموما من ضدیت شما نیستم، اما که تا حالی که به این استودیو پیوستم دویما یک چیز نفهمیدم که مرا رنگ همونو نفهمید. من چاپلوس نیستم و عموما مقصد شما رو میفهمم که مقصد از برنامه چه است. اما یک کوتاه در ثانیه مرا بفهمید. درس خوب با بسم الله اگر میفهمند. خوب به نام خداوند بخشنده مهربان. مقصد از برنامه سوگند به قلم اگر که شما امروزش بگین، ما 3 موضوع داشتیم که از اول گوش میکردین خوبتر میفهمیدین. اما اگر که بپرسین در کل مقصد برنامه شما و برآمد کردن شما چی است، مقصد ما آزادی آوردن برای ملت. همین 4 جمله ده. برکه یابی از آرامت فهمیدم منوچهر جان. مقصد برادر پامری ما را دعای سلام گرم جوشانه برسن، همدردی ما را برسانی، برادر ما را و اهل تاجیکای ما را برادر همدردی ما را برسن. و بعد آواز نام خوب است که منوچهر جان؟ بله آواز تو خوب است. بفرمایید. بله. امروز اگر که رد آزادی و پلوس چه خیلی که آزادی پلوس بوده یک چیز هست. آزیا پلوس. بله آزیا پلوس در همونجا دیدیم و این برادری که چهارشنبه از روسیه اخراج کردن و که تاجیکستان قبول کردن و قدم او را دستگیر کردن و در کامنترها دیدن که حاضر شما را 683 کس نگه دارن. ممکن در عدد که تلفن ها اگر 2 کسی باشند ممکن 1000 چند کسی. این خیلی نیست. بله بعضی ها 4 نفر تماشا دارند از یک تلفن. بله منم یک شهروند تاجیکستانی بدخشانی بفرمایید. تاجیکستانی بدخشانی یا خطا کردم منوچهر جان؟ نه درست شما بفرمایید دوست عزیز گپ بزنید. همون مغزی گپ بگین که تماشاگران انتظارن که شما چی گفتنی. بله در همون کامنترها مقصد اساسی من برای همون جان گپ همین است که جوره منوچهر جان در همون کامنترها نوشته است که بعضی‌ها ممکن در تاجیکستان باشن یا که نباشن. در همون کامنترها نوشته است که بیا که چهارشنبه تاجیکستان بینیم شما را زیر کلا نفهمیدم که تاجیکستان در زیر کلا دیدی خیلی من در کامنتری هر یک کامنتها اکویت نوشتم، هر یک کامنتها را جواب چی نوشتم؟ برادرها هر یک ما تاجیکی، هر یک گرچنده که زیرا میگیریم ما زاده تاجیکیم، زاده تاجیک کولابیم، زاده تاجیک ایساریم، خیلی و خیره من خیلی نیسته. بله برادر ننویسید. و برای چون برادر رو گرفتن و به من در یکی 3 سال بعد از که معالگرایی کردن تا از 15 و تا 20 سال رنگی که من قضیه عزتمون رو دیدم
و رنگ همچون قضیه عزت امان است که رنگ همون رنگ همون. و برادرها این خیلی گپ نیست، بیایتون یک جمع یک دست سرجمی و سردسته باشیم. درست؟ این یا خطا گفتم من چه نه درست گفتین. فرمایید گپ زنید دوستی عزیز که این دیگه مردم انتظارن جانی برادر. بله. چه گپایی که او برادر گرفتن بیا ای کولابی ای ساری ای سرویس کرایانی ای کجاش که باشه همون درون دوشنبه دهی معلوم هست که رد آزادی داده که در شامنسور او برادر ما محکم است. مثال گرفتن محکم کرد اما کسا بریتان همونجا ده اما کسا بریم ما نیستیم در اوجه شما که همونجا کدامی که امروز ای دوشنبه من میدانم که این امنیتی هم گوش مارو امنیتی هم گفته من این نوع امنیتی در گفته ایستم که در درون کابینت ها و در درون خانه هایی که امروز ما رو گوش میکنید من ای ولایت مختار کوهستان بدخشان هستم سعید نام دارم نامراش هم میتونم که خیلی ظلم کردید و بس ای که ظلم کردنی شما را بس شما مادر دارید بهترین در نزد فرزند مادر است دیگر گفتنی برای شما ندارم. تشکر زیاد دوستی عزیز. در اینجا زیاد زنگ زدن مردم هم در استودیو انتظار خیلی وقت میشه و باز وقت شد ما برای شما گپ میتونم چون که ناعدالتی نشه دوستی عزیز. نه من چه جان چند وقته که منم به گفت روسا که شدت کردم گپ ما رو بفرمایید گوش گپ بزنید بفرمایید. برای این که 6 تا 7 کس نگاه ما رو میکنن جورا در کامنت ها برای بجایی که پدیشکه میکنه دیگر گپایی که دغلانه ننویسید اون برادر ما بود. نه انشالله هیچ که کاری خطا نکنی از مردم هم بخشش بود اما چرا کرد امروز هم که کردن نکنی ما نگاه کنید اما شما ممکن بیشتر میدونم که 90% در روسیه هستن از آباد و دیدگی هست. بله هست. پس ما میخوام که همین خیلی کارکنی ما هم که در روسیه ما رو میفرمایید ما میرم در اون وطن خود ما میکنیم بهتره که در پیش فرزند و زن ما میکنیم بهتره که سر ساعت 6 نه 4:30 در بودیل نگداریم میریم میخیزیم همین خانه کردگی در میریم اتوبوس اشتراک میکنیم مترو در میریم تا جای کار نمیرسیم که یکی دیر میکنیم 1 دقیقه همون ماجران نگاه میکنیم 1 دقیقه دیر میکنیم که چه بر سر ما وصل میکنن چه داد میزنن هایده میگوی که خود دور بکشی که خودکشی گناه است و میگوی دور بکش بهتر است یکی خودکشی میگن گناه است باید با کم در آدم وای میشه. بیا برادر اون مرده که دستگیری کنید او هم برادر ما است کدامی که باشه کدامی که هستن. بله برادر است. بله برادر. شاه منصور گفتگی عدل معلوم کردگی شاه منصور در میریتان همونجا انسان هست برای چه محکم کرده خلاصه شان بگویدان چه عیب کردگی چه گناه کردگی چه گپه میمارد پگه این روز پگه بخشش کردم روز پگه میمارد نمون انسان امام علیه میمارد 80 سال عمری دید میل میخوام که 100 سال 200 سال دیگر عمر میبینم میل بر پدرش از آب معلت پگه دیگر میمارد چه پرورات میشود. بله دوستی عزیز تشکر زیاد دوستی عزیز. باز انشالله بهتر در استودیو داخل شین در استودیو گپ زنید در این واتساپ بسیار ناراحت میکنن راستی. خوب در امان به الله باشه برادر سعید از پامیر باز در اینجا برادران را گوش میکنیم. خوب خواهی برادر همی خلاصه گپ یک دقیقه برادر که و علیکم السلام.
آوازهای من میبیاد. بله آوازهای شما میاد برادر عزیز. 10-20 بار شد که زنگ میزنین. هم یک بار زنگ زدیم باز دوباره زنگ تو میزنم موخی. این خیلی است. درست فرمایید. من میخواستم که فکر و ملاحظه ما درباره همه بازداشتی چهارشنبه گپ زنم. بگین دوستی عزیز کوتاه بفرمایید. بله همه واقعهایی که در همه پامیر شد، گلبدینه کشتند، مردم پامیر به پاخیست و از حق خود دفاع کردند و این چنین تاجیک ها هم مردم از تاجیکستان تاجیک ها هم یعنی که طرفداری حکومت نکردن، طرفداری همین خلق پامیر را کردن. انا اکنون این بازی های سیاسی می باشد. چهارشنبه بازداشت کردن و در روسیه گفته بود بعض سخنهای گفته بود اکنون او را میخپن یکم سود میکنن یکم کار میکنن تا اینکه بود مردمی پامیر از او دفاع کنند و همین طور تاجیک ها را با پامیری ها جنگ اندازن. برادر یکم میخوام که این تاجیک پامیر نگو. برای من همین پامیری همین بدخشانی هم تاجیکن، یعنی مردم بدخشان با مردم دیگه منطقه تاجیکستان جنگ میدازن. همین خیلی بگوی خوبتر میشه از نگاه سیاسی. بله میبخشم. بله من هم خیلی فکر میکنم دا که هم خیلی هست. نه اینو غلط کردن. ما یور نمیمونیم که خیلی کنن. ما برای چی دجشتگیم؟ خود برای چی دوجا مرا زنگ زده صدای ما هیچ وقت نمیگذاریم که برادرای بدخشانیم با دیگه برادرها جنگ کنه. این اصلا حکومت ناکامه. یعنی هر کاری که میکنه حکومت در این کارش ناکامه. چی بازی سیاسی میکنه کو ما بازی او را چند سال پیش هم تا آموختگی ایستادگی همین یک خود میکنه کو شخمت دوره ما پس از پک میمونیم در جاش. فرما. بله همین من هم یک برادرم رو گفته بودم که همین تا دپورت میکنم چهارشنبه در تاجیکستان و بازداشت میکنم بقبا نه باید چی کار داره حکومت کار داره نمیشه. این خیلی ما بازی سیاسی خلاصه که هم خیلی میخوام فکر من. بله دقیقا من همین فکر دسترم ناومد. تشکر ماشاءالله خیلی متفکر خوب بستین. اینم دقیقاً این همی چیزا میخواهند که استفاده برن. اما باور کنین برادرای عزیز امی مخالفین اینمی برادرایی که برنامه دارن 5 ساعت اینجا نشستیم قد شما گپ میزنیم اینمی و انسانایی هستن که به خدا برای تاجیکستان صلح میخوان. الحمدلله با پای قدم مخالفین در یوتیوب و صدای و وقتی که صدای مخالفین برآمد الحمدلله مردم اتحاد شده است. هیچ وقت این حکومت آرزوش به گور ببره. هیچ وقت در بازی سیاست رحمانوف جومت جمع که جوگت جمع که کرپچات جمع که هوی بخی که در بازی در سیاست باور کنی نکنی 10% مخالفین نمیفهمی. همین قینه میرسه این مخالفین اکی یعنی یک سرمایه گذار ندارن اگه کو یعنی ایستادن در نظر قدرت کنیم یعنی یک چرتکه تمام یعنی ثانیه یعنی مخالفین همون روزه که صاحب پول شدن کو قورت کندگی همه ایسا امروز ما همه انرژی قوت علمی معرفت همه ایسا ما داریم تاکتیک سیاسی و همه ایسا میفهمیم. تنها یک چیزی که ما را امروز سرمایه گذاری نکرده ایسان ملت باید خودت ما را سرمایه گذاری کنی. ما به خدا در پیش هیچ کس سر خم نکردیم که ما را سرمایه گذاری کنیم. یگان دولت خارجی را نگفتیم که ما را سرمایه گذاری کنیم. امروز ما تکیه به ملت دادیم که ملت خود ما را سرمایه گذاری که ما را دیگه یگان آدم نیابگه که ما تر سرمایه گذاری طرفداری که همون روزی که همین مخالفین همین رسورسی همین قوه اقتصادی شو رسید کو رحمانوف تو در سیاست بای دادگی این گپا با میگومد که بای دادگی همین تو عادی کرده میگومد که بفهمی گپا. فرما دوستی عزیز. بله اکا آخران سخن گویم که این پرزیدنت خودش کلا هیچ نمیفهمد در سیاست لیکن این همه سیاست را نشون میدن. باید چیز دیگه گویم که همین روسیه برای ما همین دشمن اساسی است. برای همین تاجیکستان تاجیک و مسلمان ها بگیم همین دشمن اساسی همین برادر این دشمنی روسیه که معلم نه که دشمن اساسی ما همین رحمانوف اوخی همین رحمانوف همین روسیه را بازی دختای سوده است. همین روسیه را من طرفدار روسیه نیستم اما طرفدار قطع علاقه با روسیه هم نیستم اما بله ظلم های روسیه میکنه به سر شهروندای ما این واقعا معلوم است همه میدونن
از همه دشمن هستیم هم رحمان و فای اینمی حکمت به خدا دشمن دور نکوین. ما تنها دشمن داخلی داریم، دشمن خارجی ما کو دور نه. ما فقط اینمی دشمن داخلی ما را شکسته ز اساخی. بله بعد با همین گفتنی هستم که همین مردمی منطقه پامیر هم بسیار میشناسم شون، بسیارشون هم اکثریت همین آدمای خوب هم یا اساس بگیریم انسانای مظلوم هستند. مظلوم بیچاره مظلوم هستند. 200,000 مظلوم نیستند. هر وقت در سر امور ظلم کرده میشوه. 2-3 بار که رحمان به سر امور لشکر میکشه. همین ظلم نیست؟ بله انشاءالله باید همین مردم فهمه که این همه خیلی بازی‌های سیاسی میاندازه، همین کار خبردار شوند، هیچگاه بر ضد برادرای بدخشانی قیام نکنن، نخیزن. بله حتی در همین کامنتاری ها رو هم برادرای عزیز کوشش کنین، در کامنتار رو در کجای در یوتیوب در همه جا کوشش نکنین که دشنام حقارت کنین که این حکومت اسم خواه شما را استفاده برن. کاری نکنین که حکومت بگیره بازیچه تو کنه. از بازیچه شدن حکومت ما باید بفرویم، بفهمیم باید سیاست رحمان و فکی این چی سیاست های. این سیاست ما شما را تباه میکنه، آینده ما شما را تباه میکنه. امروز کدام نفری که به دست رحمان و زندانی میشه اون مظلوم ای کجای تاجیکستانی باشه نباشه. البته ما باید گفتیم اما خودش که زیرکی سیاسی رو از دست ندیم. همین مردم کمتر از سیاست عقیل ماندگی به خاطری که همون کار رو بور همین مردم به قشاقی آوردگی تو که سیاست نفهم. بله گپ 100% درسته. باخی در امان خدا باشید. خدا نگهدار باشه دوستی عزیز. خوب که زنگ زدین. در امان الله باشین. خدا. خوب دوستایی که در اینجا هستین، برادر عزیزمون مبارزم فرمایید، نوبت شما است چون که ناعدالتی نشود. فرمایید برادر عزیز کوتاه. برادر مبارزم در استودیو هستین، اینا صداتونم باز کردم خوب نیستین. وقتی که اومدین دستتون بردارین من شما رو میبینم. خوب در اینجا از دنغره برادر از دنغره فرمایین. برادر از دنغره فرمایین. السلام علیکم آقای منچیر. و علیکم السلام دوستی عزیز. کمک بلندتر. با همه مخلصان شما سلام علیکم. گفتنیم که امروز همه او وقتی که آدم میدونن نکجان نامشون از دیگه سراغ میکنن یکان چی میکنن و همی هیچ جدا باوری نیست یکجان نامی هر کس هم نگین. بچه ها شیردیل هم چیتری خوزی وقتی شیردیلی نیست. مثلا ما خودم با چهره آزاد گپ زدگی میدان قرایم که دیسیسل میدان قرایم با چهره آزاد ما گپ زدگیم هکار نومی ما در روی خطی همو کارمندا هست. اگر یکم جای چیش نیست ما با ما هم کاتر سراسیمش دیمکت برای آزاد گپ زدن نومی هیچ کاره که هیچ کده نگو. هیچ که نومی هیچ کاره نگفته سوخی. کی گفت است نومی؟ نه یک پومیری گفته نومی ایشا بایش گفته سای. آره امید اینو هم نگره پرسیدن اگر حق داشت که میتونیست نومشه بگه اما من اصلا من اینجا پراوی نکردین که نگفتین اینجا جای چی نیست مثلا که ایش نومیشه بگیره برای که در هیچ که باوری هم نیست برای که مقامات هم قای کار که ایسایی که اکاول یعنی همچنین در گفتید دقل هم شوه اما پیاتی توچکشون سختی ایسایی نمیخی برای هم میتود و چورا استفاده میبرن یا خیلی آزادی با ایزت همون و با چهارشنبه هم همش برادر هم گفتی ختم ولی هم چهارشنبه مظلوم ماید ما هم گپ زدیم پروتیف همون گپ زدیم ما کی هم کارت خطای برده ما در زل همون مشق کردیم ما هم یک شاگردی رضوان موجه قطعی چهارشنبه خودش ما مشق کردیم در مسکو خیلی چی بگم خیلی همه خطا میکنن برادرات مثلا ما گفتگیم که مثلا و همی احوال خلق تاجیک هوزی همی کمتر مثلا در خطا نکنیم چه صرف کنیم میگیم ما در چه خیلی پستیم نه در یکم جا قدر نداریم. ما همی کمتر داخل ما رفتار کردم ما گفتم که این خوزی توجیک بدن شرمای ما گفته که ما کجام برای همی نه که در وقتی گیزاگی ما کجام گفته کیم نه که الحمدلله که ما چند خیلی اشتیم ما مکد چی میکنیم گاب میزنیم مثلا پرسجو میکنیم بخدا شما را دیده خیلی خرسنج نمیکنیم مثلا شما ژورنالیست هستی نه کجان
من سیاستمدارم دوستی عزیز. خب ما ژورنالیست هستیم به خدا خیلی خرسان شدم. خب ما ژورنالیست هستیم که خیلی خرسان شدم به خدا اکا جان. تشکر زیاد. ما روزی هم سیاستمدار شدیم هم ژورنالیست. به خدا که ما هم اکا جان هم دانشتگیم هم همین سیاستمدار. خیلی اکا جان برار میخوام آزادی به تمام خلق توجیک. خدا لعنت کنه مای رحمانه. آمین. مایل اکا جان زنده باش، سربلند هم وقت سربلند باشه. ما فخر زنده باش. اگر کشتن هم در بهش و میخوام اکا جان انشالله خامش نخه. این زمین تورشوی نداره. این زمین که تمام شد زمین دیگه سر میشه و این دنیا همین روحت که دمی تمام دیگه تو دیگه آخر نداری. ده جا میبینیم هم دیگه را همین دنیا کو او قدنیای نبوده. بخدا با همین گودکی مکم گودک همین قفم که او قدنیای نبوده. دنیای نامردی و بی‌غیرتی همین رنگ مرد همین مرد حالش نیم مرد بمونیم اکا جان. انشالله. فخر میکنیم اکا جان با شما که خیلی مرد های داریم که ما را مثلا یک خطای ما را اسپراید میکنن. برای هم با کلی برادران گفتگیم که هم چهارشنبه هم یک مظلوم گفتی که خیلی که شما قید کردین حقارتش نکنین چی نکنین در بخیزین گاز هم بدخشان برادران گلبیدی نکشتن شما خودتون با چشم خودتون دیدین که هم آدم کشک در رنگی یک سگی مرده را کشک همین به همه پرتن هم خیلی کشک کده بودن آدم زنده را پراندن. هم برادرایی که گوش کشیدن امنیتو شما خودتون فرزند دارین کمتر اگر شما ما باوری ندارم که شما نه دین دارین نه ایمان دارین ما در یگان چی شما باوری ندارم برای که ما خدمت طرفای ما خوب یورم میشم که ای شما در خوبتر و بهتر یورم میشم که ایو نه آدم هستن نه ایمان دارن. اگر شما یگان میشل یگان چی داختون داشته باشین فرزند یک از که هزارها فرزند را کشتین که ایرا بدونین که در دنیا نشید او دنیا ما میگیریم در قصدی خمونه ما خلق دنیا را نمونش کردن با او دنیا را نمونش که کار جزیر میشه یا خلق هسته که قصدگیر و هم کینگیره برای هم متونه بسیار تون در هم بین امنیتی هم آدم هسته آدم هسته که خبر میده که کی را زد ایرا بدونین که ایروز فرزند یا آدم شما میزنین ایرا بدونین که نوماتون هم تا نوشته روی کیسیان ایرا بدونین برای همون هیچ وقت فکر نکنین که فرزند یک کس زدین شما فکر کنین که فرزند تا هیچ کنه میزنه. این خلق توش یک خلق هست خلق کینگیری بدگیری ایرا بدونین که قصش همون وقت میگیره همون وقت ایرا بدونین شما نکنین که شما فرزند یک کس میزنین فرزند شما هیچ کنه میزنه. ایرا بدونین که فرزند یک تجاوز که فرزند تجاوز میکنن. ایرا بدونین نامردای بی‌شرف و خدا لعنتتون کنه. مایل اکا جان در پناه خدا. مایل درمون الله باش دوستی عزیز. خوشحال شدم از شنیدن شما. خوب در اینجا کی هست همین نفر من در استودیا ندرور خیلی یک جوب درور متاگین در استودیا ندرور مت خیلی میورور مت کد میاستی بنویس در واتساپم غم نتی دایم وقتی برنامه. خوب انا برادر راه حق بفرمایید. این برادر در جایی که مردم خوابن فکر میکنم. یک برادری که در واتساپ زنگ زد خیلی مردم زیادن. یک نفر به نام ایشانی سید مختار داخلش دایسته است. بفرمایید. یم پدری من باشه که باز مجبورش کردن که بدرویه یا که یکون نفر دیگه باشه. خب انتظار باشین. بله برادری عزیز فرمو.
یوتیوبتون رو بکشین. گپ زنیم برادر عزیز، شما در واتساپ دست تماس هستیم، فرمایید. بله برادر سمیر فرمایید، گپ زنیم. برادر سمیر فرمایید، یوتیوبتون رو خاموش کنین. برادر پامیر هستش ما اینجا؟ فرمایید. سلام علیکم در واتساپ. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. شما صورت زن موندگی اختون گپ میزنید؟ تلفن در خارج رمضان برادری از شیفرسین از نوات تماشا کردم، شیخی میرزا جگر رحمتی را موندنده صورتش نیست در دیوار. صورت میرزا؟ بله. برای کی کامرا همون را فقط میگیرد، خدمت نمیگیرد. امکانیت باشه ما نشان را برانه. میرزا جگره؟ بله. حتما در دل ما هست کو بس نه؟ با بینیمش با شعر میشیم، با شعر میشیم، با وقتش میشوند. تمام انشالله کوشش میکنیم که در اونجا عکس صورت چاپ زنیم. خداوند نگهبانت استفاده کرده. آمین. خدا نگهدار. السلام علیکم. و علیکم السلام. فرمایید. برادر عزیز سوزی خوبه؟ تشکر. شما خوبین؟ سلامتین؟ بلندتر گپ زنید. الحمدلله. برادر عزیز میخواستم چی کنیم؟ کمتر در هیجان هستیم یکم باره. هیچ شرم نکه. کی در سر دستارخوان نشستگی با خانوادت صحبت داریم. فقط همون نوشنیکات نجنبون که ترخ پرخ منه. نوشنیک نیسته تو که زایت کردم موندگیم تلفونه. یا جا همونش قراره در پیش چوردانو بزنه گپ زن. خوب شد؟ فرمایید. زنده با جناب عالی بفرمایید، صحبت کن دوستی عزیز. منوچهر شما گفتین که شما سیاستمدار درست؟ همین یک سوال از شما. شما همین آخران بارا دوست جواب بدین که راست جواب بدین. آخران بارا که یک کتاب خونده بودین درباره سیاست و نام کتاب چیه؟ آخران بار بگو مود؟ من کمپ خوندم. مبارزه من ماین کمپ. ماین کمپ هیتلر نوشته است. بله. کی بود؟ چند وقت شد؟ 3 روز میشوه. هر روزم میخونم یک کتاب. گوش میکنم. 2 روز پیش هم اون مکتب کنای استاد عینی را خوندم.
چی مقصد بگو؟ چی گفتنی درباره کتاب من درستی میگم برادر عزیز، میگم که من نه اینکه با تعریف با این طرف من بدون کتاب زندگی خود من نمیبینم. به همون خاطر همون من کم فهم که همون بارزه من که هست همون چند بخشی دسترس نبود، الحمدلله پیداش کردم، هم صوتیشه و هم کتابشه. واقعا یک کتاب خوب است. خیلی کتاب اگر خیلی باید شعور سیاسی بالا باشه که کتاب بخونی، چون که در چه موضوع در تمام موضوع درباره سیاست، چخیل در سیاست پارلمان اتریش صحبت میکنه، از روزی تولدش، از نگاه سیاسی دموکراتی هم میگه چخیل است، چیکار کردن در کار، کدام نفرها باید سر قدرت بیاین، کیها باید صدا بگیرن، کیها مردم نمیمونن که دولتشو پیشرفت بکنه، چیکار باید کرد که آلمان یک دولتی با پرقدرت باشه و چیکار باید کرد که قدرتی گرمن ها را دوباره به دست اونها آورد رساند. یعنی هم چیزای تاکتیکی و هم چیزای مبارزه. یک کتاب خیلی خوب است. بعد ما فکر میکنم که مثلا یا اشتباه شما در چیه که میتونین طرفی بگیم طرز گپ میزنن که گویا تمام مشکلات دنیا در تاجیکستان هایی دیگه اگه چیز خوب نیست. تمام مشکلات دنیا در تاجیکستان باشه چه خیلی گپ زنیم دوستی عزیز. همه مشکلات تاجیکستان، همه دنیا در تاجیکستان باشه چه خیلی گپ زنیم دوستی عزیز. اخی خوب گوش کن برادر عزیز. این اولیا ایرتون اخدا. امروز من در دیگه کشور زندگی میکنم. به تاجیکستان ترم روز من میگذرونم. الحمدلله پاسپورت سیاسی در کیسم دارم. پاسپورت سیاسی دیپلماتی در کیسم دارم. پاسپورت سیاسی را خیلی نمیارن تقسیم کنن به تنت. حتما باید آدم سیاستمدار باشی، واقعا بدونن که همین آدم سیاستمدار نیاز به همین چیز داره. اگه چی نمیرسید است که من امروز بیام مشکلی که نباشه در تاجیکستان گپش بزنم. مشکل هست که گپش زده ایستادیم. نه من نمیگم که هیچ مشکل نیست. البته مشکل هست در تاجیکستان، نه تنها در تاجیکستان، در تمام دولت ها مشکل دارن. دیگه دولت همه یک حکومت مشکل دارن، لیکن از حد زیاد تمرکز سر مشکلی و پرابلم ها این مردم ذهنیش خراب میکنن. این مردم دیگه همین بعضی نفرها زنگ میزنن هیچ اهمیت نیست که یک مریضی داشته باشه، زنگ میزنن همین بدگویی دشنامگویی افرادگویی مثل که تمام سبب پرابلم هاشون در همین جنوب در پریزدین میگنن. بسیار کاری غلطه، بسیار کاری اشتباهه. شما نگاه که گوش که برادر عزیز، یعنی میگویی که بسیار کاری غلطه، کاری اشتباهه. یک آدمی که قانون اساسی میفهمید چیه، همین قانون اساسی را کمک شرط بده بعد بگم. کنستیتوسیا خیلی نمی کنستیتوسیا، یعنی قانون اساسی چی میگه، چیکار کنه که قانون اساسی را کی قبول میکنه؟ درست نگین. من فهمیدم، من فکرتون گرفتم، یعنی که قانون در چی قبول استگیل یا نمیشه کشورم میشکنه. یک آدمی که ده سه بار خودش پرزیدنتیش دراز میکنه، همون آدم با فکر خودت لایقه که مردم گوش کنه، وقتی خودش همون قانونی قبول کرده خودش که مردم قبول کردن که خیلی نمی دو بار پرزیدنتی گرفت، دو بار سه بارش کرد، بخشی امره کرد، یک حکومت خانوادگی تشکیل کرد. خیلی اول میگم که من حکومت خانوادگی تشکیل میکنم، خب دیگه بود گپ. حاجی این مردک اول مردم هم تر مسخره کرد، اومد گفت که تمام. همون عقلی بزایا داریم، همون گوسپند نادان میدونی، گرگ نادان میدونی. در بفیم در کتاب الف با خوندگی بدی در وقتی میداکید یا داشته باشید بز زکی جنگل. نه او جنگل پشت دیگه های، او جنگل پشت دیگه های. یک گرگی گرسنه میخواد که یک بس که در طور درخت است همون را بفراره بخوره، بس فنش میکنه که تو اوس برم میرم زیرا میرم میخرم میام، بعد بسیار روغندون میشم میخریم. بعد این گرگ میگه خوب، میگه که بر میگرده نه بزای نه هیچی. بعد میروه این مردم ما را چخی رحمان رو فن میکنه ده بز اکم رحمان رو فن. بعد جورا گرگ بیچاره خیلی گرسنه بود، حرکت میکنه میره و استا که یکی اسب هم میبینه، اسب هم میبینه میخواد که حمله کنه، اسب میگه ولی 20 دقیقه گپ زنیم. حوزی 20 حوزی من که خراب میخرم فربی میشم، فهمیدی؟
ما یک سیر است که برای تو نشان میدم، بیاد همین پسی پای من نگاه که هم وقتی که گرگ پسی پای همو اسب نگاه میکنه میزنش که دندوناش هم میرزه، هم ای گوشت میمونه و هم ای دندوناش. اینمی رحمان خود ملت ما رو همین خیلی کرده است که این روز خب که پگاه ساز میشه، پگاه خب که روز دیگه ساز میشه. همین خیلی همین مردم همین مسخره کرده است. همین خیلی هست یا نه؟ در کشور درسته که مشکلی ها هست، ولی من فکر میکنم این طرز برخورد با مسئله ما هیچ نتیجه نمیده. ما مقصد کشور مشکوک میکنیم نسبت به خلق. کشور دیگه حکومت دیگه هر یک خلق به یک دیدی ترس، به یک دیدی وهم میبینه. از این سبب نظام خود را قوی میکنه. همین حالا در تاجیکستان ما یاد دارم دورهای پیش ما شب درست میگشتیم، یک پلیس یک ملیسه نبود شب، ولی هر شب در چی میسد ملیسه میسد قدیره. برای چی؟ به خاطر نمیشه شبکه دومدن هر گپ زدن دیگه حکومت همون نظام خود قوی کرده سر مردم. ما باید یک کار کنیم. ما مخالف تنقیب نیستم، ما یک کار کنیم همین خلق را دشمن نسازیم به حکومت. درسته که مشکلی است نه که کشف میکنیم. ما حکومت تایسن که بره، یعنی حکومت مشروع نیست تک، یعنی هم مشروعیت شاید است دادگی این حکومت دیگه. قطعی حکومت گپ ما نمیخوایم قطعی گپ زنیم. این باید بره وای سر قدرت برادری عزیز. این خیلی که خودت فکر کرده است ما باید 10 سال دیگه مردم بگیم که شما با حکومت دشمن نگین. 40 سال میگذره برادر، همین 30 سال بس نیست که همین مردم ما دشمن شید نشید، خیلی شید نشید. این همین 30 سال بعد بس نیست که همین خانواده بروند. خب و این بعضی نفرایی که میپوین گپ میزنن که همین فکر خطا میزنن که او میریم مثلا جمع میشیم میریم تاجیکستان، همینو گپی در هوا میزنن و سیاست در نمیفهمن. خب جمع شدی رفتی تاجیکستان چی میآید است؟ با ما گفتیم گپی خلقی چنان زدن که خراب در کتالی نمیزنن. خیلی ایدس مونی چی نمیاد، چیکار میکنی؟ روسیه هم جاست، وزیر روسیه است و هیچ کو پیدا نمیتونیم. نمی فکر خودت اون موهی که من نقل بیست پیش گفتم، موهی که من نقل کردم کو یک موهی را بده، موهی را در جموندن در موبایل شیشه کشیدن. این موهی همین موهی کلون باید موهی مایده را می خوش 60 بال حمله کرد. وقتی که ضربه خورد ترسید، همون شیشه را گرفتن. موهی در پیش میترسه که بیا بزنه باز دوباره شیشه دیگه نیست، اما در ذهنش موندگی همین شما روسیه میگه که روسیه تمام که دیگه تمام قدرت دنیا در دست شای. همین مردم قرقیزستان هیچ وقت روسیه طرف هیچ چیز نگفت. این فکر رو برادر فکری پوچن و خیباره همین ناراحت میکنن. این فکر رو روسیه اصلا قفو زندگی خودشه. روسیه 1000 روزه که برای همین تاجیکستان برای همین تاجیکو یک گپوی برادر میزنه که همین روسیه را شما فقط پیشنهاد روسیه هیچ کار کردن نمیتونه. مردم وقتی که بخواد اینجا روسیه اصلا نه روسیه طرفدار همون رژیمیه که میآید، همون نفری که قوا را نشون دادن میتونه. تمام روسیه برای تو میاد رحمان و نگاه میکنه. روسیه در سیاست جهانی بازی کرده. رحمان فکر بعد 7 میلیارد سیاست جهانی ده. اصلا این چیزو یعنی غیر قابل قبول است. البته خیلی دیدگاه فرق میکنن. من دیدگاه فرق میکنن برای که فهمیش. مثلا دیدگاه شما به خاطر چی گفته هستم که دیدگاه تو قبول ندارم؟ چون این دیدگاه شما دیدگاه قریب نیستی مردمه. یعنی خیلی فکری که خرد میکنی همین فکر پروپاگاندا قطعی آوردگی دختگان که روسیه تمام که رحمان و دوست میداره. تمام همین روسیه همین مردم که اومد یک پرزیدنت دیگه اومد با قطعی روسیه رفت اومد میکنه. تمام یگون گپ نمیشه. چون که در قرقیزستان هم کار میشه، در تاجیکستان هم میشه همه همی کار. ما خود ما فهم کردیم. اینی میگه درسته، ما خود ما فهم کردیم که اینی این روسیه مینه اولی مثل همی که
یا آدم لات مینوز یا کم بیام میزند این خیلی نمیشه دوستی از روسیه هر کدام کشوری دیگه خیس انقلاب کردن پرزیدنتش هم دیگه شید این ما دور نمیریم قرقیزستان دا شید کنم کار اولی شما میگن که اول در قرقیزستان بویی و دولتی نیست اولی شما 10 سال دیگه بستین با قرقیزستان چیکار میکنه رحمان فقط حکومتش ولی شما بستین اول بعد شما میفهمین که بعد اکثر مردم فکر میکنن که اگه میوه مبارزه و میوه آزادی باید همین زود همین برسه و مردم بخریش بشه این خیلی گپا نیست دوستی از همه چیز وقت داره مردم گرفتن آزادی شو 10 تا پرزیدنت هم بیا که مردم معقولش عوضش میکنن یه روز نه روز به مقصدش میرسن ما یگان قدم نگذاشتیم میگیم روسیه من نظر شما چیکار کنه مردم چیکار کنه چی برنامه مردم باید بیدار شود مردم باید حقش طلب کنه همین رژیم که فهمید که همه مردم بیدار شده دیگه خودش مسئلهش حل همین مردم هنوز باید بیدار شود تمام من فکر میکنم مردم بیداره مردم میفهمن چرا یکی ایدسمونی چی نمیاد همین میگه مردم رو راحت کرده یعنی میگه میآید ان شاء الله یا امروز نوبت فردا میآید به همین خاطر این چیزا یک چیزایی هستن دوستی عزیز که در این برای بحث مناظره کردن اصلا فایده نداره ایدسمون نمیآید ایدسمون نمیآید اینجا برای چی ما 5 6 ساعت چیش دیگه میآید ایدسمون این میکار ایدسمون اومد ما 7 سال پیش همین شرایط نداشتیم 10 زیرو میشتیم 100 نفر گوش میکرد 100 نفر گپ میزنیم این نمیشه امروز الحمدلله هزارها نفر میلیونها نفر مخالفین تماشا میکنن تمام دنیا مدیا خطی پروپاگاندش برده است تمام کشورهای دنیا نیست اقتصاد شده پروپاگاند مدیوی میزنن این اگر که بفور درباره آمریکا یک کتاب درباره کتاب سیاسی گفتی یک کتاب بهترین خوندم دی فالش und die wahre Freiheit میگن فهمیدی یعنی یک کتاب خیلی کتاب مهمه در اونجا بخش مدیا داره اون بخش مدیاش خیلی خوب فهمونده که مدیا چی خیلی مهمه برای هر یک کشور امروز مخالفین مدیا در دست داره اگر با همین کوششش حرکت کنه باز هم بیشتر مردم جلب میکنه خوب راه همین دوستی عزیز خیلی نمیشه که امروز اومدم فردا تمام باید به مقصدم برسم اینو میخواد ماشین خر میشه چند سال باید کار کنی که ماشین تا بخری خونه میخری این برای خونه یا آدم نتوشیشون 10 سال کار میکنه نمیگه که میشه این کار ما میتونه دوستی عزیز اوکی من چیز نه فکر کنم به احترام دارم خود شخصی تحصیل کرده میفهمیم نه که من به همین روش شما چی نیستم بازی نیستم من پیشنهاد به همین که شما که اکثر نفرهایی که میدروین شما را برنامه شما را گوش میکنن باور که سواد ندارن گفتی خودم سواد سیاسی ندارن اینو نداشتم میاموزیم شوخی میاموزیم این در نظر دارم 5 ساعت درس درباره ژئوپلیتیکا اکثر مردم در اینجا میدونن اومدن نمیدونن ژئوپلیتیکا چی است نمیدونستن ملت چگی گفتن خطا نمیدونستن که روسیه این شهر نیست این کشور این چیزا رو آموخته است دانخه همین خیلی ما نکنیم نه آموزه مردم بعضی ها اکثریت مثلا میگن که این درباره ژئوپلیتیکا چی گپ میزنه برای اینکه بفهمید خیلی سیاست همین خیلی خلقوبی شدگی اینی چیزا برادر عزیز استاد مردم میفهمه باور که نکن دهن یا برامت 100 نفر میفهمه میگه پورا این اگه مقصد همه ما نمیتونیم که واسه بریم که نبگیرین جنگ کنیم ما بعضی ما زیادی جنگیم ما میخوایم که مردم با عقیده کامل خودش بیاید که هدف هیچ وقت شکسته نشوه هدف اگر بازوری به سر مردم رسونده شد و هدف از بین میره هدف باید که مکمل با دانش سیاسی با فهمش سیاسی مردم حرکت کنن ما برای مردم فهموندیم که در جهان سیاست چی میگذره کدام کشورها ها زبر قدرتن چرا که باید چنین کرد همین چیزا رو استاد مردم میآموزیم خود وقتی که مردم نه آموختیم که مردم همین چیزا رو نفهمیدن درک نکردن چطور ما میتونیم برادر عزیز که پیشرفت بکنیم گپی خود درسته مردم نمیفهمن میفهمونیمش همین که واقعا اگر صبر و طاقت دارن نمیشه در نصف شب که در روسیه ساعت 5 است شاید در بعضی جاها شاید ساعت 9 باشه در ما ساعت 23 و 55 است 3 دقیقه برآمد میکنیم در همه این مردم دیده ایستن گوش کرده ایستن اکی این مردم همین قصه آموخته ایستادن سیاست خارجی را فهمیدن چیه سیاست داخلی را فهمیدن چیه معنای کلمه ملت فهمیدن چیه فهمیدن که ما ملت چی نیستیم ملت همه مردم تاجیکستان ما محلگراییم هیچ فهمیدن باز مثلا بسیاری چیزا رو ما در همینجا کوشش کرده هستیم که هم قلم کار کنه هم زبان
هم زبان و قلم هر دش خود میدونی که همیشه رفیق بودگن قلم کارش میکنه زبان میگه گپشه ما همه کار روزش کرده میتونیم برادر عزیز درست ماشاءالله انا ما یک چیزی در شما میخوام که همین برنامه تو را کوشش کنین همین جهت علمیش از زیاد کنین اونو همین بعض نفرها زنگ میزنن بسیار عقیده خطرناک دیگه میزنن انا لعنت کرده لعنت الله انا مثلا مهم یخین همین گپای ثبوت چی لازم نباید همین گپا در برنامه علمی زده شود انا و مردم وقتی که شخصی که گفتی خودت دمی فهمش سیاسی نداره کمتر جهان بینیش واسه نیست اینی گپا را میشنوه فناتیک میشه و پا گیزه خطرناک آدم میشه و مقصد فکر میکنه که ما دیگه جراه نیست ما باید که قتل کشتار کنیم همین بکشیم از بین بریم با همین خاطر باید فهم مردم هشدار کرد دعوت کرد به خوندن و خلاصه فکر میکنم درسته من بله برادر عزیز بله مقطع خوب فهمیدم مقطع خوب فهمیدم یعنی زیاد مردم اینجا در استودیو هستند دوستی عزیز گپای شما را خوب فهمیدم تشکر زیاد ما باید که واقعا برنامه هم بس کنم 6 ساعت میشوه یعنی دهنم گرم میتونم گپ بزنم رفتم بگیرم اما تشکر زیاد میگم بستین دقیقاً تشکر به شما نیز برادر که داخل شدین باز ان در برنامه دیگه داخل بشین صحبت میکنیم خب دوستای عزیز تا این وقت ما با همدیگر بودیم با همدیگر صحبت کردیم همدیگر را شناختیم همدیگر را فهمیدیم چیزی آموختنی بود شناختیم کوشش بکنیم که در برنامه‌های آینده ما وقتی که یک ملت می آموزد واقعا که سیاست چی است به خاطر چی این کار این طور می شود اون ملت هیچ کس شکسته نمیتونه مقصد ما همه والله که شما بفهمین سیاست چی است ما و شما با یک جایگی درباره حل مشکلات کشور ما صحبت بکنیم واقعا از نگاه علم بریم تنها از نگاه علم میتونه انسان پیروز شود بدون اون راهی که اون خطی که علم کشیده است هیچ وقت ما به هیچ جا رفتن نمیتونیم این سپرکی او سپرکی نکنیم بفهمیم که مشکل اساسی ما بیسواد ماندن زیاده از 95% مردم ما است و تشکر میگم با تک تک شما که شما در برنامه سوگند به قلم بدین دوستای از هر روز پنجشنبه ساعت 18 یا که 17:30 به وقت آلمان و به وقت مسکو ساعت 20 ما برنامه داریم به وقت تاجیکستان شاید ساعت 22 باشه و همون خاطر در دیگر تماشای دیگر نوارها و لایک گذاشتن و سخن علم رسوندن هر کاری که شما میکنین به خاطر خودتون میکنین به خاطر آینده فرزنداتون میکنین به خاطر اون میکنین که یک جوانی دانشمند مثل من بتونه که فکر عقیده چه گفته بتونه همون خدمتی که میخواد از نگاه علمی باشه از نگاه مبارزه باشه از نگاه ناموس باشه همون خدمت برای شما کرده باشه به همه شما خداحافظی میکنم خدا همه شما را نگهدار باشد در برنامه‌های دیگر کوشش بکنین در دیگر نوارها کوشش بکنین که بیشتر بازپخش بکنین لایک بگذارین تا اینکه واقعا حرف علم و قلم شنیده شود خداحافظ